هم حمایت می‌کنیم. ایرانی از ایرانی، یک ملت، یک رسانه، یک دنیا حرف که باید شنیده شه. حرف‌های نسلی که میخواد روایتگر باشه، نه تماشاگر. شاید گره‌ای باز شه، شاید چراغی تو ذهنی روشن شه، شاید تغییری ایجاد شه، شاید همه این شایدها شد. پس تو هم اگر میخوای بخشی از این تغییر باشی، جوین کن. تو تنها یک کلیک با ما شدن فاصله داری. همتم بدرقه راه کنی طایر قدس، که دراز است راه مقصد و من نو سفرم. سلام بر شما، خوش آمدید به من و توها به امشب. امروز در میز خبر من آنایتا بابایی و فرشاد متقی با شما خواهیم بود. 2 ساعت و نیم، بیشتر از 2 ساعت و نیم مذاکره و یک سلام علیک دم در، اونطوری که وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته. آنچه که در عمان امروز اتفاق افتاد رو براتون بررسی می‌کنیم. آخرین ها رو داریم و اینکه آیا مسئله ایالات متحده برنامه اتمی موشکی نیابتی هاست، بررسی می‌کنیم براتون. و امشب نگاهی خواهیم داشت به پشت پرده مذاکرات و به پیشینه یکی از اعضای هیئت مذاکره کننده تیم آمریکا، اریک تراگر، مدیر ارشد شورای امنیت ملی، شخصی که یکی از طرفداران در واقع فشار حداکثری به جمهوری اسلامی. بررسی می‌کنیم که رویکرد او چه تأثیری در روند مذاکرات خواهد داشت. بله، جدای از این که بدونیم نتیجه مذاکرات چی شده، میخوایم امروز در مورد این صحبت کنیم که فضای اصلاح طلبی در سوشال میدیا و فضای رسانه‌ای چجوری کار کرده، از استفاده از اینفلوئنسرها تا اینکه اگه پالسای مثبت مذاکره بیاد، قراره یه موج از گردشگران خارجی وارد ایران بشه. ای جان. بله، و یک خبری هم جدیداً اومده که میگن تعداد مجوزها در دنیا خیلی داره بیشتر میشه. من حالا میخوام اونو بیشتر با هم دیگه بشکافیمش، با شما صحبت کنم، پرسشگری میخوای بکنیم؟ پرسشگری کنم، بله. بله. و اینکه ببینیم چرا اصلا داره این اتفاق میفته که اینقدر همه دوستان مجرد بمونن. صحبت میکنیم راجع به ما، اما در مورد مطلب دیگه که میخوایم صحبت کنیم حقوق کودکان در بریتانیا هستش و مقایسهش کنیم با ایران. مثلا اینجا یه بچه میتونه تماس بگیره با پلیس، بگه که مامان من بستنی منو خورده و پلیس هم میره و چک میکنه که ببینه که مسئله چی بوده. حالا خودتون ببینین قرار به کجا برسیم دیگه. خانم ها آقایان، همونطور که احتمالاً حدس میزنید، قرار هست در مورد آنچه که امروز در عمان اتفاق افتاده صحبت بکنیم با تینا قاضی مراد. ما از یک جا به یک جای دیگه با هم منتقل میشیم. امروز بیش از هر زمان دیگری لازمه که با هم گفتگو بکنیم و این سوال رو صادقانه از همدیگه بپرسیم که آیا این مذاکرات و نتیجهش
برای ملت ایران چیزی خواهد داشت یا نه. به ویژه اگر موافق آنچه که امروز اتفاق افتاده در عمان هستید، خواهش میکنم تماس بگیرید و با هم گفتگو بکنیم. تینا خانم. بله، درود به شما. من هم بسیار خوشحالم که در این قسمت همراه تماس‌های شما هستم. به قول علی با هم دیگه گفتگو میکنیم و اگر جزئیاتی در طول این گفتگو به دست ما رسید حتما با شما در میون میذاریم. اینجا جاییه برای من و تو. یادش بخیر اینا یه زمانی یکی توی اینستاگرام کتلت درست میکرد، میرفتن دستگیرش میکردن. حالا امروز رفتن با سرآشپز و سرکرده کتلت درست کنم دارن مذاکره میکنن. ای خدا. وزارت خارجه جمهوری اسلامی با انتشار بیانیه‌ای از پایان نخستین دور از گفتگوهای بدای این نهاد غیر مستقیم با آمریکا خبر داده. در بیانیه منتشر شده اومده در این مذاکرات با موضوع هسته‌ای و رفع تحریم‌ها، وزیر خارجه جمهوری اسلامی با فرستاده ویژه ترامپ دیدگاه‌های خود را از طریق وزیر خارجه عمان در فضایی سازنده و محترمانه رد و بدل کردند و طرفین موافقت کردند که این گفتگوها در هفته آینده ادامه پیدا کنه. وزارت خارجه جمهوری اسلامی همچنین اعلام کرده عباس عراقچی و ویتکاف هنگام ترک محل گفتگوها با حضور وزیر خارجه عمان دقایقی گفتگو کردند. پیشتر اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه که به عمان رفته بار دیگه با تأکید بر ادعای غیر مستقیم بودن گفتگو در اکس نوشته نمایندگان جمهوری اسلامی و آمریکا در سالن‌های مجزا از طریق وزیر امور خارجه عمان نقطه نظرات و مواضعشون رو به یکدیگر منتقل می‌کنند. عباس عراقچی هم پیش از آغاز گفتگوها گفته بود نیت ما رسیدن به یک توافق منصفانه و شرافتمندانه از موضع برابره. ما با به هر حال جدیت لازم شرکت کردیم. نیت ما رسیدن به یک توافق منصفانه و شرافتمندانه هست از موضع برابر و اگر طرف مقابل هم از همین موضع وارد شده باشه انشالله شانسی برای یک تفاهم اولیه که منجر به یک مسیر مذاکراتی بشه وجود خواهد داشت. اما پیش از اون تمی بروکس سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده در مصاحبه تلویزیونی با تاکید بر اینکه هیئت آمریکایی برای ملاقات با هیئت جمهوری اسلامی در عمان حضور دارند نه مذاکره، گفته مسئله اصلی اینه که آیا این رژیم تروریستی ایران مایل برای مردم خود و همچنین برای بقای خود اقدامی انجام دهد یا خیر. در حال حاضر اونها در جایگاهی نیستن که بتونن شروطی تعیین کرده یا خواسته‌ای مطرح کنن. اما استیو ویتکاف فرستاده ویژه رئیس جمهوری آمریکا یک روز پیش از سفر به عمان و گفتگو با عراقچی به روسیه رفت و با ولادیمیر پوتین رئیس جمهور این کشور دیدار و گفتگو کرد. دیمیتری پسکوف سخنگوی کرملین گفت در این دیدار که در سن پترزبورگ شهر زادگاه پوتین برگزار شده جنبه‌های مختلف حل و فصل بحران اوکراین مورد بررسی و روند عادی‌سازی روابط ادامه داره. آرشام رضایی و زرتوش احمدی راقب، دو زندانی سیاسی محبوس در زندان قزلحصار، با انتشار بیانیه‌ای از درون زندان نسبت به وضعیت جسمی و جان همبندی خودشون رضا محمد حسینی که از 18 فروردین دست به اعتصاب غذا زده به شدت ابراز نگرانی کردند. این دو زندانی سیاسی با اشاره به شرایط وخیم جسمانی محمد حسینی نوشتند دریغ و درد که تن و جانش بسیار نحیف است، چرا که نزدیک به 6 سال را در زندان‌های جمهوری اسلامی و حاکمان ظالم آن هم در بدترین شرایط سپری کرده و نکته تأسف‌بار اینجاست که او در برابر چشمانمان ذره ذره آب میشه و تحلیل میره. آیا این جای نگرانی نداره؟ آیا نباید هشدار بدیم؟ در پایان این بیانیه آرشام رضایی و زرتوش احمدی راقب اعلام کردن هر گونه خطر و آسیبی که متوجه رضا بشه مسئولیت اون با جمهوری اسلامی و دستگاه‌های قضایی و امنیتی اون. احمدالشهر یا جولانی پیشین رئیس دولت موقت سوریه که برای حضور در 4مین اجلاس دیپلماسی آنتالیا به ترکیه سفر کرده با نچیروان بارزانی رئیس اقلیم کردستان عراق دیدار و گفتگو کرد. بر اساس گزارش‌ها در این دیدار طرفین درباره تقویت روابط سوریه با عراق و اقلیم کردستان عراق بر اساس منافع مشترک و همسایگی خوب گفتگو کردند. جولانی در حاشیه این نشست با الهام علیف رئیس جمهوری آذربایجان هم دیدار داشت. تصاویر منتشر شده از همسر جولانی که او را در سفر به ترکیه همراهی کرده در کنار همسر اردوغان
از حواشی خبرساز این نشست بوده که مورد توجه رسانه‌ها و مطبوعات قرار گرفته. خانم سیاه میپوشید، الان رنگی پوشیده. دقیقاً. به روز دارن میشن. ریبرند ایشون هم ادامه دقیقاً داره. ریبرند ادامه و شرکت تسلا به طور رسمی فعالیت خود رو در عربستان سعودی آغاز کرده. این شرکت در کنار افتتاح نمایشگاه‌های موقت در ریاض، جده و دمام، خودروهایی مانند سایبر تراک و سایبر کب رو معرفی کرده و حتی ربات‌های انسان‌نمای اپتیموس رو هم به نمایش گذاشته. ورود تسلا به بزرگترین اقتصاد خلیج فارس در حالی که بازارهای خودروهای برقی در عربستان هنوز نوپاست و تنها 1% از فروش سال گذشته رو شامل میشه. اما شنبه‌ای که دنیا در انتظارش بود سرانجام فرا رسید. رویارویی نمایندگان جمهوری اسلامی و ایالات متحده در عمان آنگونه که سمت جمهوری اسلامی ادعا کرده پس از 2.5 ساعت رایزنی غیر مستقیم به پایان رسید. فضای گفتگوها از سمت جمهوری اسلامی سازنده و مبتنی بر احترام متقابل توصیف شده. مواضع دولت‌های مطبوع هم در میان گذاشته شده. رایزنی‌های مرتبط با برنامه اتمی و رفع تحریم‌ها از طریق وزیر امور خارجه عمان تبادل شده. از سمت تهران ادعا شده طرفین موافقت کردند که این گفتگوها در هفته آینده ادامه پیدا کنه. عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفتگوها رو سازنده توصیف کرده و گفته طرف عمانی با 4 بار رفت آمد بین طرفین ایرانی و آمریکایی تبادل پیام رو انجام داده و شنبه آینده دور بعدی مذاکرات برگزار میشه. عراقچی گفته دو طرف به مبنای مذاکراتی نزدیک شدن. نکته قابل توجه در بیانیه وزارت خارجه جمهوری اسلامی اینه که اومده رؤسای هیئت‌های نمایندگی ایران و آمریکا در هنگام ترک محل گفتگو با حضور وزیر خارجه عمان دقایقی گفتگو کردند. صدا و سیما هم اعلام کرده مذاکره کنندگان امشب عمان رو ترک می‌کنند. عباس عراقچی هم گفته غیر مستقیم با هیئت آمریکایی برخورد داشتیم و در حد سلام علیک بوده و چیز فوق‌العاده‌ای نبوده و گفتگوهای غیر مستقیم میان ایران و آمریکا ممکنه جای دیگه‌ای برگزار بشه. در یک خبر رسمی هم اعلام شد به صورت برنامه‌ریزی نشده و در واقع پیش بینی نشده یک دیداری هم در زمان ترک محل گفتگوهای غیر مستقیم با نماینده آمریکایی داشتید. جزئیات بیشتری دارید در این مورد بگید؟ خیلی بحث به نظرم چیز معمولی بود. ما در هنگام خروج خب 2 تا هیئت با هم برخورد داشتند و ما یک چند دقیقه رو گفتگو کردیم. این امر پذیرفته شده هست. ما در برخورد با دیپلمات‌های آمریکایی همیشه نزاکت دیپلماتیک رو رعایت کردیم. این بار هم در همون حد، در حد به هر حال یک صحبت اولیه سلام علیکم اینها به اصطلاح انجام شد و بعد محل رو ترک کردیم. چیز فوق‌العاده‌ای نبود. خیلی ممنونم. یک بار دیگه اندکی بیش از این اکسیوس از قول منبعی آگاه گزارش داده بود چنانچه گفتگوهای شنبه مثبت باشه، احتمال داره رایزنی‌های مستقیم میان ویتکاف و عراقچی همان شنبه یا روز بعدش یک شنبه برگزار بشه. در گزارش اکسیوس اومده اگر مذاکرات قرار باشه امروز به پایان برسه و گفتگوهای غیر مستقیم هرگز به گفتگوهای مستقیم تبدیل نشود، این خود نشانه از جهتگیری روند مذاکرات خواهد بود. عباس عراقچی وزیر خارجه نظام پیش از مذاکرات گفته بود نیت جمهوری اسلامی رسیدن به توافق شرافتمندانه از موضع برابر. رئیس سازمان انرژی اتم جمهوری اسلامی هم گفته بود آمریکا و دیگر کشورها با تحریم و تهدید به دنبال توقف پیشرفت ایران بودن اما موفق نشدند و جمهوری اسلامی از خط قرمزی که اونها منطقه ممنوعه میدونستن عبور کرده. مسعود پزشکیان هم گفته بود جمهوری اسلامی غیر مستقیم و با عزت و سربلندی گفتگو میکنه و با عزت و سربلندی دستاوردهای نظام رو هم معامله نمی‌کنیم. اما در مشابه امروز همه رسانه‌ها در جهان لحظه به لحظه در تلاش هستند که پوشش بدن رخدادهای مرتبط با دیدار نمایندگان جمهوری اسلامی و ایالات متحده رو که در مسقط انجام شد. عمده توجه میشه گفت در واقع همه رسانه‌ها بر پوشش اظهارات تبلیغاتی و پروپاگاندایی از هر دو سمت هست. من و تو اما توجه شما رو امشب به سمت اظهارات تمی بروس سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده جلب میکنه. خانم بروس در گفتگویی که با نیوز نیشن داشته از این گفته که آنچه امروز در عمان رخ داده نه مذاکره که یک نشسته و جمهوری اسلامی در موقعیتی نیست که بتونه شروطی تعیین کنه یا خواسته‌ای مطرح کنه.
Well, this is I can't speak to or speculate on what may or may not happen when and if negotiations happen. So, Elizabeth, this is a meeting. It is not a negotiation. This is to really determine if the Iranians are serious about wanting to make the change. They, of course, are on their heels now with the success of Israel, the problems with Hamas, with Hezbollah and the Houthis. So we're not even at a point yet here where we're talking about the details of a negotiation, but whether or not this terrorist regime of Iran is willing to try to do something for its own population and for their own continued existence. I mean, this is they're not exactly in a position right now to make any rules or make any demands. But Envoy Witkoff and any kind of negotiation, when and if it happens, of course, requires talking with the people at issue and sitting down at a table. And we still have to determine if Iran is serious about that part of the framework. برای اینکه اوضاع رو بررسی بکنیم از آقای جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی دعوت کردیم که همراه ما بشن. آقای سایه، ممنون که پذیرفتین دعوت ما رو. از سمت جمهوری اسلامی ادعا شده رایزنی ها خوب پیش رفته، محترمانه بوده و هفته آینده ادامه پیدا میکنه. آیا میشه تصویری داشت از اینکه واقعا گفتگوها به چه صورت پیش رفته؟ آقای سایه، صدای بنده رو دارین؟ بزرگوار هستیم. من پرسش خودم رو دوباره تکرار میکنم. از سمت جمهوری اسلامی ادعا شده که رایزنی ها خوب پیش رفته در واقع و هفته آینده ادامه پیدا خواهد کرد. شنبه مشخصا عباس عراقچی گفته. آیا میشه یک تصویری داشت از اینکه واقعا رایزنی ها به چه صورت پیش رفته امروز؟ سیاست جمهوری اسلامی همواره این بوده که تا حد ممکن وقت بخره و داره با همین پیش بردن مذاکرات هم که خودشون ادعا میکنن غیر مستقیم بوده، بعداً میگن ولی ما دیدیم هیئت امریکایی رو باشون سلام کردیم. برای همین هی ذره ذره تا بشه میتونن وقت بخرن. نکته اول برای به تأخیر انداختن یک حمله نظامی، ولی از اون مهمتر هم ضرب العجل اکتبر 2025، یعنی اگر بتونن در واقع جمهوری اسلامی هی با به تأخیر انداختن مذاکرات یک وقفه ایجاد بکنن، شاید توانایی رو به دید خودشون، شاید این توانایی رو داشته باشن که بتونن از بازگشت تحریم‌های اتحادیه اروپا در اکتبر سال 2025 جلوگیری بکنن. برای همین سیاستشون فعلا این بوده و تو این یک هفته هم بهشون دوباره این وقت رو داده میشه که وقتی که این هیئت برمیگردن به امریکا بتونن دوباره شاید موضعشون رو عوض بکنن، شاید دوباره جمهوری اسلامی بخواد امتیاز بیشتری بگیره. برای همین دراز مدت فعلا برنامه‌شون این بوده. دو نکته در اظهارات سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده قابل توجه است. اینکه ایشون اونچه در مسقط رخ داده رو نشست توصیف کرده و نه مذاکره. از چه نظر این اظهار نظر حائز اهمیت هست به باور شما؟ عذر میخوام، من صدای شما مقدار کم میشنوم، میشه بخش آخر صداتون؟ بله حتما. عرض کردم که به اظهارات سخنگوی وزارت خارجه ایالات متحده که دقت بکنیم، ایشون آنچه که امروز در مسقط رخ داده رو یک نشست توصیف کرده و نه مذاکره. از چه لحاظی این اظهار نظر این خانم قابل توجه هست به نظر شما؟ از این نظر که خود دولت ترامپ چند بار اعلام کرده بود که 2 ماه حداکثر خواهد وقت داد به تهران برای اینی که به یک قراردادی برسن. برای همین وقتی که اشاره میکنن که یک نشست بود و صرفا به مذاکره هنوز نرسیدن، نشون میده که دو سمت خیلی امیدوار نیستن به اینکه بخوان صرفا به یک نتیجه به زودی برسن. چند بار هم عنوان شده که 2 ماه به اندازه کافی نیست برای صحبت کردن و مذاکره کردن راجع به برنامه هسته‌ای. البته این فقط در شرایطی که بر این باشه که بخوان دوباره به یک قرارداد دیگه برسن که جزئیاتش مهم باشه، مثلا مثل برجام که بحث بود سر تعداد سانتریفیوژها. اما اگه هدف انحلال کل برنامه هسته‌ای باشه، اونقدر بحث فنی نمیشه و صرفا بیشتر از چند ماه نیاز نیست برای مذاکره کردن بین دو سمت. برای همین این اصل دوباره برمیگردیم به اون تناقضی که آیا ایالات متحده حاضر هست تحت دولت ترامپ و خود آقای ویتکوف و آقای اریک تریگر حاضر میشن که امتیاز در این حد به تهران بدن که برنامه هستیشون نگه داره و بعداً ماها سر جزئیاتش بخوام با هم بحث بکنن یا خیر؟
آقای سایه، یک نکته قابل توجه دیگه هم هست، این که رسانه‌ها بر اون در واقع خیلی تمرکز کردن. اشاره‌های دونالد ترامپ هست به برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و برجسته کردن این نکته که آمریکا به محدود کردن برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی اکتفا میکنه. تا چند اندازه شما این رو دقیق میدونین؟ اگر هدفشون فقط محدود کردن برنامه هسته‌ای باشه که دوباره باید برگردن به همون برجام سال 2015 و بعد برگردن در واشنگتن و جواب جمهوری خواهان کنگره رو بدن که همون موقع به خود خامنه‌ای یک نامه نوشته بودن و گفته بودن که خیلی به این برجام اکتفا نکن چون رئیس جمهور بعدی با یک قلم میتونه این قرارداد رو زیر سوال ببره. برای همین از نظر داخلی فشارشون خیلی زیاد هست که اینو به سمت انحلال پیش ببرن و به نحو دیگه هم میشه گفت که یه جورایی به مرگ گرفتن که شاید به تب راضی بشه. یعنی اول بحث سر این بود که نه فقط انحلال بلکه برنامه موشکیتون هم باید قطع بکنیم و استراتژی و راهبرد منطقه‌ایتون و گروه و حمایت از گروه‌های نیابتی رو هم باید کاملا قطع بکنید. برای همین به نظر میاد که این چند تا شرط رو گذاشتن که حداقل بتونن انحلال برنامه هسته‌ای رو تضمین بکنن. جناب سیاح، لطفاً همراه ما بمونید. ما یک بخشی داریم و بعد از اون پرسش‌هایی رو فرشاد متقی از شما خواهند داشت. سپاس که همراه ما میمونید. سپاس از شما. بله، و در موقعیت‌های مشابه امروز آنچه در مسقط رخ داده همیشه یکی دو چهره در مرکز توجه رسانه‌ها قرار می‌گیرند. از سمت جمهوری اسلامی عباس عراقچی و از سمت آمریکا هم استیو ویتکاف، اما همیشه افرادی هم هستند که در سایه قرار دارن و توجه کمتری از رسانه‌ها دریافت می‌کنند. اما نقش اونها در رایزنی‌ها از اهمیت ویژه‌ای برخورداره. این فرد اریک تراگر، مدیر ارشد شورای امنیت ملی آمریکا که از کارشناسان هسته‌ای وزارت خارجه آمریکاست، همراه آقای ویتکاف فرستاده ویژه ترامپ در امور خاورمیانه شده و به مسقط رفته. آقای تراگر یهودیه و به زبانهای عبری و عربی به خوبی مسلطه. ایشون از کارشناسان برجسته در حوزه سیاست خاورمیانه توصیف شده. در زمینه اسلامگرایی تخصص ویژه داره، به ویژه اخوان المسلمین. او تحصیل کرده دانشگاه آمریکایی بیروت و دانشگاه آمریکایی قاهره است و در سال 2005 از دانشگاه هاروارد کارشناسی علوم سیاسی دریافت کرده. اریک تراگر که سالها عضو مؤسسه واشنگتن برای سیاست خاور نزدیک بوده، همواره دیدگاه‌های تند و منتقدانه‌ای نسبت به جمهوری اسلامی و نیابتی‌های منطقه‌ای نظام داشته و در مقابل رویکرد امنیتی اسرائیل رو واقع بینانه و ضروری می‌دونه. آقای جاناتان سایه همچنان همراه ما هستند. آقای سایه، حضور اریک تراگر در این رایزنی با توجه به سابقه ایشون نشان از چی داره و حضورش تا چه حد میتونه در نتیجه مذاکرات در واقع تعیین کننده باشه؟ چه اساسی راجع به آقای تراگر اینه که تخصص و در واقع پیش زمینش در گروه‌های افراطی اسلامگرا هستن. حالا بیشتر بحث سر اخوان المسلمین بوده چون وقتشون رو بیشتر در مصر گذرونده بودن، ولی این نشانگر اینه که به دید دولت ترامپ تبعیضی بین اسلام افراطی در خاورمیانه قائل نمیشن و به دید اونها مبارزه کردن علیه گروه‌های مثلا مثل اخوان المسلمین یا القاعده با جمهوری اسلامی هیچ فرقی نداره. و همونطور که خودتون هم عنوان کردین، بله، به زبان عربی مسلط هستن و رابطه نزدیکی هم با اسرائیل دارن. اما شناختی که من از ایشون دارم اینه که همواره موضعشون نسبت به جمهوری اسلامی کاملا ثابت بوده و همیشه وقتی که بحث میشد راجع به برجام و دستاوردهاش، همیشه مثل بقیه جمهوری خواهان کنگره البته همیشه سوالهایی رو به عنوان میکردن راجع به اینکه آیا این توان نظامی و توان هستی جمهوری اسلامی رو واقعا محدود بکنه یا خیر. برای همین موضعشون همیشه استوار بوده علیه جمهوری اسلامی. حالا این سری که آیا چه دستاوردهایی خواهند داشت وقتی که صحبت میکنن با مقامات، این بعد برمیگردیم که چه سیاستی از واشنگتن به این گروه تحمیل میشه. اما اینی که این شخص همراه ویتکوف هستن نشانه خوبی هستش برای، در واقع نشانه بدی هستش برای جمهوری اسلامی و نشانه خوبی هستش برای تضعیف برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. آقای سایه، آیا ما تصویری از نگرش آقای تراگر نسبت به برنامه موشکی جمهوری اسلامی داریم؟ کاملا.
به خاطر رابطه ایشون با کشورهای عرب منطقه‌ای خیلی سفر زیاد میکنن به کشورهای حوزه خلیج فارس و اسرائیل و موشک‌های جمهوری اسلامی هم تهدید اصلی هست برای متحدین امریکا در منطقه. وقتی که جمهوری اسلامی حمله بالستیکش رو به اسرائیل انجام داد در اون دو بار در آپریل و اکتبر، هر سری این آقای تریگر به عنوان سمتی که داشتن مجبور بودن که سفر بکنن به منطقه و دیدار بکنن با متحدین اصلی و این سری هم در این مذاکراتی که با جمهوری اسلامی دارن اسرائیل و کشورهای منطقه تا حدی بیشتر میتونن نقش داشته باشن، نفوذ داشته باشن و نگرانی‌های خودشون رو ابراز بکنن و امریکا هم بیشتر احتمال این هست که گوش بده به نگرانی‌های متحدینش در منطقه تا بتونه جلوگیری بکنه از مشکلایی که پیش اومد بعد از به امضا رسیدن برجام در سال 2015. جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امروز. سپاس از شما. فردی که امروز ریاست هیئت آمریکایی برای دیدار با مقامات جمهوری اسلامی رو بر عهده داشته، یعنی استیو ویتکاف، روز گذشته با ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه دیدار کرده. این سومین دیدار میان ویتکاف و پوتین بوده در راستای تلاش دونالد ترامپ برای برقراری آتش‌بس میان اوکراین و روسیه. خبرگزاری حکومتی در ایران و تحلیلگران نزدیک به طیف اصلاح طلبان درون حکومتی کوشش میکنن مذاکره ویتکاف با پوتین رو به مذاکرات امروز جمهوری اسلامی و آمریکا نسبت بدن. این رسانه‌ها می‌کوشند در پوشش خبری مرتبط با مذاکرات جمهوری اسلامی این روایت رو ترویج بدن که به دلیل آنچه شکست آمریکا در مذاکرات صلح میان روسیه و اوکراین میخونن، این کشور میکوشه تا با دستیابی به نوعی توافق با جمهوری اسلامی چهره سیاسی ترامپ رو تقویت کنه. اما بررسی جزئیات مذاکره میان فرستاده ویژه دونالد ترامپ و ولادیمیر پوتین در سنت پترزبورگ آنطور که خبرگزاری‌های بین‌المللی مخابره کردند چیز دیگری رو حکایت میکنه. پیش از انجام این گفتگو، دونالد ترامپ در حساب کاربری خودش با تاکید بر مأموریت فرستاده ویژه خود در ترغیب کردن ولادیمیر پوتین به برقراری آتش‌بس با اوکراین در شبکه اجتماعی تروث سوشیال نوشته بود روسیه باید دست به کار بشه، افراد زیادی در حال مرگ هستند، هزاران نفر در هفته در جنگی وحشتناک و بی‌معنا، جنگی که هرگز نباید اتفاق می‌افتاد و اگر من رئیس جمهور بودم هرگز رخ نمیداد. به گزارش اسپوتنیک، خبرگزاری دولتی روسیه در این دیدار که 4 ساعت طول کشیده از جمله درباره سفر ولادیمیر پوتین به واشنگتن صحبت شده. یک سخنگوی کرملین گفته مذاکرات روسیه و آمریکا درباره اوکراین پیچیده است و ادامه خواهد داشت. به گزارش بخش روسی BBC ممکنه در چند روز آینده دونالد ترامپ و ولادیمیر پوتین با هم تلفنی صحبت کنند که خود نشانی از پیشرفت در تعامل واشنگتن و مسکو به شمار میاد. ما از آقای نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی، دعوت کردیم که به این مبحث روسیه که گره زدن به مذاکرات امروز بپردازیم. جناب بهرامی، سپاس از اینکه همراه ما شدید. آیا این روایت دقیقه که ترامپ به توافق با جمهوری اسلامی نیاز داره چون در مذاکرات صلحی که از ماه فوریه آغاز شده هنوز به نتیجه نرسیده؟ درود بر شما و بینندگان برنامه. به صورت کلی بله، ترامپ میشه گفت که یک سیاست‌های متعددی در زمینه مسائل خارجی رو در دستور کار خودش قرار داد، به صورت هیجانی و عجله‌ای و بدون داشتن یک استراتژی مشخص. خب موضوعات کلانی رو مطرح کرد از زمانی که به کاخ سفید برگشته و طبیعتاً خب بسیاری از این پروژه‌ها و ایده هایی که در دستور کار قرار داده بود شکست خورد و در نتیجه خیلی عجولانه دنبال این هستن که حداقل یکی دو موضوع رو به نتیجه برسونن و خب به عنوان دستاورد و اینکه بعد از به قدرت رسیدن این کارهای بزرگ رو انجام داده این رو به افکار عمومی به هر حال تقدیم کنه. این مسئله به صورت کلی درسته، اما راجع به این موضوع روسیه و جمهوری اسلامی خب مسئله بسیار فراتر از این و نمیشه اینقدر موضوع رو کوچیک و ساده انگارانه در نظر گرفت. به طور مشخص اون چیزی که ترامپ رو سوق داده به این سمت که یک توافق حداقلی هم شده با جمهوری اسلامی به دست بیاره، چون ما در روزهای گذشته شاهد بودیم که ترامپ چندین بار عنوان کرد که ما فقط می‌خوایم اونها سلاح هسته‌ای نداشته باشن. خب این موضوع و این مقدار توقع ترامپ دقیقاً یک چیزیه که حتی کمتر از برجام در دوره
حسن روحانی به دست بیاد. اون زمان بله، گفتگوی ما در واقع نقص فنی رو شاهد بودیم و الان به ادامه اخبار میپردازیم. بله و اما اجازه بدید نگاهی بندازیم به تلاش رسانه‌های جمهوری اسلامی برای لاپوشانی تحقیرآمیز بودن مذاکره جمهوری اسلامی با نمایندگان دونالد ترامپ و تطهیر خامنه‌ای که تا پیش از این مذاکره با آمریکا رو تسلیم، تحقیر و غیر شرافتمندانه میدونست، اما زیر فشار به این مذاکرات تن داد. بعد از افشای مذاکره امروز جمهوری اسلامی با آمریکا که توسط دونالد ترامپ انجام شد، در چرخشی 180 درجه‌ای رسانه‌های حکومت می‌کوشند که این مذاکره رو نه از در ضعف که تصمیمی از روی منطق جلوه بدن. از جمله ساعتی پیش شبکه خبر تلویزیون جمهوری اسلامی مدعی شد اعزام جنگنده‌های عظیم B2 و B52 به پایگاه نظامی دیگو گارسیا جهت آمادگی برای حمله نظامی به تأسیسات هسته‌ای رژیم اسلامی نبوده. شاید مثلا یک انتقال معمولی تسلیحات امریکایی، مثلا از 6 ماه پیش برنامه داشتن که 4 تا هواپیماشون رو بیارن توی منطقه، بعد از این منطقه ببرن جای دیگه، چون امریکایی توی منطقه حضور دارن، یه ناوشون بیاد اینجا رد بشه. بزرگ نمایی کردن، لینک کردن، ارتباط دادن به موضوع مذاکرات که ببینید ایرانی‌ها، ببینید به دعا اومدن، ناو هواپیما داره میاد، پس عنقریب جنگه، پس اگه میخوای جنگ نکنی کوتاه بیا، بخوای کوتاه بیا از خطوط قرمز عقب نشینی بکن. اما بشنوید از روزنامه کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای. حسین شریعت مداری مدیر مسئول این روزنامه که تا چند روز پیش خواستار ترور دونالد ترامپ شده بود و مذاکره کنندگان را کاسلیس غرب نامید، در چرخشی 180 درجه گفته مذاکره با آمریکا با اشراف و اطلاعات حضرت آقا صورت میپذیره و اگه موافق نبودن از انجام آن جلوگیری میکردن. کیهان در سرمقاله امروز خودش به قلم حسین شریعت مداری نوشته این مذاکرات شکست میخوره و دلیل اون که خامنه‌ای اجازه به این مذاکرات داده اثبات غیرقابل اعتماد بودن آمریکاست. در همین حال روزنامه جوان، ارگان خبری سپاه پاسداران، در مطلبی با عنوان عملیات ادراکی دشمن در بستر باجخواهی با مذاکره، با اذعان به این باور عمومی که رژیم اسلامی زیر فشار و تحقیر مجبور مذاکره با قاتل قاسم سلیمانی شده، هدف دونالد ترامپ از این مذاکرات رو شکست استقلال و عزت و صلابت نظام اسلامی دونسته. این روزنامه حکومتی با اشاره به دیپلماسی ترامپ برای مذاکره با کشورهای جهان از جایگاه قدرت نوشته این ذلت‌پذیری‌ها به اینجا ختم نشد و رئیس جمهور بی‌ادب آمریکا روز پنجشنبه گذشته مدعی می‌شود که برخی حاضرند با سن و عذرخواهی می‌کنم را ببوسند تا آمریکا با اونها مذاکره کنه. روزنامه‌ها و خبرگزاری‌های نزدیک به طیف اصلاح طلبان درون حکومتی ضمن ابراز خوشبینی از نتیجه این مذاکرات و تیم مذاکره کننده مسعود پزشکیان به طور غیر مستقیم می‌کوشند خامنه‌ای رو به عنوان سدی در برابر دستیابی توافق میان جمهوری اسلامی و آمریکا جلوه بدن. خبر آنلاین، خبرگزاری نزدیک به علی لاریجانی، در گفتگویی با رسول منتخب نیا از اصلاح طلبان نزدیک به محمد خاتمی با انتقاد از اونچه تعلل در مذاکره با آمریکا خونده، پرسیده چرا این مذاکرات نباید غیر مستقیم باشه. منتخب نیا از انتخاب به طور غیر مستقیم خامنه‌ای رو مسئول این تعلل ها دونسته و گفته هیچ شک و تردیدی نیست که در مسئله با این اهمیت بدون نظر مقام معظم رهبری نمیتواند از سوی دولت، وزارت خارجه یا تیم مذاکره کننده پیگیری بشه. یادآوری می‌کنیم که چند ماه قبل مسعود پزشکیان با حضور در مجلس گفته بود که فکر می‌کنه باید با آمریکا مذاکره کرد، اما به گفته او چون علی خامنه‌ای مخالفه، او هم صرف نظر کرده، گرچه فکر می‌کنه مذاکرات میتونه مفید باشه. اما سوال اینجاست که هدف اصلاح طلبان درون حکومتی و برخی از جریان‌های سیاسی و رسانه‌های درون و برون مرزی از ایجاد این روایت که خامنه‌ای مشکل اصلیه و بدون او جمهوری اسلامی به عنوان یک ساختار سیاسی نرمال امکان تعامل با جهان رو داره چی هست؟ ما دعوت کردیم از آقای امین صوفیامهر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل، که همین موضوع رو با ایشون بشکافیم. جناب صوفیامهر، سپاس از این که دعوت ما رو پذیرفتید. همونطور که گفته شد، جریان‌ها و گروه‌هایی هستن که تلاش دارند که مشکلات و بحران‌های جمهوری اسلامی رو در واقع محدود کنند به شخص خامنه‌ای. هدف اینها چی هست؟
درود بر شما و هم‌میهنان گرامی. ببینید من فکر می‌کنم که مشکل اساسی خود نظام جمهوری اسلامی، نه خامنه‌ای. جمهوری اسلامی یک نظام خامنه‌ای پروره. اگر که خامنه‌ای هم در این مقام ننشسته بود و شخص دیگری بود، مثلا بگیم خاتمی بود، کمابیش همین رفتار خامنه‌ای رو ادامه میداد. بسیاری میگن که خامنه‌ای این شخصیتی که ما ازش میدونیم نبوده پیش از به قدرت رسیدن، ولی خب خامنه‌ای شده. اگر که گفته این افراد درست باشه، این نشون میده که به هر حال نظام جمهوری اسلامی مناسباتی داره که بر اساس اون افراد تبدیل به خامنه‌ای میشن و وقتی که خامنه‌ای هم نباشه، یک شخص دیگری داشته باشه، کمابیش رفتاری مشابه خامنه‌ای پیدا میکنه. مردم ایران به این نتیجه رسیدن که اصولا کلیت جمهوری اسلامی دشمن ایرانه و دشمن منافع ملی هست. بنابراین با رفتن و اومدن افراد به اصطلاح چیزی عوض نمیشه و صرفا یک توهمه که اگه که خامنه‌ای کنار بره، جمهوری اسلامی تبدیل به جمهوری اسلامی دیگری خواهد شد. این توهمی بوده که اصلاح طلبان همیشه به اون دامن زدن و چرا به این توهم دامن میزنن؟ به خاطر اینکه نشون بدن که اصلاح طلبان هستن که جمهوری اسلامی خوب هست. یه جمهوری اسلامی بد هست به نمایندگی خامنه‌ای، یه جمهوری اسلامی خوب هست به نمایندگی اصلاح طلبان. و اگر اصلاح طلبان به سر کار بیان، مردم اون روی نادیدی جمهوری اسلامی خوبم خواهند دید. در صورتی که خود این اصلاح طلبان وقتی که بر سر قدرت بودن، این چپ‌های اسلامی قدیم، اینها از خمینی دفاع می‌کردن و خمینی رو رهبر محبوب خودشون و مطلوب خودشون میدونستن و حتی در شعارهای انتخاباتی خودشون مثلا سال 88 این بود که بازگشت به دوران طلایی امام بوده، در صورتی که فلاکت و نکبتی که جمهوری اسلامی اعمال کرده در کشور ما ایران ناشی از همون دیدگاه‌های خمینی بوده و میان خمینی و خامنه‌ای صرفاً تفاوت در میزان و عمق فلاکتی رو که اینها اعمال کردن در ایران. در اصل فلاکت پروری نظام به اصطلاح هیچ شک و تردیدی وجود نداره. جناب سوفیامهر، یه تئوری هم هست که چنانچه خامنه‌ای به هر صورتی حذف بشه یا جایگزین بشه با شخص دیگر، این مشکلات و بحران‌ها هم حل میشه. این نظریه چند اندازه درست هست؟ ببینید اگر که خامنه‌ای به اصطلاح کنار بره و فردی بر سر کار بیاد مثل گورباچوف، که گورباچوف به این نتیجه رسیده بود که نظام سوسیالیستی شوروی یک مشکلات عمده و ساختاری داره و بنابراین تن به اصلاحات داد و همون اصلاحات موجب فروپاشی نظام شوروی شد. اگر فردی که جایگزین خامنه‌ای بشه، اگه دیدگاه‌هایی مثل گورباچوف داشته باشه، این منجر به فروپاشی جمهوری اسلامی هم خواهد شد با توجه به این خشم عمومی و نفرت عمومی که نسبت به جمهوری اسلامی وجود داره. ولی من فکر نمی‌کنم که اگر که اتفاق خارق‌العاده‌ای نیفته، جمهوری اسلامی یک گورباچوف دیگری خواهد داشت. به احتمال زیاد کسی که جای خامنه‌ای میاد، اگر که مردم ایران جمهوری اسلامی رو سرنگون نکرده باشن، کما بیش همون خط و راه خامنه‌ای رو در پیش خواهد گرفت. چرا که وقتی که شما در این مقام قرار میگیرید، درسته یک قدرت بسیار گسترده‌ای دارید، ولی یه سری محدودیت هایی رو داره که نمیذاره شما هر سیاستی رو که بخواید در پیش بگیرید. چرا که وقتی که در این جایگاه قرار میگیرید، اولویت شما و چه بسا یگانه اولویت شما تداوم رژیمه و تداوم رژیم در گروه ادامه سیاست‌های خامنه‌ای معابان است و اگر کسی به این نتیجه برسه که اون سیاست‌ها اشتباه بوده، باید تن بده به استحاله نظام، باید به یک نوعی با دست خودش قبر رژیم رو بکنه. به همین خاطره که میگم که این نظام جمهوری اسلامی نظام خامنه‌ای پروره، چرا که این سیاست ها همگی برای بقای نظام و مصلحت نظامه، نه منافع ملی مردم ایران. اگر که کسی باشه که به منافع ملی ایران پایبند باشه، خب باید به این نتیجه برسه که این سیاست خارجیش اشتباست، به اصطلاح نظام سرکوبگرش اشتباست و همچنین این فقر پروری و فقیر پروری اشتباست و اینکه باید به سمت سیاست‌های سازنده با جهان بره و همه ایران یعنی پایان جمهوری اسلامی. بنابراین با اومدن رهبر جدید هم اتفاقی نخواهد افتاد.
سپاسگزارم از حضور شما در برنامه آقای امین صوفیامهر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل. سپاس از شما. ما داشتیم میپرداختیم به سفر استیو ویتکاف به روسیه و دیدار 4 ساعته‌ای که با ولادیمیر پوتین داشته، یک روز پیش از اون که به مسقط بره و حالا دیدار و رایزنی داشته باشه با عباس عراقچی و هیئتی که همراه خودش آورده بوده. و این مسئله که برخی از رسانه‌هایی که حالا به عنوان طیف اصلاح طلب ما اونها رو میشناسیم تلاش می‌کردن که ربط بدن در واقع توصیفی که به کار برده بودن ناکامی که دولت ترامپ داشته از اینکه مذاکرات صلح میان اوکراین و روسیه رو به نتیجه برسونه به مذاکرات امروز، ارتباط بدن این قضیه رو به مذاکرات امروز که میان طرفین ایالات متحده و جمهوری اسلامی در مسقط صورت گرفته بوده. و متاسفانه گفتگوی ما با آقای نجات بهرامی ناتمام موند، ولی الان ما آقای نجات بهرامی روزنامه‌نگار و تحلیلگر رو همراه خودمون داریم. جناب بهرامی، من پرسش بعدی خودم رو از حضرت عالی مطرح می‌کنم. در حالی که ما میدونیم که ایالات متحده حتی اروپایی‌ها رو هم در مذاکراتش با جمهوری اسلامی به بازی نگرفته، اصلا اینکه روی پوتین حساب کنه برای تعامل با تهران چند اندازه این درست هست؟ بله، اگر به 2 شرط این مسئله میتونست قابل تأمل باشه. اولا در اون مذاکراتی که بر سر جنگ اوکراین و روسیه در جریان هست، اگر ترامپ حاضر میشد امتیازات کلانی که مد نظر پوتین هست به پوتین ببخشه این امتیازات رو، در مقابل خب میتونست از عنصر روسیه و گزینه پوتین هم برای یک توافق بهتر، یک توافق جامع‌تر با جمهوری اسلامی استفاده کنه. اما این اتفاق فعلا نیفتاده به خاطر اون تفاوت نگاهی که بین سران اوکراین و روسیه وجود داره و اینکه روسیه بخشای وسیع از اوکراین رو همچنان میخواد در قلمرو خودش داشته باشه و تاکنون توافق حاصل نشده و در نتیجه اینجا دیگه ترامپ نمیتونه از پوتین استفاده کنه و جمهوری اسلامی رو تحت فشار قرار بده. و نکته دیگه این که در مجموع جمهوری اسلامی هم مخصوصا بعد از فروپاشی بشار اسد در سوریه و شکست‌های متعددی که خب خیلی از سردمداران جمهوری اسلامی اصولا روسیه جز خط قرمزها و مقدساتشون بود، ولی بعد از این اتفاقات اینها هم اتفاقا دیگه زبان به انتقاد از روسیه گشودن و حتی بعدشون نمیاد جمهوری اسلامی و شخص خامنه‌ای هم در روزهای اخیر دهنکجی به روسیه بکنن و شاید این بحث توافق و رفتن سر میز مذاکره پس ذهنشون یک مسئله‌ای به نام دهنکجی به روسیه هم هست. در نتیجه واقعا روسیه الان خارج از معادلات امریکای ترامپ و جمهوری اسلامی در موضوع مذاکرات هسته‌ای به نظر من. سپاسگزارم از توضیحات شما و حضورتون آقای نجات بهرامی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. بله، میرسیم به بخش شیرین گزارشگر و قبل از اینکه من اینو شروع کنم بگم که ویدیوهای زیادی دریافت کردیم در مورد شهروند تحلیلگرانی که در واقع در مورد مذاکرات امروز نظر داده بودن، ولی به خاطر اینکه بالاخره ما تحلیلگرای زیاد در برنامه داشتیم من دیگه نتونستم از این گزارش زیاد استفاده کنم. اولین گزارشگر امشب ما از ایرانه که در اعتراضات دی ماه 96 آبان 98 و اعتراضات 1401 در ایران شرکت داشته. ایشون از گردهمایی ایرانیان که قرار فردا 13 آپریل مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی برگزار بشه حمایت میکنه. آنیتا، گردهمایی فردا رو مطمئنم در جریانش هستی. ابتکار عده‌ای از ایرانیان هست در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی به عنوان رهبر انقلاب ملی و دوران گذار از جمهوری اسلامی که قرار با حضور چهره‌های سیاسی و فرهنگی مقابل کاخ سفید برگزار بشه. بشنویم صحبت این شهروند خبرنگار ما رو از ایران. درود به هموطنان عزیزم در خارج از کشور. بنده هم به عنوان یک مبارز که در اعتراضات دی ماه 96 آبان 98 1401 شرکت داشتم، حمایت خودم را از گردهمایی 13 آوریل مقابل کاخ سفید و نقش رهبری شاهزاده رضا پهلوی اعلام می‌دارم. پاینده ایران جاوید شاه. بله. امروز جمعی از رانندگان در اصفهان مقابل خانه صنعت و معدن در این شهر برای احقاق حقشون دست به تجمع اعتراضی زدن که ویدیوی کوتاهی در این مورد برامون ارسال کردن و به دنبال اون تجمع اعتراضی دیگری داریم از داوطلبان آزمون استخدامی آموزش و پرورش رو که تجمع کنندگان معترضن به بی‌عدالتی در فرایند استخدام.
این نون خشک رو میخورم ولی نون این نظام رو نمیخورم. حاضرم 1000 بار برای ایران بمیرم تا روحم در آرامش باشه. این قسمتی از صحبت‌های گزارشگر بعدی ماست از کردستان که گلایه داره از گرانی سرسام‌آور این روزها. از کردستان سلام و درود خدمت شبکه من و تو. این روز رفتم این چند قلم وسایل رو خریدم 470,000 تومان. قدرت نداشتم گوش بخرم، فلافل خریدم. الان یه ارزشی میاد میگه خب برو کار کن. داداش من شب و روز کار میکنم، مگه کرای خونه و پول آب و برق و گاز و معتز خونه مگه میذاره چیزی بمونه؟ سر ما 3000 خود پول کرای خونه جور بشه. این نون خشکی رو میخورم ولی نون نظامو نمیخورم. نون این نظامو نمیخورم. حاضرم 1000 بار برای این وطن، برای ایران بمیرم، حداقل روحم در آرامش باشه. فردا بچم این روزا رو نبینه. من نمیدونم غیرت ایرانی کجا رفته. یعنی این سهم ما. البته آنایتا ویدیوهای ارسالی در مورد گرونی اقلام خوراکی مخصوصا بسیار بسیار زیاده که قبلا هم گفتم از وقت برنامه، از حوصله برنامه خارج هست. به همین دل من معمولا سعی می‌کنم یکی دو نمونه فقط پخش کنم. ورود ایران به مرحله نگران کننده خشکسالی، این تیتر گزارشیه که یکی از سایت‌های خبری داخلی چند روز پیش منتشر کرده. توی این گزارش اومده در سال 1404 ایران با یکی از شدیدترین دوره‌های خشکسالی خودش طی سال‌های اخیر مواجه خواهد شد. طبق این گزارش استان‌های مرکزی، شرقی و جنوبی کشور بیشترین آسیب رو دیدن. از بحران آب در ایران ویدیوهای زیادی دریافت کردیم که گوشه از اونها رو براتون انتخاب کردیم. سلام به گزارشگر خوب من و تو سال 2025 با پژو باید بیایم اینجا از ایران آب خوردن بگیریم. اینو میفرستم واسه گزارشگر خوب من و تو جاوید شاه. سلام به شبکه خوب من تو خبر و از همه مهمتر قدرت اول منطقه. آقای قدرت اول منطقه، آب نداریم. شبا 11 بعد ظرفامون یعنی همینجور میمونه تا فردا که از سر کار برمیگردیم ساعت 6-7 بعد از ظهر سوس جمع میشه، مامورای جمع میشه، مجبوریم تو کنمر آب پر کنیم، حداقل بعد شام دست و بالمون و دهنمون مثل روکمون رو با این بزنیم. انقدر آب نیز همون نرفتیم، من ساعت 10:30-11 از سر کار برمیگردم آب قطعه، کل بدنم قارش گرفته، عفونت گرفته. نگاه کنید اینجا پارک دشت، قیام دشت، حصار امیر. امیدوارم شنبه یه جور بخور تو پروژکتون کلا نابود بشید. خدا لعنتتون کنه. سلام و خسته نباشید. ما در استان بوشهر زندگی میکنیم، استانی که نفت و گاز و گمرک داره. آب از صبح میاد تا ساعت 12 و هر خونه یک منبع آب داره، یک پمپ آب داره. خوب دقت بکنید. ما رو مقایسه بکنید با دبی، با قطر، عمان. ما کجاییم؟ اونا کجا؟ 9 میلیون هزینه دستگاه تصفیه آب کردن. شبکه خوب مراتون. آب شرب اسلام شهره، به خورد ما میدن، ما میخوریم، میبینیم که چقدر آب کثیفه، چقدر آب آلوده است. این آبو ما میخوریم. با نزدیک شدن به فصل گرما و کمبود آب و خالی بودن سدها، نگرانی‌ها در مورد قطعی برق و تشدید خاموشی‌های گسترده در بین شهروندان بیشتر از قبل شده و موضوع مهمتر اینه که این فقط منازل مسکونی نیست که در تاریکی غرق میشن، بلکه اینترنت، موبایل و تمام زندگی دیجیتال هم با این قطعی‌ها دچار اختلال میشن. ویدیوهای زیادی دریافت کردیم از قطعی برق که 2 از اونها رو برای نمونه براتون انتخاب کردیم. 23 فروردین 1404 ساعت 11:20 از ساعت 10 برق رفته. اینجا مشهده، هوا گرم. آقای خامنه‌ای به قول نزدیک و نزدیکتر شدیم. همونجور که گفتی مذاکره کردن با آمریکا نه عاقلانه است نه شرافتمندانه. چی شد پس؟ گندگوی منطقه. امیدوارم ترامپ همچی با بیدو بکوبه از سری ازت تو بیت پیدا نشه. لعنت بهت خامنه‌ای، لعنت بهت. سلام خدمت شبکه خوب من و تو. بازم قطعی برق در تهران. الان جدول دادن از ساعت 3 تا 5 ما برق نداریم. فشار آبمون هم ضعیفه. اینم شده وضعیت مملکت ما. آنایتا همونجور که قبلا هم گفتم ویدیوها در مورد قطعی برق
بسیار زیاد هست. یه سری ویدیوها بود مثلا توی روزهای اخیر و هفته‌های قبل دریافت کردیم، مثلا مرغداری هایی بود که این مرغاشون مردن به خاطر قطعی برق، گلخونه هایی که محصولاتشون خراب شدن و این اتفاق داره مرتب میفته و فقط مسئله همونجوری که گفتم مسئله در منازل مسکونی و در واقع مردم نیستن، تمام صنایع دارن در واقع زیر این فشار بی‌برقی دارن از بین چه میرن. ضرری متحمل میشن الان توی این وضعیت بد اقتصادی. فکر کنین مثلا شما به مرغداری اشاره کردین، تمام این جوجه هاشون اگر برق چند ساعت از بین میره و کل سرمایه‌شون ضرری که بهشون وارد میشه، بعد اون قبض هم حتما میبایستی که پرداخت بکنن، قبضی رو که در واقع خدماتی رو که دریافت نکردن میبایستی پرداخت بکنن. شما تمام اون دونه و مواد غذایی که به این حیوونا دادن، تمام این همش از بین میره بعد از مرگشون و نگران هستن شهروندان و از فحوای کلامشون معلوم وقتی گزارش میفرستن میگم برنامه وقتش مشخصه، ما نمیتونیم همشون رو پخش کنیم ولی بسیار نگران کننده است. و در ادامه گزارش ها میشنویم صحبت های شهروند تحلیلگر طنز پردازمون رو از مشهد. ایشون در واقع پیش بینی هایی داشته در هفته قبل که چه اتفاقاتی خواهد افتاد و امروز هم همونها رو تکرار میکنه. با هم میشنویم. درود عزیزان، امروز چندم 22 چندم بود ما گفتم باد میه و فلان و شاخت کن مخوره و اینا 17 چندم بود آقای ترامپ گفت که قرار مذاکره کنن 19 چندم میخوام برن مذاکره کنن 23 چندم اینا پرونده شو بستمره 23 نهایت 24 چرا؟ چون اصلا این که مذاکره و فلان و اینا همش داستان بازی عزیز آقای ترامپ. ما از روز اول گفتم آقای ترامپ حرفش چی میگه؟ بکش پایین، تمام جنگ من نیابتی داخل خارج باید مثل پسر خوب بشینی سر جات، دست به سینه، تموم شد. متنی وایستا، نمتنی گیت. اینجوری همو جان وقتی ما میگم اینا رفتنیان برای که کاراشو زشته، رفتنیان برای که دنیا بعد 7 اکتبر ذات کثیف اینا رو دید. مشتی تو نمیشه بری شکم زن مردم اصلا یهودی نه هر کی پاره کنی، جنین از تو شکمش داری بذاری تو ماکروفر، بعد وقت توقع داشته بشی که دنیا هم باز بیا با تو. خیلی هنوز هوا تاره دارن که دارن باید تو صحبت میکنن. اگه من یکی جای ترامپ بودم تا حالا 4 تا بمب براتون رو سر تا انداخته بودم. او هم به خاطر همین مردم ایران، به خاطر ماهای، به خاطر حرفای امثال منه که میدونه ما با شما نیستیم این کار نمیکنه. اگر نه تا حالا 1000 بار کرده بود. یا حق التماس تفکر. بابا وقتی من کمترین بی مسئله میفهمم، مطمئن باش سطح بالا همونم میفهمن. بیدار شن از خواب بابا، سال 1404 خدای 60 و دهه 60 فینیش حضرت اینترنت ظهور کرد. یا حق شبکه من و تو. بله، سپاس ازشون که همیشه تحلیل های خودشون رو برامون ارسال میکنن. و اما امروز ویدیوهایی دریافت کردیم از بارندگی در تهران و آب گرفتگی شدید معابر که نمونه از اونها رو از جنت آباد و خیابان شریعتی براتون انتخاب کردیم. اداره کل هواشناسی استان تهران ساعت قبل از وزش باد شدید و بارش باران در بعضی از روزها در هفته جاری خبر داده. این رو هم اضافه کنم که بعضی از گزارشگران که البته من نذاشتم گزارشاشون رو، معتقد بودن که با یه بارون کوتاه مدت چرا باید چنین اتفاقی بیفته که کل شهر رو آب بگیره. ببینیم گزارش‌ها رو. اینجا تهران، محله جنت آباد، 23 فروردین 2584 شاهنشاهی. در عرض 5 دقیقه باران سیل جاری شده. چنان آبی از خیابون ها میره و جوی ها جاری شده. داشتگاه قرمزه و 300-400 متر بدون تنشی پرواز کرد. خیابون شریعتی بی‌نظیره. خدای شکر بی‌نظیره. البته همونطور که گفتم این بارندگی ها باعث شد که مشکلاتی رو برای شهروندان در پایتخت ایجاد کنه. گزارشی داریم از نزدیکی پل پارکوی و گزارشگری که از همین موضوع میگه. سلام، اینجا تهران. امروز 23
فروردین رسیده به پل پارک وی هست سر خیابون یمن. یه بارون کوچولو اومد و تهران چشمه ساران شد. از جمله معجزات اینه که یه چشمه اینجا در اومده وسط خیابون. این از گرفتگی معابریه که باعث شده که به این شکل چشمه اینجا روان بشه و مدیریت شهری تهران رو آقای زاکانی شهردار هیستریک تهران رو کاملا زیر سوال میبره این وضعیت. شما ملاحظه بکنید خیابون رو، بزرگراه رو. اینطور اگر یک عابر پیاده یا یه موتوری بخواد از این مسیر رد شه واقعا دچار چه چالش هایی که نمیشه. این وضعیت خیابون رو ببینید، شکاف به وجود آمده. به وضعیت این گزارش برای گزارشگر من تو. درود بر شما. خدا نگهدار. البته باید اشاره کنم به این مسئله که مدت‌ها بود تهران امسال بارون خوبی نداشته حتی در طی زمستان و دیدیم که سطح هم خالی بود. تو هفته پیش تو گزارش‌ها دیدیم خیلی از شهروندان امیدوار بودن که بتونن این آب رو به نحو احسن مدیریت کنن و بتونن حداقل باعث بشه که جلوگیری کنه از خشکسالی که در تابستان در واقع تهدید میکنه تهران رو. و پایان بخش گزارشگر امشب صحبت‌های شهروند تحلیلگر ما از تهرانی که میگه سعی داشته با برنامه من و توها به صورت زنده تماس بگیره که موفق نشده و با ارسال این گزارش دوست داره نظرش رو با شما به اشتراک بذاره. گزارشگر خوب من و تو با اینکه خانواده خودم یه خانواده کاملا مذهبی هن و توی شورش 57 نکبت حضور داشتن، خودم به شدت شاهنشاهیم. دست شاهمون رضا شاه دوم رو میبوسم. متاسفانه هر کاری کردم نتونستم تماس بگیرم. شاهزاده که خارج از این مملکت تنهایی کاری ازش برنمیاد. ما مردم باید پشت هم بمونیم، همه جمع شن، بازاریا اونایی که چک دارن امان بدن، بگن آقا ما چند ماه دست نگه میداریم، اعتصاب بکنن. مغازه‌دارا همینطور، بتونیم همه بیایم بیرون و اعتراض قلبیمون رو بگیم. به خدا من خودم بچه دارم، نگران آینده بچه‌مم. از تهران متشکرم. بله، سپاسگزاریم از ایشون که با ارسال گزارششون نظرشون رو با ما به اشتراک گذاشتن. چقدر ایده خوبه کسانی که نمیتونن تماس بگیرن با من و توها ویدیوهاشون رو ارسال بکنن برای گزارشگر. ولی اولین بار نیست، بارها این اتفاق افتاده و من با هم رفتیم در واقع این گزارش‌ها رو دیدیم و باز هم پوزش می‌خوایم از تمامی شما شهروند خبرنگاران خوبی که ویدیوهاتون پخش نشده امروز. حجم ویدیو بسیار بالاست. سپاسگزاریم از شما، ولی اگه دوست دارید ویدیوهاتون رو برامون ارسال کنید که البته ما منتظرش هستیم، شماره که زیر صفحه می‌بینید 2044 75 90 899 999 شماره واتساپ و تلگرام گزارشگر من و تو است. منتظر گزارش‌های شما هستیم. سپاسگزاریم از اینکه در این اولین روز هفته با من و توها همراه ما بودید. با میز خبر یک درنگ کوتاهی خواهیم داشت، اما همراه ما بمونید دوستان، منتظر شما هستم. همتم بدرقه راه کنی طایر قدس که دراز است ره مقصد و من نو سفرم.
وای ما رو میگه. صبح بخیر. میگه بیا فال منو بگیریش که اینجا فال منو نمیگیره. هانی خیلی کار میکنه. یه سلطانی خوب ولدان باشه لطفا. تا اونجایی که میتونم به خودم میرسم. خانم آرایشگرتون موهاتون اصلا خوب رنگ نکرده. بیایین. سلام. بخوریم ستاره بختمون بیشتر بشه. چه اتفاقی اینجا افتاد؟ خواستگاری قشنگ امشب مبارکش باد. دوماد خوش. دوماد نداریم، باید بگردیم دوماد پیدا کنیم. بسیار عالی. من فقط خواستم بگم که الان تبلیغ برنامه هانری رو که دیدیم، هانری سالن 4 تا قسمت جدید دیگه داره که از فردا شب قرار هر شب شروع بشه به پخش شدن. برای همون میتونید تماشاش بکنید و تمام این برنامه، تمام این 4 قسمت قراره که 2 هست. باز چراغ روشن نیست، من همش گیج میشم، ببخشید تجربه‌ام ندارم، عذرخواهی میکنم. و تمام قسمت‌هاش هم روی یوتیوب من و تو قرار میگیره. احتمال خیلی زیاد از همین امشب زودتر از پخش تلویزیونی قرار بگیره و شما خیلی راحت بتونید تماشا کنید. امیدوارم لذت ببرید. خیلی ممنون، مرسی. بچه همکارامون اون طرف کامل و جامع به این مذاکره پرداختن که البته مقامات آمریکایی گفتن این مذاکره نبوده، فقط گفتگو بوده، ما هنوز به اون جایی که باید مذاکره کنیم نرسیدیم. و یه ادبیات خیلی خوب، من دوست داشتم ادبیاتی که استفاده کردن، اونا در حدی نیستن که بخوام برام شرط و شروط بذارن. این ما که تعیین می‌کنیم. آره صحبتی هستش که مثلا اینکه باز می‌خوان یه بار دیگه شنبه دیگه باز مذاکره کنن. آره دیگه حالا رفته بودن که با هم مذاکره کنن. امروز رفته بودن یخشون با بره. آره آیس بریکینگ در واقع. اما مردم واقعا باید ببینیم ما مردم ایران تجربه زیادی از این مذاکره بکنیم نکنیم، جو درست بکنن، برجام بشه، از اتفاق بیفته، زندگیمون عوض میشه، چه میدونم خیلی از این اتفاقات دلار میشه 5 تومن. آره خیلی از این اتفاقات از سر گذروندیم. من توی این مدتی که حرف مذاکره مستقیم با آمریکا بود، خیلی مردم عادی در واقع، نه حالا اون پروپاگاندا و اینا نگاه می‌کردم، اصلا هیچ ریاکشن خاصی، هیچ انگار یه سستی و یه کرختی خاصی میدیدم در جامعه که امیدش از دست داده، اصلا میدونه که قرار نیست اتفاقی براش بیفته. خب ببین فکر می‌کنم به خاطر اینکه انقدر تجربه دارن، انقدر دیگه 45 سال گذشته دیگه تکراری شده. نمیدونم برجامو داشتن قبلا، هر دفعه که دلشون به یه چیزی خوش شد که احتمال داره بذاری این اتفاق بیفته، این دفعه دیگه دلار متوجه شدن که هیچ چیزی امکان نداره که شرایط رو تغییر بده. دلار وضعیتش مثلا حالا دلار 100,000 تومانی شد 98 تومن، به کیه چی مثلا چه لطفی البته من میگم یه سریا خوشحال میشن از این موضوع، میان میگن ببین همون الان به اونام میرسیم. آره. ما داشتیم در مورد مردم عادی، خانواده هامون اینا، چون همیشه اون جوی که داخل ایران بود به ما هم منتقل میشد، شور حسینی ما رو هم اینور میگرفت، ولی این سری اون خبری نبود. اما توی این 10 روز گذشته من میتونم بگم، حالا من بیشتر اینفلوئنسرهای خانوما دنبال میکنم، اونایی که مثلا یه ذره حجابی طور بودن، بعد برای اینکه حجاب رعایت کنن گل میذاشتن رو سرشون و اینا، توی این مدت یه دونه گل میذاشتن، یه ذره مثلا آستینشون کوتاه‌تر شده بود، یه ذره فضای این بازتر شده بود، مثل چیز شده قبل انتخابات شده. آره حالا خیلی هم یعنی شلکن سفکن ریزی انجام داده بودن، برای من جالب بود که دوباره چیزی که انگار فکر کنی خودشون شروع کردن به این کار، یا مثلا شاید بهشون گفته شده، یا اینکه نه واقعا خودشون دارن احساس میکنن که من باید، جامعه داره میره یه جایی که منم خودم باید یک مقدار راحت‌تر باشم دیگه، نباید نگران حجابم و اینا باشم، چون دارم تو جامعه میبینم یا نه واقعا اونور بوده و اینا. خب به خاطر اینکه بتونن توی این فضا کار کنن مجبور بودن تابع قوانین جمهوری اسلامی باشن و این تابع بودنه این یعنی اینکه بستگی داره که اون قوانین چه تغییری میکنه بر اساس اتفاقهایی که قراره بیفته. و چیز هم هست، یه نکته دیگه، ببین این الان این مذاکره که با هم کردن، جمهوری اسلامی اومد ارزش‌های خودش رو زیر پا گذاشت. اینفلوئنسر میگه خب من دقیقاً تابع قوانینی بودم، تابع ارزش‌هایی بودم که برای من دیگه این الان همه ارزش‌ها رو کرد تو سطل آشغال، خب منم بذارم، نه؟ نمیدونم، من فکر کنم بیشتر حالت
ولی خب کلا این تغییر رو شما هم دیده بودید. آره من دیدم. اتفاقا من یک دو تا خبرم همینطور خوندم، میخوام دربارش هم صحبت کنم حالا که برام خب جالبه که البته میگم یه چیز تکراریه، ولی در کنار اون خب یه سری اینفلوئنسرها یا ولاگرای خارجی هم دارم میبینم که خیلی تعدادشون زیاد داره میشه یا ویدیوهایی داره بیشتر میادش که من احساس میکنم زیاد هستش، یا شاید موقعیتی که الان اونها هم دارن ویدیو رو الان میدن بیرون. خب به حال توی خبری که من دیدم امروز یه خبری هستش واسه گردشگری، مثلا مسئول پارک فکر ملی ری اومده به رکنا گفته که به محض اینکه پالس‌های مثبت از مذاکرات بیادش، موجی از گردشگرها قراره از خارج بیان به ایران. دلار 5 تومن میشه. آره. این موج گردشگرا آره میان اصلا این حسی اینجوری... که مثلا اینو ناخواسته میدونی توی جامعه وقتی شما اینو از طرف یه خبرگزاری رسمی میدی بیرون، منی هم که توی به حال داخل کشور هستم دارم اینا رو میبینم و میگم نکنه واقعا با اینکه هر چقدر بدبین باشم و ناخواسته انگار یک ذهنشویی میشه. یا مثلا این شخص اومده گفته گردشگری صنعت ترسویه، اونو بیایم درش بیابیم به قول معروف. و یک جا داره ایشون میگه که با فضای مجازی ما انقدر اومدیم شرایط رو برای ایرانی‌ها برای خارجی‌ها زیاد خوب نشون دادیم که اینا آتش دیدن ایران رو دارن الان، ولی شرایط هنوز براشون فراهم نیست. ما خودمون نتونستیم اون شرایط رو براشون فراهم بکنیم چون ندیدن هنوز، به خاطر حالا میگه اتفاقی که میفته طرف نگران و اینا شاید. و در آخر یه جا داره میگه که گردشگر خارجی همین الان کوله پشتیاشو بسته، ای بابا، منتظره که ببینه شرایط اوکی هستش تا شروع بکنه بیاد و سفراشو انجام بده. هست به ایران که فقط بتونه بیاد. اون نیست که سرمایه گذارا هم فکر میکنن که همینجوری الان صف اتفاقا بستن. یک سری افراد هستن که با این موضوع اومدن شوخی هم کردن. مثلا من توی یه صفحه دنبال میکنم، یه آقای هست به اسم حامد قاف اگه درست اسمشون رو بگم، ایشون یکی از گرافیک دیزاینرها هستن. اومده خب یه سری شوخی‌ها رو کرده ایشون که مثلا ودکا ویسکی گذاشته، نوشته که آقا شرایط همه چی درست شد الان، و این تسلا رو گذاشته که در خیابان‌های نمیدونم مشهد هست، نمیدونم عکس ترامپ رو گذاشته که مثلا این همش با هوش مصنوعی دیگه، که داخل به قول معروف یکی از میوه فروشی‌ها داره مثلا میوه میخره، یا اینکه کنسرت عادل داره برگزار میشه. الان عکساش هم می‌بینید دیگه. و زیرنویس اگه بچه‌ها بردین عالی میشه. آره ببین مثلا اینا رو می‌بینی قشنگ دارین ببینید همه چی، و ایشون به شوخی به نظر مطمئناً داره این کار انجام میده دیگه. یا استارباکس اومد ایران، همه چی دیگه عالی شد. شوخیه دیگه. یا یه جا نوشته که آقا ناوگان پلیس ایران 207 شو از اصفهان فرستاده به پلیس آمریکا. 207 نیست، خیلی امنیتش خیلی زیاده. یوسف پیامبر در اصفهان، هم چیزای مختلف دیگه. و می‌بینی ناخواسته آره دیگه نشه اکران هر شب در سینمای نیویورک. می‌دونی اینا همش با بغل دیزنی. دقیقاً. بعد وبسایت از نیویورک ticket.ir، یعنی اینا نشون میده که اینا این مردم ما در بدترین شرایط هم واقعا از سعی میکنن به نظرم از یک شرایطی به قول معروف یک موقعیتی رو بسازن، حالا به هم دیگه جوکش بکنن. اینفلوئنسرهای داخل ایران خیلی‌ها بودن که اومدن شروع کردن با این موضوع. فکر نمی‌کنم این بخشی از اون پروپاگاندا باشه. بدونش همین میتونه باشه. اینو داری میگی؟ ناخواسته میاد اینو. آره دیگه. نه اتفاقا این شخص به نظر جوک کرده. نه این اصلا داره مسخره میکنه. مسخرهش کرده. یعنی الان اینفلوئنسرایی که تو میگی، اینفلوئنسرایی که دارم میگم اونایی که داخلی هستن، خب دیدم نشستن انگار تو مثلا نشون میداد که توی دو تا هتل، توی یه هتل اگه باشی بینتون یکی باشه یعنی اتاقاتون جداست. بعد مثلا شوخی بود دیگه، مثلا درو باز میکرد اون یه چیزی میگفت با فلانی اینو بگو، اون میگفت من شنیدم. قرار بوده این کارو بکنه. آره بعد اینو سناریوهای مختلف ساختن، یا با تو سریال‌های ایرانی اومدن این شوخی‌ها رو مثلا یه توی سریالی که داره تو نوروز پخش میشد و هنوزم داره پخش میشه، یا سریال‌های دیگه قدیمی که اینا آدم‌ها رو تو بحثایی که از اون سریال‌ها درآورده بودن، پرچم جمهوری اسلامی رو گذاشته بودن، پرچم عمان رو گذاشته بودن، پرچم آمریکا، و این نشون میدادن که ببین بحث همین در اصل اینا همه دارن با هم دیگه کار میکنن، هم دیگه رو میشنون، فقط یه نفر به عنوان مسخره گذاشتن اون وسط. و این جوکی که مردم خودشون درست میکنن در کنار اینفلوئنسرهای خارجی که داره که وارد کشور میشه، به نظر من داره. من یه جوکی که شنیدم خیلی جالب بود، نوشته بود که یه مدتی آشپزایی که کتلت درست میکردن رو دستگیر میکردن، الان با سرآشپز اعظم رفتن نشستن سر یه سفره. الان من یه جوکی دیگه هم خوندم، این دختره سلیمانی که میگه عمویم نمیدونم فلانی انتقام پدرمو میگیره، دیگه گفت دیگه به عمویش ترامپ رسیده دیگه. من میگم یه چیز ویدیوی دیروز دیدم، یک
ولاگر انگلیسی، دو سه تا انگلیسی بودن و یک آمریکایی. اینا رفتن از عراق به تهران و بعد از اونجا خب اومدن رفتن اصفهان و شیراز و خب تمام مسیرشون رو فیلم گرفتن. اولین اتفاقی میفته از داخل فرودگاه میاد بیرون، میگه چقدر رفتارشون خوب بود، نه از ما سوال کردن ما کی هستیم، از کجا اومدیم. گفت من اصلا فکر کردم من یک بریتانیایی باید خیلی سوال جواب بشم. بعد میاد و چقدر موج چی میگم مردم زیاد پیششون میرن و چقدر باشون انگلیسی خوب حرف میزنن مردم ما. یاد چی و اینا چقدر میندازه؟ سورپرایز بودن که ایران اون چیزی که داره این امکان داره بهشون پول بدن. همین میخوام بگم چون شما یه خارجی هستی. این همه خارجیایی که رفتن تو ایران و اینا گرفتنشون و به عنوان جاسوس گرفتنشون و بعد مبادلهشون کردن با زندانیای خودشون در خارج، با این همه خبری که میاد من فکر نمی‌کنم یه اینفلوئنسر یا یه کسی اینقدر جرأت داشته باشه بره. این اینقدر راحت آمریکایی پا شده اینفلوئنسر رفته ایران اصلا پولی چیزی ببین نشون میده، میاد میگه چقدر اینجا باز همه چی. یه دختری ایرانی بدون حجاب باش میاد صحبت میکنه، تلفنش رو میده. مجاهدین خلق هم از این کارا زیاد میکنه. به یارو میگه پاشو بیا پاریس، من تیکت تو میخرم، اقامت تو میدم. یعنی ما باید حواسمون باشه. من میخوام به یه چیزی اشاره کنم این وسط. الان جمهوری اسلامی فکر میکنه که مثلا با این حرکت این شکلی زدن الان دیگه همه فکر میکنن ایران گل و بلبل از لحاظ امنیتی و سیاسیش و پا میشن میان هم حالا سرمایه گذاری میکنن هم توریستش را میفته. ولی دقیقاً میخوام همینو بگم، شما اصلا بحث این نیست که چی رو نشون میدی، در واقع چی هست مهمتره. مثلا اینکه اون سرمایه گذاری که میخواد بیاد توی ایران سرمایه گذاری بکنه، خب اون اول باید ببینه امنیت مالی وجود داره توی ایران یا نه. 2 سال دیگه اگه مثلا سیاست های ایران به هم فرق کرد، دوباره مثلا با آمریکا خورد زدن به تیپ و تار هم دیگه، میخوان چی کار بکنن؟ یا مثلا توی ایران آیا دستگاه قضایی که مستقل نیست اگه این پس فردا به یه مشکلی برخورد بره کجا بگه که من بابا اصلا تحریم ها، بحث تحریم ها چی میشه، گردش مالی چی میشه؟ ولی بچه جدای از همه اینها ما یه سری ویدیو داریم که تصور کنیم خودمون. تقریبا منو یاد این عکسایی که نشون دادیم یاد اونا انداخت که تصور کنیم بدون جمهوری اسلامی چه اتفاقی میتونه بیفته. چقدر ما پتانسیل داریم توی کشورمون که وضع اقتصادی هممون بهتر بشه. یعنی رفاه برامون بیاد، سرمایه برامون بیاد، آینده برامون بیاد و ما هیچ کدوممون فکر نمی‌کنم چشممون به مذاکرات اینا دوخته شده باشه یا اصلا انتظاری داشته باشیم. باید مردم این موضوع براشون بیشتر، مطمئناً اون نسل جوانتر، اونی که صداش خیلی بلندتر الان، اون این موضوع رو بهتر از منی که حتی دهه 60 هستم و هنوز امید دارم بیشتر از من میفهمه اینا رو. میدونه که به هیچ کی نباید بسنده کنه غیر از خودش. خارجیه اگرم میاد براش کاری انجام بده، برای اون نمیاد کار انجام بده. خودش. برای خودشه، برای اینکه خودش هم بتونه پول بیشتر بذاره تو جیب خودش. اصلا نگران من و تو نیست. من و تو زمانی نگران باید باشیم که خودمون برای خودمون یه حرکتی رو انجام بدیم. امیدوارم که این برداشت باشه و یه وقت فکر نکنید که منی که اینجا نشستم دارم از روی شکم سیری به قول معروف یه حرفی رو میزنم. نه واقعا. منم اگر اتفاق خوبی بیفته، منم اگه جمهوری اسلامی نباشه، من هم انقدر خوشحالم تو این کشورم برمیگردم. چرا برنگردم آخه؟ واقعا. و میتونم بهترین موقعیت‌ها رو داشته باشم از همه نظر. نه مثلا 2 موردشو نام ببر. وقتی بریم تو تلویزیون ملی ایران این موقعیتش یکیش اینه که اصلا شما میتونی، یکی از آرزوهام واقعا، میتونی ایران رو تبدیل کنی به هاب، شاید مثلا میگم میدیای خاورمیانه، چیزی که در کشورهای دور و بر ایران اتفاق افتاده. ولی اصلا فکر کردن، رویا پردازیش هم بهش خیلی به نظر من جالبه که فکر کن بزرگترین شرکت‌های دنیا مثل دیزنی بیادش و مثلا در ایران سرمایه گذاری کنه. خب یک میدیا سیتی درست بشه که یکی از چیزاش فقط اون بیاد اونجا. پتانسیل فیلمسازی، کارتون، اصلا آقا میاد تو کشور 1001 شب اصلا در از بتونن همه چی بسازن. بله. خب بچه‌ها برسیم به آخه اینجا هر کی میشینه کلا. آره من اینجوری بودم رفتی تو اوج امیرعلی‌ها. آره نورم دقیقاً میدونی الان چرا فهمیدم این نور زیر نوری اسپاتلایت. آره. خب آرزو خانم شما امروز برامون یه حمایت کنیم داری؟ بله، امروز می‌خوایم در مورد یه خانمی صحبت کنیم، اسمشون نگار اسکندری علیپور هستش. در اصفهان شاهینشهر زندگی میکنن
و البته اهل جنوب کشور هستن. حالا کاری به این بخشش نداریم، بریم سراغ کارشون. ایشون کارهای هنری انجام میدن، دستسازه های هنری و با تکنیک های مختلف درست میکنن. اگه بخوام اسم بهش بدم، تلفیق آینه سنتی و خانه های روستایی هست کارشون. تصویراش هم یعنی رو آینه نقاشی میکنه ایشون. آینه رو ور میدارن، اون قاب دورشو با حالا یا نقاشی یا طرحهای برجسته مثلا با چیزهای مختلف درست میکنه. بعد کارهای سنتی، خیلی طرحهای سنتی درست میکنه که خیلی هم خوشگله. من خودم تصویراشو دیدم، اصلا دلم خواست واقعا یکیشو. ایشون 13 سال پیش، فردا دقیقا میشه 13 ساله که دارن این کار رو انجام میدن و خیلی جالبه که امروز ما توی برنامه داریم صحبت میکنیم در موردش. وقتی که فارغ التحصیل میشن از دانشگاه، میبینه که نمیتونه جایی کار بکنه نسبت به رشتهش، به خاطر اینکه همه تجربه کار نیاز داشتن که ایشون تجربه کار داشته باشه. میگه که یه روز رفتم توی مغازه یه آینه سنتی دیدم و خیلی خوشم اومد و رفتم شروع کردم تحقیق کردن راجع به این که اینا رو چجوری میشه درست کرد. چند تا کلاس رفت و بعدش یه عالمه پیج و این چیزا رو خودش تحقیق کرده و متوجه شده که چی کار باید بکنه و از اون به بعد دیگه شروع میکنه به ساختن این هنرهای دستساز. و الان تابستونا به نوجوونا و کودکان توی فرهنگ سراها و کانونهای فرهنگی آموزش میده که البته آموزش خصوصی هم داره. اگه کسی کاراشو دوست داشته باشه میتونه بهش سفارش بده که براش در خارج از کشورم انجام میده، میفرسته فکر یا نکنم. چون آینه است. البته من بگم من یه دونه از این خانم نخریدم، ولی این مدل آینه رو توی خونه دارم، ولی برای من یه مسافر از ایران آورد و خیلی سخت بود آوردنش، چون آینه است و میشکنه. دقیقاً. خیلی زیباست. بعد یه چیزی که در رابطه با کارشون وجود داره، ایشون تونسته بوده که نمایشگاه انفرادی برگزار کنه، اما متاسفانه توی این نمایشگاه خب یه سری مشکلات و چالشایی داشته. مثلا یه بنری گذاشته بوده اونجا که آدما بیان براش امضا کنن و این بتونه به عنوان یادگاری نگهشون داره، ولی به خاطر اینکه توی این بنره اسم یه شعری از الان خاطرم نیست درست سعدی یا حافظ بوده که توش به خاطر اینکه می و ساقی و جام بوده اجازه ندادن این بنر رو استفاده بکنه. یا اینکه مثلا یکی از آینه یعنی انجام دادن براش امضا کردن و اینا، ولی نتونسته بعداً ببرد. نه اصلا اجازه ندادن که بذاره اونجا که بیان. میگفت که مثلا یواشکی میومدن مثلا امضا میکردن. یا اینکه مثلا فکر کن مثلا می بود یواشکی مثلا دقیقاً خود میه مثلا. یا مثلا یکی از آینه هاشون یه پولی بوده از زمان رضا شاه که به خاطر اینکه این پول زمان رضا شاه بوده اجازه نداشته توی نمایشگاهش بذاره. یا اینکه یکی از آینه‌های دیگه سر شونه مثلا یه خانومی توش پیدا بوده و اونم اجازه ندادن بذاره. و خب با این چالشه که چطوریه که الان یک سری افراد نمیتونن این کارا رو انجام بدن، ولی یک سری افراد هنوز میتونن نمایشگاه خیلی خصوصی بذارن. مافیا وقتی میگیم سیستم مافیایی دقیقاً داریم از همین صحبت میکنیم دیگه. تو به واسطه توانایی‌هات پیشرفت نمی‌کنی، به واسطه کانکشن هایی که داری. چقدر شما نزدیکی به بدن نظامه که خیلی تاثیر داره که امکان داره خیلی شیک و پیک و مثلا چه می‌دونم تفکرات آزاد اینا باشی، ولی توی سیستم مافیایی حتما باید وصل باشی که بتونی آزادی رو داشته باشی. دقیقاً. حالا این خانمم میگه که یه نمایشگاهی هر سال توی دبی برگزار میشه که هنرمندا از سراسر دنیا میان اونجا و کاراشون رو به ارائه میدن و ایشون به خاطر خب وضعیت حالا دلار و وضعیت مالی که توی ایران هستش نتونسته حالا توی این نمایشگاه شرکت بکنه و آرزوش اینه که بتونه این کار انجام بده. هر سال برگزار تاریخ میشه. خاصی مشخصه من نمیدونم حقیقتش. ولی خب امیدواریم که ازشون حمایت کنن، دستسازاشو بخرن و بتونه که به آرزوش برسه. دقیقاً. و در جایی هستش که مثلا بتونیم کاراشو ببینیم و اینا، مثلا پیج اینستاگرامشون هستش، اگه بتونیم زیر تاثیر داشته باشیم. نگار آرت دیزاین هستش پیج اینستاگرامشون. خیلی بینندگان عزیزمون لطف میکنن اگه به پیجش سر بزنن، از کاراش بازدید بکنن و
بله دوربین 2 منم الان یه چرا لحظه روشن نمی آخه این یه همه لامپ روی چشمک این دوربینه میزنه. بذارین. وقتی چیزی یه دونه از این لامپا با پا بزنید دکمه روشن میشه چراغ بفهمید. خلاصه اگه به پیجش سر بزنید و از کارش بازدید بکنید تا این هنرمند کشورمونم بتونه به آرزوش برسه و در این نمایشگاه شرکت بکنه و هنر ایرانی رو به چشم و دیده جهانیان برسونه. و در کل هنری دارین، صفحه‌ای دارین، ما اینجا حمایت کنیم، مال شماست، زمان شماست، ما دوست داریم از شما حمایت کنیم، با ما در تماس باشین، هم معرفیتون می‌کنیم، هم بیاین توی برنامه مهمان ما باشین. هر چیزی میتونه باشه یا مثلا اگه مثلا یک بیزنس غذا باشه و شکمی برای خودم ببین میتونی بیای یا فقط تو کار هنر هست؟ ببین ما از کسب و کارهای کوچیک حمایت میکنیم. یعنی این کسب و کار میتونه غذا باشه، حتی داشتیم که مثلا یه نفر شیرینی میپخته. بله داشتیم توی آره داشتیم توی سمتنا یه خانمی ساندویچ درست میکرد، پشت ماشینش 206 بود میفروخت، بعد توی حمایت کوینه به اون مهمون شدن و بعد انقدر کارشون گرفت که مغازه گرفتن. آره اگه کارای این مدلی هم میکنیم با ما تماس بگیرید. ولی من خیلی از کسایی که توی ما حمایتشون کردیم پیام گرفتم که واقعا این حمایت کنیم و براشون تاثیر داشته. خیلی لذت بخشه. اصلا من میمیرم. یا من خیلی وقت از مادرای مثلا حالا دخترای جوونی که بودن مادرشون به من مسیج می‌زدن که دخترم خیلی خوشحال شدم کار دخترمو توی تلویزیون دیدم. اون پیامم خیلی برای من حس خوبی بهم میده. بعد چطوری با ما در تماس باشن؟ تو به اینستاگرام‌های خودمون فقط یه دایرکت بفرستن. من که خیلی منم خیلی وقت توی دایرکت برام میفرستن. ولی بچه‌ها الان زمان چیه؟ زمان سالی تاکه. سالومه. بریم ببینیم امروز از عمود خیمه برای ما چی داره. سالی جان که روز مهمی هم بود برای عمود خیمه فکر کنم. آره. سلام سالومه. مملکت که نیست دیوونه خونه است. نیروی انتظامی به جای اینکه تو خیابون کوچه پس کوچه بگرده ببینه کی مواد فروشه کی دزده اختلاسگرا رو بگیرن، تو کوچه و پس کوچه میگردن ببینن که کی ماشینش توقیفی داره برای کشف حجاب. حالا اگه ما زنگ بزنیم دعوا شده اینجا دوز گرفتیم، یه ساعت بعد میرسن، ولی تو کوچه و پس کوچه میگردن که ببینن کی توقیفی برای ماشین داره، نبرده ماشینش پلاکش مشکل داره و ماشین رو بگیرن توقیف کنن و هرچی بهش میگی که التماس میکنی که خودم میبرم پارکینگ میگه نه الا و بلا باید جرثقیل ببره. چرا؟ چون که براشون داره. واقعا متاسفم. امیدوارم این حقوقایی که میگیرید درد سرطان بشه براتون. سلام سالومه جان، اینجا سد لواسونه. ما هر سال می اومدیم اینجا تو این لوکیشن زیبا عکس می گرفتیم، پر از آب، ماهیگیری می کردن مردم. امسال که اومدیم شوکه شدیم. خشکه هیچ آبی نی. متاسفم برای این بی‌کفایتی واقعا. خدا امسال رحم کنه به همه. شهرداری منطقه 14 بعد این بدبختایی که دارن این وسیله جمع میکنن برن یه لقمه نون برای زن و بچه‌شون بیارن، میزنه اینه. نه این بدبختا مردم هم صداشون در اومده. ماشین شهرداری منطقه 14 است. خدا لعنتتون کنه. ببین داره میزنه. کثافت چیه دوز باشن؟ مردم به بدبختی رسوندین. مردم همه آشغال جمع کن شدن. حالا تازه داری اردم میدین. خدا ازتون نگذره. نه ببین نگاه کن. گفتم اینو بگیرم برای من و تو، شاید دردی از دل ما وا کنی. ما هر روز این صحنه ها میبینیم. درود، حال شما چطوره؟ خوبید؟ اجازه بدید یه حال و احوالی هم بکنیم با ارزشیای توی خونه. حال گندگوهای غزه نرای عمان برو چطوره؟ صلابت و اقتدار و هیبت و هیمنه حیدری حالش چطوره؟ از آزادی قدس شیف کردی به پاچمالی تو مسقط؟ احیانا تسمه پاره نکردید؟ یادش بخیر یه روزایی توی این مملکت
اگه آموزش پخت کتلت میدادی میومدن دستگیرت میکردن. حالا امروز رفتن با سرآشپز صاحب رسیپی کتلت مذاکره کردن. البته همونطور که هرچی تیم ملی میبازه هیچی از ارزشاش کم نمیشه، این اتفاقم هیچی از صلابت علی آقا کم نمیکنه. کما اینکه امام جمعه اهوازم گفته موضع حقیقی رهبری همونی که قبل گفته. ولی خب وقتی یه عده‌ای دنبال مذاکره‌ان، حضرت آقا موقتا میگه برید مذاکره کنید. آخه میدونید علی آقا دل رحمه، دلش نمیاد رو حرف یه عده‌ای نبگه. فقط نمیدونم چرا علی آقا در 30 سال و اندی وقتی دید یه عده کثیری با رهبری خودش، با حجاب، با شیوه حکومتداری، با 1000 تا چیز دیگه مخالفن، به حرفشون گوش نکرد. فقط به حرف یه عده گوش کرد که میخواستن مذاکره کنن. دست کم 10 سال ملت پیگیر دنبال براندازی هن. اینا فتنه است، ولی برید ما تحت قاتل قاسم سلیمانی رو ماچ کنید، اون مصلحته. بعدم انگار اینترنت تو مشهد قطعه، نمیخواید بهش رسیدگی کنین آی مسئولین. خب این به ضرر خودتونه ها. الان روی کرده جدید این مثل که اصلا آقای علم‌الهدی مخابره نشده. این بنده خدا همچنان تو نقش قبلی خودش مونده، فکر کرده هنوز باید مخالفت بکنه با مذاکره. برگشته توی نماز جمعه گفته مذاکره شنبه خلاف غرور ملیه. حالا همه ملیگرا شدن واسه من. بی‌توجهی به تکلیف شرعی و دینیه. بعد در ادامه واسه این که یاد مردم بیاره گفته برای این برجام لعنتی هم رفتن نشستن، حرف زدن، خندیدن، بعد با هم دیگه هم دست دادن. حاجی خوب شد صحبتاتو همونجا تموم کردی، یه ذره دیگه ادامه میدادی کار به تخت و این چیزا میکشید. این چه تصویر ذهنیه که از برجام مذاکره داری مرد؟ کجا بردن تو رو؟ چی بهت نشون دادن جای مذاکره؟ ولی خب استثناءً راجع به این دور از مذاکرات داری درست میگی. به عبارت فنی‌تر الان اینا زیر سایه موشک ترامپن. ترامپ هم وایستاده میگه یا توافق میکنی یا موشک رو حوالت میکنم. ولی همه این اتفاقا هیچی از صلابت علی آقا کم نمیکنه. یارو چپیده تو سوراخ، جرئت نداره بیاد بگه آقا چراغ سبز مذاکره رو من دادم، من اوکی دادم که اینا برن عمان، همه چی تحت نظارت و فرمان منه. به جاش میره میچپه تو سوراخ موش این زبون بستار میفرسته جلو. این موش بخوره اون صلابت تو رو. حالا البته این آقای علم‌الهدی رو نبینید که اینجوریه. این تفلک داغ داماد دیده که اینجوری شده. چون زمان رئیسی هم که اینا غیر مستقیم مذاکره داشتن با آمریکا سر احیای برجام، ایشون نه تنها مخالف نبود بلکه تازه پوز میداد که رأس تیم مذاکره کننده با آمریکا یه جوون نمازخونه. اما خب الان چون دیگه قرار نیست دومادش رهبر بشه، با مذاکره مخالفه. ولی بین همه اینا که دنبال اینن که بگن تیم مذاکره کننده خود سر رفته مذاکره یا علی آقا مجبور شده موافقت بکنه، من مالکشی روزنامه خراسان رو بیشتر پسندیدم. خدایی فارغ از نتایج مذاکره حقشه یه ماله طلایی از طرف بیت بدم به سردبیر این روزنامه. برداشته گفته مذاکرات ایران و آمریکا با مجوز رهبریه، اما در منظومه فکری ایشون امری مطلوب نیست. یعنی به عبارتی علی آقا ماچو میده ولی از ته دل نمیده، همچین باب میلش نیست. البته اصلا اینی که امروز اتفاق افتاد مذاکره نبود و نیست و فقط قرار بود آمریکایی‌ها اینا رو برانداز بکنن ببینن دلشون میخواد باهاشون مذاکره کنن یا نه.
So, Elizabeth, this is a meeting. It is not a negotiation. This is to really determine if the Iranians are serious about wanting to make the change. They, of course, are on their heels now with the success of Israel, the problems with Hamas, with Hezbollah, and the Houthis. So we're not even at a point yet here where we're talking about the details of a negotiation, but whether or not this terrorist regime of Iran is willing to try to do something for its own population and for their own continued existence. I mean, this is they're not exactly in a position right now to make any rules or make any demands. But Envoy Witkoff and any kind of negotiation, when and if it happens, of course, requires talking with the people at issue and sitting down at a table. And we still have to determine if Iran is serious about that part of the framework. خدایی از صلابت هم شانس نیاوردیم ما. شما صلابت میخوای همین خانومو ببین، حظ کن. حالا خودت میدونی علی آقا، ولی تو که واسه دستبوسی ترامپ رفتی عمان، خب این حرکت زودتر میزدی. همتی رو برکنار کردن، 2 تومن قیمت دلار اومد پایین. خبر مذاکره 8 تومن تاثیر داشت رو قیمت دلار. تازه زودتر اگر دست ترامپو میبوسیدی، حاج قاسم به اون وضعیت دچار نمیشد، فخریزاده اونجوری گرفتار نمیشد، اصلا شاید داستان 7 اکتبر پیش نمی اومد، حسن نصراللهتون به اون نکبت نمی افتاد، سنوار سقط نمیشد، هنیه هم روی تخت دچار پارگی نمیشد. حالا اینا رو دادی رفته که هیچ، 8 شبی عراقت هم منحل شد. از اون ورم که حزب الله گفته میخواد خلع سلاح شه. ولی اینا هیچ کدوم از صلابت علی آقا کم نمیکنه، از محبوبیتش هم کم نمیکنه. اینو جدی میگم. الان تحقیق کردن دیدن 99.5% توجه ها و تمرکز روی شخص مقام معظم رهبریه. تحقیق کردیم 99.5% فحش ها، ناسزاها، دریوری ها، جسارت ها، حرمت شکنی ها شخص مقام معظم رهبریه. به به. تازه اون 0.5% همون ارزشیایی هستن که هرچی بشه نمیخوان بفهمن، وگرنه همیشه انقدر عمود خیمه فحش میخورده. خب شما این شماره رو لطفا یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید. هم از طریق واتساپ، هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهای خودتون رو به دست من برسونید. و این هم آیدی تلگرام برنامه است. لطفاً روی ویدیوتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید. اگه اولش هم یه سلام سالمه بگید که من بسیار ممنون میشم. منتظر نظرات شما درباره این مذاکره هستم. با ادامه من و تاها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. بله، مرسی از سالمه عزیز، خیلی ممنون. بچه‌ها امروز می‌خوایم در مورد یه موضوعی صحبت کنیم که توی مجله نیوزویک منتشر شده و کلاً اومده اسم تیترش هم زده بود پندمی مجردها. یعنی یه جورایی مثلا کرونا که پندمی اومده و همه گیر بود و همه دنیا باهاش داشتن دست و پنجه نرم می‌کردن، اینم تشبیه کرده بود مثل اون. ولی اومده بود یه سری آمار و ارقام از آمریکا داده بود. مثلا اولین آماری که داده بود در مورد نرخ باروری در آمریکاست که 1.7 زایمان برای هر زن بوده توی 1 سال گذشته که خیلی پایینه، در صورتی که در حالت عادی برای اینکه بتونن اون جمعیتشون پایدار باشه یعنی نرخ زاد و ولد با نرخ مرگ و میر برابر باشه باید 2.1 زایمان برای هر زن میموده که خب این یه جورایی داره نشون میده که رشد جمعیت در آمریکا داره کمتر میشه. بعد اومده آمار افراد مجرد توی آمریکا رو مقایسه کرده بود که سال 2023 38 میلیون ممیز 1 میلیون نفر
مجرد بودن در آمریکا و سال 2024 14 این رفته بالاتر و شده 38.5. چه آماری داره میگه که 42% بزرگسالان والد نبودن. بله، یعنی که توی روابط، یعنی مثلا میتونه توی ازدواج باشه یا دوست دختر داشته، پارتنر داشته باشن، ولی انتخاب کرده بودن که بچه دار نشن. و خب این بچه دار نشدن خیلی میتونه باعث بشه که در 20 سال آینده جمعیت دنیا رو فقط مسلمانان تشکیل بدن که هنوز به بچه دار شدن اعتقاد دارن و هر تمامی مذهب‌ها هنوز، چون یهودی‌ها معتقدن که باید مثلا اینجوری جمعیتشون زیاد کنن، مسیحی‌های معتقد هم هنوز مثلا تو خود آمریکا که خب نسل ایتیستا فکر کنن منقرض میشه. نه و فکر کنم خب به حال تو وقتی میخوای بچه دار بشی باید یه سری شرایط رو بسنجی. علمان ها داره. آره. اصلا وقتی هم که الان میخوای بحث بفرمایید. نه شما بگو. من فکر میکنم که بحث کلا خب به خیلی چیزهای مختلف ربط داره که الان یه اتفاق داره میفته. از اولش بخوام بگم، اول که بعد از همهگیری کرونا یکم شکل روابط یک عوض شد، شکلگیری روابط عوض شد. یعنی که در حال حاضر من خیلی توی سوشال میدیا میبینم جوک‌های مختلف درست میکنن از دیتینگ توی سال 2024 و 2023. خب به خاطر کالچر و فرهنگ دیتینگی که عوض شده تو کل دنیا، روابط اول از همه شکل نمیگیرن که بخواد حالا به ادامه چه شکل نمیگیرن. یکی اینکه از نظر خودت که ببین حالا من نظر خودمو بهت میگم. من نظر خودم میخوام بگم. ببین در کل نه اون که اصلا ربطی نداره. چرا اونم ربط داره، ولی در کل فکر میکنم انتظارات تغییر کرده و کلا انتظارات آدما از کسی که میخوان توی رابطه باش باشن فرق کرده. یا اینکه اصلا طرف انقدر مشغول زندگی خودش هستش که وقتی برای در رابطه بودن و مسئولیت پذیرفتن یه ساعت کوتاهی داریم خوش بگذرونه، حالا هر کی بود بره بدون اینکه مسئولیتی نشه. من خودم اینجوری زندگی آدماست که داره تو همه این چیزا رو هم دیگه هرچی که مجردتر بمونی بدون درد سرتری. دقیقاً. شده نظر خودت الان من به شخصه واسه من خودم تجربه من به شخصه اینجوریه که من به خاطر اینکه الان توی سنی هم که تصمیم بالاخره گرفتم که میخوام بچه دار بشم و وقتی میخوام بچه دار بشم دیگه الان میخوام توی رابطه‌ای که میرم رابطه‌ای باشه که دیگه میخوام باش بمونم. قبلا این شکلی نبود. خب از این خوشم میاد الان با هم باشیم، حالا بعداً هم نبودیم. میتونه به خاطر چی باشه؟ به خاطر اقتضای سن باشه. اقتضای سنمه و تصمیمیه که گرفتم و حالا که میخوام اون شخص دیگه شخصی باشه که میخوام باش بمونم، میخوام باش خانواده تشکیل بدم، خب استانداردام متفاوته. باید یه سری چیزها رو حتما تیک بزنه که من بخوام که باهاش تشکیل خانواده. به قول معروف بزرگترامون که همیشه میگفتن همه چی خودش درست میشه، برو وارد. نه دیگه اینا گذشت. دیگه اونی که دندون میده نون میده و اینا کلا گذشته. دندون میده نون نمیده. اتفاقا که این نشون میده که در همه جای دنیا این حس به وجود اومده که خب خیلی خوبه شروع بکن خودش درست میشه اینا، ولی نشون میده که تنها در فرهنگ ما نیست، در خود اون شما آماری که داریم که در آمریکا هم همین اتفاق داره میفته. یه طرف میبینه که یه سری شرایط باید برام فراهم باشه تا من بتونم این کار انجام بدم. یا حتی حالا امیدوارم کسی یه وقت به من یه وقت بچه‌ها قضاوتم نکنه، حمله نکنه، ولی شاید در گذشته انقدر این چیز بوده که حسی که به هر حال یک مرد اومده میتونست یک زندگی رو شاید بیشتر بچرخونه، چون یه فرهنگی بوده که از همه جای دنیا همین بوده که مرد باید این کار بکنه. ولی الان میبینی در همه جای دنیا این میبینی که تمام به قول معروف خانم‌ها هم اتفاقا به این موضوع اشاره کرده بود توی این گزارش بود خودشون میتونن همه کار بکنن، بهتر از حتی یک مرد میتونه کار بکنه. کننده پشتیبان مالی خانم‌ها آقایون بودن. آره، و برای تشکیل خانواده یکی از راه‌های این که اون حمایت مالی رو داشته باشن ازدواج میکردن، ولی الان اینقدر خانم‌ها دیگه به استقلال مالی رسیدن و اینا که اون سطح توقعشون رو برده بالاتر از
تنوع هم میتونه باشه، تنوع طلبی که نه مثلا شما یه لحظه من میخوام الان نظر خودت رو در این رابطه بپرسم، چون آرزو نظرش رو گفت. تو نظرت در مورد کلا در مورد این حرفایی که زدیم، شکل نوع رابطه برقرار کردن عوض شده، تجربه تو چی بوده؟ خیلی سخته. ببین اولا من فکر میکنم که این دیتینگ اپ ها بسیار آپشن زیاد در اختیار گذاشته. آپشن رویایی رو جلوت میذاره. اینستاگرام، اون چیزایی که تو هر روز صبح و شب داری می‌بینی توی تیک تاک، اینستاگرام، یوتیوب، یک زندگی رویایی از هر شخص رو می‌بینی، استانداردهای غیر واقعی، و ناخواسته توی ذهنت اینا هی ساخته میشه که خب من که اینو نمیتونم داشته باشم، من که نمیتونم این کار کنم، این نمیاد با من که، این میدونی ناخواسته اینا به وجود میاد برات و خب تو همیشه از پشت این شاید مثلا یک حالا چتی هم بتونی بکنی، ولی اگه در دنیای واقعیش برسه اینقدر اولا چون درگیر کاری، صبح میای شب میری خونه، اینقدر انرژی و زندگیت وقتت رفته که تو اصلا و این چیزایی که توی سوشال میدیا میبینی اینقدر اینا کامبینیشنش برای تو عجیب غریب شده که تو خودت رو در یک جایی نمیبینی، در جایگاهی که من بتونم اون حرکت رو انجام بدم. یا امیرعلی اصلا هموناست که آمادگی رابطه رو نداره به خاطر شرایط سخت زندگی. آره و یا اینکه واقعا سخت، یا اینکه تو داری با خودت ناخواسته میگی که خب من الان این کار رو انجام میدم، مثلا میگم مثلا یک نفر میرم باهاش میکنم صحبت کردن و بعد یه دفعه فردا یه چیزی دیگه میبینی و ناخواسته اون شاید میگی خب امیرعلی زشته. نه حرفامو میزنه. نه دارم روایتگری میکنه، خودش داره روایتگری میکنه. شرایط میگم شرایط در دنیا یک جوری داره میره جلو که تو این ناخواسته میگی که من الان دل نبندم، نمیتونم به کسی دل ببندم، شاید یکی بهترش بیاد، شاید یکی پولدارترش بیاد. ولی بچه‌ها خب شما تا حالا خب شما دو تا تجربه ازدواج نداشتین، من داشتم و خیلی لایه ها و زوایای پنهان و ناپنهانی داره که خیلی سخته به نظر من. الان فکر میکنم ولی در نسبت به چند سال پیش یا نه از همون اولم سخت؟ نه اون موقع مثلا من 20 سالم بود، معیارم این بود که مثلا طرف قدش از من بلندتر باشه من اوکی ام، فقط تنها معیارم همین بود. ولی الان میخوام خب یه دختر 20 ساله بودم، آرزو به حال یه چیز بود تو ذهن ساختی برام. آره ولی الان دارم به این فکر میکنم هنوز اون آپشن قد بلنده هست همچنان، ولی خب مثلا خیلی چیزای دیگه بهش اضافه شده. حالا من یه چیز به شما میگم، اگه یه زمانی بیر دقیقه یه لحظه ببین اگر یه زمانی الان داریم یه آپشن قد بلنده هستش، اگه یه زمانی یه نفر بیادش که اون آپشن قد بلنده نباشه ولی همه جای دیگه تیک بزنه، نه عجب امکان نداره. از 20 سالته نه تو الان داری میگی من 20 سالمه، الان من میگم یه لحظه صبر کنین، یه لحظه آرام باشین تا من جوابمو بدم به شما. ما با بچه‌ها اینجا صحبت نمی‌کنیم. امیرعلی ببین کی داره این حرفو میزنه. من همین الان داشتم من میخوام بگم کسی که اصلا قدش بلند نباشه به چشم من نمیاد که ببینم با آپشنا رو داره یا نداره. آخه اصلا به اون مرحله آپشن داره نمیرسه. یعنی این ولی در کنار یعنی دیگه اون تنها چیزه نیست، در کنارش خیلی چیزای دیگه اومده، برای همین انتخابای منو خیلی محدودتر میکنه. بسیار عالی. چرا من فکر نکنم. ولی من خیلی دوستم بدونم که مثلا اگه توی کامیونیتیمون هم اگه فرصت داریم هنوز، حالا کسی دوست داره در این مورد با ما صحبت کنه، نظرش رو بگه. آره اگر خودم یکی از مشکلاتم اینه که حالا میگم یه سری استانداردها هست به خاطر اینکه قضیه‌ام یه شکل دیگه است، اینا رو دارم و بعدش این شکلی هم هست که خودم هم یه جوری شدم که تند و تند کنسل میکنم آدما رو، یعنی سریع یه چیزی میبینم مثلا تکست ولی یک چیزی هم من جواب میده کنسل میشه. تو از اونایی که سریع کنسل میکنی؟ آخه میدونی در خانواده‌ام تشکیل بده. ببین نه در گذشته تجربه به من ثابت کرده که رد فلگ های یک نفر رو در نظر بگیرم و وقتی که نگرفتم و مثلا گفتم خب حالا مثلا این که چیز کمیه، بعدن وقتی که رابطه رفته جلو دیدم نه اکچولی این نمایانگر چیزهای بزرگتری بوده که من باید توجه میکردم. حالا من یه سوالی الان میگم من دیگه زندگی من اونقدر طولانی نیست که بخوام به آدما وقت بدم امتحانشون بکنم ببینم این خود درست بود یا نه، یا اینکه وایسم سرشون که بخوان درست رفتار بکنن. خب درسته، ولی شما فراموش نکن هر کسی با یک مدل تربیتی به
به قول معروف اومده جلو، هر درست. کسی یک جامعه یک جوری باش رفتار کرده که اون شخصیتش شکل گرفته. ولی الان تو خب اینا داری میگی اینا مثل انگار رد فلگ بوده برات دیگه که نادیده‌شون میگرفتی. آره. ولی از الان به بعد یعنی کسی اگه مثلا به دیر جواب مثال بده نمیذاری شاید طرف تو اون روز خودش حالش خوب نبوده، خب ببین میگی من سریع کنسل بچه‌ها خیلی موضوع رو دوست داشتین. به نظرم جالبه موضوع پرسشگری داری می‌کنی همین چیزا. ببین نه اینجوری نیستم که بدون دلیل آدم چی بهش میگن غیر معقولی نیستم من. خب اگر مثلا شما جواب تکست رو بری یک روز ندی، من صبر میکنم که ببینم دلیل شما برای اصلا میای خود توضیح میدی یا نه، یا برات خیلی عادیه که جواب ندادی و اصلا فکر میکنی که من نباید انتظار داشته باشم که تو حداقل توضیح بدی من سرم شلوغ بوده، بعد سرم شلوغ بود اینجوری بود، اوکی تموم شد رفت. اگه دوباره انجام بده، 3 باره انجام بده، 4 باره انجام و من ازش میخوام که خب تو اگه قراره میدونی سرت شلوغه، خیلی راحتی که یه تکست بدی بگی که من سرم شلوغه، نمیتونم امروز مثلا جواب این خیلی چیز راحتیه که خیلی ها انجامش نمیدن. بهش میگن کامیونیکیشن. تو شما بلد باشی که صحبت کنی، انتقال بدی حرفا رو که من این چیزی که متوجه شدم چیزا رو من همش با انگلیسی چیز میکنم، فارسیاشو نمیتونم الان بگم. و همین دیگه تو بتونی انتقال بدی اون حرفی که اون چیزی که باید رو بتونی انتقال بدی به طرف مقابلت. و اینا بخونم نه که ما اینجا نشستیم، یه لحظه که علی اینجا نشسته، یه مدلی که من دارم حرف میزنم ولی یکی نوشته که من خیلی دارم اقتصادی فکر میکنم. اتفاقا من یکی از اون آدم‌ها اصلا این برچسبه به کسی که نمیچسبه همینه که نمیتونم فعلا تمرکز کنم، چون هر چی که دارم به باد میدم و که به باد نیستم. دست و دل بازترین آدمیه که من واقعا صبر کن میخوام اینو بگم. حالا یکی داوود نوشته که آقا یکی نوشته انگار بولهوس هستن آدم‌ها اینا. داوود من جواب داد که اصلا بولهوس واژه قشنگی نیست. توی دنیا از هر کسی یه دونه است، چرا باید محروم کنیم خودمون رو به قول معروف از این جور چیزا؟ مثلا حرفشون جالبه. کاش میشه این بحث رو کلا ادامه میدادیم. بحث بعدی کنسل کنیم. نه خب بحث بعدی خیلی به شما اگه تونستی کنسل کنیم. رد فلگ. یه خانواده که تشکیل میدیم و بچه دار میشه، خانم آرزو که شما که میخوای خارج از ایران صاحب بچه بشی، بذار من سینگل به گور میشم میره بیکار. یه چیزی میگم. علی نوشته که من تا جایی که جا داره مجرد میمونم، فعلا هم تو دهه 20 زندگیم هستم، راضیم. تو خیلی کوچولویی هنوز بمون. آره فعلا مجرد. من خودم نزدیک 3 سال تمام هر کی میگه چرا تو رابطه نیست، میگم نمیخواستم باشم. من الان تازه 6 ماه 1 سال تصمیم گرفتم که اوکی حالا کانسیدر کنم آپشنال. چرا آقا پس همین بچه شروع کنید. ولی نه میدونی چرا؟ به خاطر که زندگی مجردی یک سری به نظر من یک سری راحتی ها ناخواسته میاره. یه چیزی که تو برای خودت هستی یا خودت هر کاری بکنی به کسی قرار نیست جواب بدی، خودت همیشه مجبور نیستی. البته روابط چیزام قرار نیست جواب پس بدی، ولی خب راحتی هر کاری دوست داری. یعنی هر ساعتی دوست داری میری خونه. تنهایی باید تقسیم به هر دو طرف این حس میده که من چرا در نهایت بعضی وقتا دلش میخواد شب که میره خونه یکی باشه در برش باز بکنه بگه 100% بگه غذا اگه هر دوتاتون فول تایم کار کنید. من مثل که زن میخوام اینجوری که گفتم مدلی که در باز کنه. معمولا آقا زندگی مدرن یعنی که شاید آقای خونه نشد. من واقعا نمیخوام. خب بچه‌ها حالا از بحث وقتی که تشکیل خانواده اینا می‌گیم و صاحب بچه میشین در کشورهای اروپایی این بچه‌ها خیلی پر. نه اینجوری نگو. کشورهای اروپایی بچه‌ها بنیان یک خانواده. بخوام بریم به واسطه اینکه قوانین حمایت از کودک و نوجوان در این کشورها هست بچه‌ها پررو شدن. شما پس مشخصی که اصلا نمیخواید تشکیل زندگی بدید. بعد به من میگه بچه‌ای. نه بعد به من میگه مشخصی که تشکیل زندگی بدید. نه ببینیم بذاریم ما بینندگانمون قضاوت کنن. شوخی میکنم من که واقعا نظر و قصدم این نیست. الان می‌خواستم یکم جو عوض شه الکی. خب ولی ببینید الان یه بحثی توی خود بریتانیا هم وجود داره که آیا این قوانین حمایت از حقوق کودکان و نوجوانان قوانینش که درسته، ولی آیا پلیس به اندازه بیش از اندازه داره توی مسائل خانوادگی دخالت میکنه یا خیر؟ خب ما مثلا یه کشوری داریم مثل ایران که پدر میتونه بره بچه‌شو حتی بکشه، باشم میگه مال من بوده دیگه. هیچ قانونی هیچ قانون بازدارنده‌ای وجود نداره که بچه رو
حمایت بکنه، بچه بتونه جایی وجود نداره که اگه بچه کتک خورد، اگه باش بدرفتاری شد یا هر اتفاقی براش افتاد بتونه بره اونجا و کمکی بگیره. اما خب توی کشوری مثل بریتانیا یا خیلی از کشورهای دیگه قوانین سفت و سختی هست که مثلا اگه بخوام براتون مثال بزنم، بچه زنگ زده به پلیس که به پلیس داره میگه که چی، مامان من بستنی منو خورده، پاشین بیاین مثلا چه، و پلیس موظفه که بره و چک بکنه که چه اتفاقی افتاده اونجا. دیگه. دقیقاً بچه 4-5 ساله زنگ زده به پلیس که آقا پاشین بیاین اینجا حق منو یکی خورده. بعد رفتن مامانه اصلا برگاش ریخته، میگه تو واقعا زنگ زدی پلیس بیاد من یه بستنی خودم. اگه دختر من میخواست برای اینکه خوراکیاشو خوردم زنگ بزنه به پلیس، منو بعد تو زندان میبودم. یعنی ولی شده مثلا بحثتون بشه که چرا خوراکی منو خوردی، یا نه مثلا بچه‌ای که میگه نه من این بچه نگاه به خود مامانه اصلا نمیدونه بچه مامان شوکی که هست اینطوری شده. و بعدش هم مثلا بچه رو به خاطر اینکه چه میدونم ساکتش کنن، فرداش پلیسا براش بستنی بردن. خود پلیسا خب پس ولی خب من میگم که این دوربین ضبط شده پلیس و برای همین مدل میتونیم پخشش بکنیم. و اینکه من بخوام یه چیزی بگم، من خودم یه بار با دخترم بحثمون شد. خب بحثمون شد، صبح پا شدم که لپتاپو باز کردم که مثلا ایمیلامو چک کنم و اینا، دیدم توی سرچ گوگل سرچ کرده چایلد ابیوز. بعد من اینجوری بودم، من نه داد زدم نه حرف بدی، فقط باش بحث کردم که این کارت بده، ولی اینقدر بهش برخورده بود که الان میدم دست. حالا میخوام اینو بهت بگم، ببین الان یه چیز دیگه، این که ویدیو قدیمی بود، اما یه چیز جدیدی که پیش اومده، یه خانم خونه مامانش بوده، پلیس در رو میزنه و بهش میگه شما 2 آیپد دزدیدی. میگه نه من نمیدم و فلان بهمان. اینو برمیدارن چیکارش میکنن، دستگیرش میکنن و میبرنش و عکس ازش میگیرن. و ببخشید یه خانومه توی خونه بوده، توی خونه مادرش بوده، خود سر به مادرش بزنه. یه خانومه که مثلا میان سال بودن، 2 بچه داشتن. با آیپدای بچه‌ها میرن اونجا. آقا داستان من الان اسپول کردی، یه جوری تعریف کردی که متوجه نشدن. ببین چیز میشه، اینو شروع میکنن میرن بهش میگن تو 2 آیپد دزدیدی. میگه نه اینا آیپدای خودمون بوده فلان بهمان. این خانومه رو به خاطر اینکه همکاری نمیکنه دستگیرش میکنن، میبرنش بازداشتش میکنن، چندین ساعت توی بازداشت بوده، نمیدونم اثر انگشت ازش میگیرن فلان. حالا داستان چی بوده؟ این واسه اینکه بچه‌هاشو می‌خواسته دیسیپلین کنه، یعنی که این دیدی مامان بابا میاد مشقشون رو بنویسن، مشقاشو دقیقاً واسه اینکه این بچه‌ها مشقاشون رو بنویسن، آیپداشون ازشون میگیره. و حالا نه بچه‌ها ولی همسر سابق میبینه آیپدا نیست، گزارش چی میده؟ پلیس دزدی میده. خب که اینا دزدی شده و پلیس میره با اینکه همسر متوجه نمیشه که تو خونش هیچ اتفاق دیگه نیفتاده، فقط 2 لپ همسر سابقشون بوده. ببین و حالا بحث دقیقاً این اتفاقی که افتاده، این خانومه انقدر تروماتایز شده و در آخر پلیس اومده خب آزادش کرده و گفته که ما اصلا نباید توی همچین مسئله، هنوز تو ذهنش حق داشته که ایشون این آیپدا رو بگیره. و اصلا الان این بحث رو باز کرده که آیا پلیس باید انقدر توی مسائل خانوادگی دخالت بکنه؟ آیا اولویت‌های دیگه‌ای نباید داشته باشه؟ ببین این دخالت توی من نمی‌بینمش. آره من این دخالت نمی‌بینم به خاطر اینکه یه مراحل قانونیه که برای دزدی، وقتی که یه ریپورت دزدی میره واسه پلیس، یه سری مراحل قانونیه که باید طی بشه و اون مراحل قانونی پلیس هم از اول نمیدونسته که این خانومه به چه دلیلی این آیپدا رو برداشته. ریپورت اومد که آقا مثلا به این دلیل نبوده و این مراحل قانونیشه. اون تلفنی که حالا مثلا به بچه زده بستنی منو خورده و اینا، من اینجوری بهش نگاه میکنم و دوستم، چون خب بالاخره ما از جامعه اومدیم که هیچ حمایتی از حقوق کودکان نمیشه و من همیشه یه صحنه توی ذهنم مونده که عید بود، ما رفته بودیم بیرون و یه خانواده‌ای بودن که پدره شروع کرد بچه رو زدن، یه بچه 4-5 ساله. من موقع خودم بچه بودم، خواستم برم بگم نکن نزنش، نه عمم نذاش، گفت به ما چه. مثلا بعد دیدم مثلا پلیس هم اون طرفه، پلیس هم دخالت نمیکنه. این همیشه تصویرش زنده توی ذهن منه که چرا هیچی نگفت، چرا گفتن چون پدرشه پس حقشو داره این کارو بکنه. نه این به نظر من اینجا اشتباهه. درسته اینجا پلیس باید وارد شه. همونجا وقتی اون بچه از بچگی میفهمه که این بچه قراره پرورش بره با
بزرگ بشه، حالا بره توی رابطه‌ای که آزارگر باشه، پارتنرش، اینا بدون یه قانونی که هست تو رو حمایت بکنه تحت هر شرایطی که فکر میکنی حق و حقوقت ضایع شده. حالا آره به نظر ما مسخره است که پلیس برای بستنی پاشه بره در خونه یکی، یکم بی‌دردی هم میاد این قضیه دیگه. میتونه، ولی داشتیم جوک میگفتیم موقع اگه اینا به حجابشون گیر میدادن پلیساشون انقدر بیکار نبودن سر بستنی. ولی نه، یه چیز دیگه هم هستش که نشون میده که یک بچه کوچیک 4 ساله دارین میگین دیگه، چقدر به هر حال میدونه قانون رو، یا یک چیزی متوجه شده که باید به کجا زنگ بزنه، چی باید بگه. حالا با اون ادبیات خودش، مدل خودش توضیح داده، ولی این حس رو به هر حال داده به پلیس که من در این موقعیتی هستم که نباید باشم. و یه چیز جالب دیگه که چند سال پیش اتفاق افتاده بود، به خاطر موضوعش دیگه. دختر 4 ساله مادرش مشکل قلبی داشت و یهو حمله قلبی بهش دست میده، میفته روی زمین و دختره حتی سوادم نداشته، ولی 999 گرفته. و من میخوام امروز من داشتم مکالمه‌اش رو دوباره با پلیس گوش میکردم. پلیس جوری این بچه رو روی تلفن نگه داشته که آمبولانس بتونه اون محل، اون لوکیشن رو پیدا کنه و بره، در واقع جون مادرش رو اون تلفن نجات داده. بعد طرز حرف زدن پلیس با بچه، مامانت کجاست، قفسه سینه مامانت بالا و پایین میره، نمیدونم چند سالشه، بعد میگه من حتی نمیدونم مامانم چند سالشه. ولی اون صبوری که پلیس خرج میکنه که مثلا حتی پست کدشون رو بلد نیست بگه، کد پستیشون رو نمیتونسته بگه چون سواد نداشته اینا، ولی خب این اتفاقا میفته. مشابه اینا یه تقریبا داشتیم چندی وقت پیش، یک کودکی توی یک جاده ایران تصادف کرد، یه چیز شده بود و آمبولانس ایران چقدر قشنگ باهاش صحبت کرد. به نظر از اون خانومم تقدیر کردن، از اپراتور اون افرادی که بودن اونجا، واقعا خیلی جالب بود. به نظر من همین آموزش دادن از سنین کودکی به نظر خیلی چیزه خب ببین اینا مهمیه که به مدل درست ولی آموزش داده بشه و به طرف اینکه این پلیس تو ازش هیچ وقت نباید بترسی، این کسیه که به تو میخواد کمک کنه. ما زنا اصلا، ما زن ایرانی اصلا پلیس برامون یه تعریف دیگه ای داره. یه بار به خدا من یه بار داشتم میرفتم توی ایستگاه، یه کارناوال بود، نمیدونم چی بود، خیلی شلوغ بود و پلیس وایساده بود که همه چی درست باشه. خب و من داشتم میرفتم توی ایستگاه، تازه از ایران اومده بودم بیرون، داشتم میرفتم توی ایستگاه، انقدر اینا رو زیر چشی نگاه میکردم، اصلا خودم نبود، انقدر داشتم عجیب رفتار میکردم، به من ایستادن، به من گفتن چیزی باته، چی گفتم به خدا من ایرانی ام، من کلا پلیس نو. تازه خود تا بهش گفتم من ایرانی ام، ترس از فوبیا پلیس دارم، خودش میدونست قضیه چیه تو ایران. بچه اصلا یه بحث دیگه هم که من حالا این الان به ذهنم رسید دوست داشتم بگم، اینی که تو از بچگی یاد بگیری که برای مشکل راه حل پیدا کنی یا به همسایه ها و دیگران میفهمن که اگه کسی مورد آزار قرار میگیره نه وایسی فقط نگاه کنی بگی چون پدرشه. اون اتفاقی که من شاهدش بودم و منم بچه بودم به من یاد میده که اگه پلیس پس فردا به حجاب فلانی نگار داره به تو ربطی نداره، تو هم وایسا فقط نگاش بکن. ببین همین شده که تو جامعه الان به هر حال تا یک جایی میبینی که یک سری فقط نظاره‌گر هستن در یک سری شرایط، به خاطر اینکه از همون سنین پایین‌تر هیچ وقت این حس دفاع کردن از همدیگر رو نداشتیم، هیچ وقت این همیشه این بوده که مان اونه دیگه، من که نیستم فعلا. و میدونی این ناخواسته این حس رو به وجود آورده که آقا تا زمانی که برای خودت موضوع مهم نشده، خودت تحت فشار نیست زندگی، هیچ وقت نگران کسی نباش که خب یک جاهایی الان که بزرگ شدیم میبینیم چقدر ضرر خودمون شده و چقدر ماها رو ترسو بار آورده، چقدر ماها رو نگران از این که اگه سوال بکنم چی دربارم فکر میکنه، نکنه برای خودم بچه. و خب من واقعا متاسفم از این که من خودم همچین اتفاقی برام افتاد در جامعه‌ای. ولی یاد میگیریم دیگه. امیدوارم که نسل جدید همین بحث این حسو داشته باشه. باعث میشه که یاد بگیریم. که دیگه بگیم. منم یه چیز کوچیک دیگه میخوام بگم. اگه 30 ثانیه است. چرا نشه بچه اون که میتونم یه حالا یه 2 ثانیه. خب امیرعلی مثل که بهش خوش گذشته. این صندلی چیز داره. نه شما بگو حرفتو اگه اشکال نداره. نه من راستش من دوست دارم حرفشو بگه. من چون هیچی تو گوشم دیگه نذاشتم. من دوست دارم حرفشو بگه ولی متاسفانه من پروموت کنم این موضوعی رو. مشکل داره. خیلی سریع لطفاً پروموت کنین. ببین پس من اسم پروموشن رو بیاری درست میشم. خواستم بگم که تشکر ویژه کنم یک بار دیگه از تمام افرادی که تو این مدت تو این چندین ماه همراه ما بودن، از
k@2024 از شوان عزیز، از سیا، از 2-3 نفر دیگه که اینجا اسمشون نمیرن به درستی. واقعا امروز دیدم باز هم یک بار دیگه گیفت های بسیار زیادی دادن. واقعا تشکر میکنم از همتون. حمایت شما و تمام افرادی که تا الان به عنوان من و تو فنز و سوپر فنز هستین به ما کمک داره میکنه که بتونیم به صورت رایگان همچنان برنامه‌مون رو برای داخل کشور ادامه بدیم. ولی راهمون بسیار سخته، بسیار سخته و این دوستانی که دارن من و تو هاب رو به شما هدیه میدن خیلی موقعیت خوبی میشه که اگه شما امکانش باشه بتونید این رو تبدیل کنید خودتون به من و تو سوپر فنز یا فنز. به ما کمک میکنه که بتونیم ادامه بدیم. در واقع به هممون کمک میکنه دسترسی به اطلاعاتی داشته باشیم راه که بسیار سختیه. بله. ولی در این شرایط خاص نیاز هستش به یک مرسی امیرعلی که همیشه اینو باز یه بار دیگه بگم که واقعا نه اینجا واگیر میخوای اینو بذاری توی گوشت به نظرم لازمه که بذاری. خب اتفاق افتاد که اساس نه من معذرت خواهی میکنم. حرفایی که آخه هاب دو هم میتونست بزنه رو من زدم. مرسی لطف کردید. خیلی ممنون بچه‌ها از شما. تینا علی عزیز اون طرف منتظر شما هستن که به تلفن‌های شما جواب بدن. من اینم باید خاطر نشان بکنم که بعد از تینا و علی ما دوباره میز خبر رو داریم با یه سری آپدیت‌های خبری جدید و ما امروز این طرف استودیو با شما خداحافظی می‌کنیم. خانم ها آقایان دوباره شروع شد. یک روز میشنویم سازش کردند، گفتگوها مثبت بود، فردا میشنویم منفی شد، سازش نکردند. یک روز میشنویم فلانی میگه اون یکی گروه تعامل کرد، بد شد. یکی میگه تعامل نکردند، چنین و چنان شد. اما سازش برای کی؟ مثبت برای چه کسی؟ برای من، برای شما، برای مردم ایران، یا برای دونالد ترامپ و مردم آمریکا، یا برای حکومت اسلامی، یا برای بنیامین نتانیاهو؟ این از اون سوال‌هاییه که من فکر می‌کنم باید جدی در موردش حرف بزنیم. برای همین می‌خواستیم از همه شما دعوت بکنیم امروز تماس بگیرید با ما و نظرتون رو درباره آنچه که امروز در عمان اتفاق افتاده، یعنی مذاکره میان قاتل شهید سلیمانی و نمایندگان علی خامنه‌ای در میون بگذارید. بسیار هم هستند کسانی که فکر میکنن این مذاکره میتونه برای مردم ایران هم مثبت باشه. بسیار هم هستند، شاید در اکثریت، که معتقدند دفعه های قبل که اثری نداشت این بار هم اثری نداره. به هر حال مهم هست که تماس بگیرید و این گفتگو رو در این بزنگاه بسیار سخت و پیچیده تاریخی با هم انجام بدیم. شماره تلفن ها رو به زودی زیر صفحه تلویزیون خواهند گذاشت. قاتل شهید سلیمانی هم که میگم نقل قول کردم مقامات جمهوری اسلامی رو. شماره تلفنی که هستش میتونید با ما تماس بگیرید 0044 16 15 630 913 هستش. تینای عزیزم که ما از روی مبل و صندلی نقل مکان کردیم امروز با اینجا. تینا چی فکر میکنی؟ به هر حال تو به عنوان سردبیر اتاق خبر تلویزیون من و تو خبرها رو از نزدیک دنبال میکنی. آنچه که امروز اتفاق افتاد و مقامات جمهوری اسلامی از یک سو نماینده فرستادی دونالد ترامپ برای انجام این مذاکره از سوی دیگه اون رو سازنده و مثبت خواندن. اما ما پیام‌های دیگه هم میشنویم، از جمله همون سخنرانی که پخش کردیم، گفتگویی که پخش کردیم از تامی بروز، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا. برداشت تو چیه؟ اول از همه همونطور که خودت اشاره کردی علی، خب من از صبح دارم فضا رو مشاهده میکنم. قطعا تو از هر دو سو داری یه سری روایت‌های مختلفی رو میشنوی. به خصوص از سوی جمهوری اسلامی یه پروپاگاندایی وجود داره که از صبح شروع شده. من مثلا صحبت‌هایی که عراقچی قبل از این نشست یا گفتگو داشتش راجع به این که بله ما از موضع برابر و نمیدونم شرافتمندانه و این حرفا، راستی چیزی که داشتم در جلسه صبحگاهی با تیم خبر راجع بهش صحبت می‌کردم، اون چیزی که توجه خودم رو اتفاقا جلب کرد و فکر می‌کنم که اتفاقا در هیچ رسانه‌ای برجسته نشد به غیر از من و تو، صحبت‌های سخنگوی وزارت خارجه آمریکا خانم تامی بروز بود و بسیار برام جالب بود که دو نکته در این سخنانشون اهمیت داشت. یکی این که
ایشون گفتن این مذاکره نیست، یک نشسته. و اگر که این دقت بهش میشد، این هیاهویی که وجود داره به نظرم پیش نمی اومد. برای اینکه خب واقعا هم شما میبینید وقتی همچین مسئله پیچیده‌ای در عرض 2 ساعت و خورده‌ای تموم میشه داستانش و هیئت جمهوری اسلامی خداحافظی میکنه، آمریکایی هم خداحافظی میکنه، همه برمیگردن میگن هفته دیگه، این یعنی مذاکره‌ای در کار نبوده، نشستی بوده که تازه بیان بگن که آیا ما حاضریم وارد این مذاکره بشیم یا خیر. یه نکته دیگه هم که ایشون اشاره کردن، تامی بروس گفتش که رژیم تروریستی در ایران در جایگاهی نیستش که بخواد اصلا برای ما شرط و شروطی بذاره یا مواردی رو بخواد معین کنه، بنابراین جایگاهش هم مشخص کرد. اما جالب تر از اون برای من خیلی، حالا نمیخوام اصلا برداشت خاصی وجود نداره، به اضافه این که فکر میکنم که ما ملت ایران در این معادله نیستیم. یعنی اینکه آمریکا قاعدتاً و به درستی به دنبال منافع خودشه، در هیچ جای این گفتگوها اشاره‌ای به مردم ایران یا ملت ایران هیچگاه نشده. حتی شرط و شروطی که خب بسیار هم خوب بوده، محدودیت‌های روی جمهوری اسلامی. از طرف دیگه برای جمهوری اسلامی هم همینطور. ما ملت ایران در این معادله جمهوری اسلامی نیستیم، چون جمهوری اسلامی به فکر بقای خودش هست، کاهش فشارهایی که درش وجود داره، بر روش وجود داره، تحریم ها، خطر موجودیتی که باهاش مواجهه به دلیل تهدیداتی که وجود داشته. بنابراین ما ملت جدا هستیم، متاسفانه الان دولت ملی نداریم، بنابراین ما باید خودمون مشخص کنیم که در این راهی که هستیم کجاییم و به کجا خواهیم رفت. یه نکته دیگه که می‌خواستم اینجا بگم، برخلاف اون ادعای جمهوری اسلامی که میدونید اینا اگه که به قول یکی از همین اصولگراها یا ارزشی‌های توییتر که اگر نقل به این میکنم دونالد ترامپ دهن لقی نمی‌کرد اینا صداش رو در نمی‌آوردن، چون بسیار بسیار شرایط تحقیرآمیزی بود. برخلاف ادعای جمهوری اسلامی که گفته مذاکرات متمرکز بوده بر مسائل هسته‌ای، اتفاقاً بر اساس اطلاعاتی که یک منبع عمانی به خبرگزاری رویترز داده، برخلاف این ادعا جلسه 2 ساعته امروز تلاشی بوده از جانب آمریکا برای تنش‌زدایی منطقه‌ای که میشه گفت شاید اون خصم جمهوری اسلامی علیه اسرائیل، حمایتش از گروه‌های مختلف تروریستی در منطقه، تبادل زندانیان آمریکایی و دستیابی به توافق‌های محدود برای کاهش تحریم‌ها در ازای کنترل برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. یعنی می‌بینیم که این روایت‌هایی که میومد ما فقط سر مذاکرات مسائل هسته‌ای می‌خوایم بریم مذاکره کنیم، از جانب آمریکا هم رئیس جمهور ترامپ میگفتش که اینا نمیتونن بمب هسته‌ای داشته باشن، بسیار مردم خوب و جالب و عالی هستن، منتها نمیتونن. به نظر میرسه که پشت درهای بسته فشاری که جمهوری اسلامی داره متحمل میشه بسیار بسیار زیاد هستش. شیرین از تهران با ما تماس گرفته. اگر اجازه بدی با شیرین صحبت بکنیم، بعد نظر تو رو بشنویم که میدونم از نزدیک جز به جز آنچه که اتفاق میفته رو دنبال کردی و شنیدنی خواهد بود حرفت. شیرین جان از تهران، شب بخیر. چه فکر میکنید در مورد آنچه که در عمان امروز اتفاق افتاد؟ الو سلام، شب شما بخیر. شب بخیر. درود به شما. شبتون بخیر. درود بر شما و تمام آنهایی که شما رو دوست دارن و ما هم شما رو خیلی دوست داریم. به نظر من اصلا اینها قابل اینه که با اینا خواسته باشن راجع به این موضوع صحبت کنن ندارن. چون که خامنه‌ای، ما نمیخوام خامنه‌ای رو، ما اصلا خامنه‌ای رو، این رژیم جمهوری اسلامی رو کلا نمیخوایم. وقتی که نمیخوام چه صحبتی رو اگه آقای ترامپ اینا اصلا کلا ما اینا رو برکنار کنیم خیلی بهتر، خوشحال تریم تا اینه که اینا بمونن اینجا. رو این مسئله من شکی ندارم که این گفتگوها هم فکر نمی کنم کلا بخواد برای ما سودی داشته باشه با این وضعیت تهران، با این وضعیت ایران. به نظر من که جونم
سوالی که سوال داشتی تینا تو یا سوالمو بپرسم؟ نداشتم میگفتم که اتفاقا شیرین جان به درستی اشاره کردن، همون بحثی که داشتیم. شیرین جان، ما در هیچ جای معادله‌ای که برای جمهوری اسلامی کار کنه یا حتی برای کشور دیگه کار کنه نیستیم. ممکنه در بعضی موارد منافع ما همراستا باشه با یک کشوری که چقدر عالی، باید از اون بزنگاه و فرصت به بهترین شکل ممکن به نفع خودمون ملت ایران استفاده کنیم. اما منم با شما دقیقاً موافقم در مورد نگاهی که نسبت به این هنوز هم مذاکره شروع نشده، در واقع این نشستی که امروز برگزار شده دارید. تلفن شیرین پرید. به هر حال تینا می‌خواستین چیزی رو بگی که من تلفن شیرین رو جواب دادم که قطع نشن از تهران بودن. سوالی که من از تو داشتم اینه که پیش بینی تو که بسیار کار سختی هستش از آنچه که داره رخ میده چه هستش؟ در ضمن هموطنانم هم میهنانم تلفن تازه‌ای رو برقرار کردیم، شماره تلفن رو عوض کردیم 0044 1245 330 987 0044 1245 330 987. پیش بینی تو چه هستش؟ آیا جمهوری اسلامی ساختار سیاسی هست که بشه باهاش مذاکره کرد و جمهوری اسلامی رو به بخشی از جامعه بین‌المللی در واقع تبدیل کرد؟ ببین، قبل از اینکه اصلا بریم به پیش بینی، من میخوام یه چند مورد دیگه هم اشاره کنم. به نظر من رمزگشایی کنیم با هم دیگه که شاید جالب باشه. اولا اینکه بلافاصله بعد از پایان این نشست عراقچی رو دیدیم که خب اومد یه گفتگویی داشتن، پستی رو در شبکه اکس منتشر کرد و اصولا تمام پیام هایی که از جانب جمهوری اسلامی داری میگیری اینه که یک سیگنال خوشبینی وجود داره. اینکه این نشست رو حالا خودشون یا مذاکرات رو مثبت ارزیابی کرده بودن. و اتفاقا چیزی که داشتم مرتب دنبال میکردم و مشاهده میکردم این بود که شما از طرف آمریکا اون فیدبک یا اون مثلا نظریه سکوتی رو دارید تجربه میکنید و این خیلی به نظرم جالبه. این تاکتیکی که جمهوری اسلامی داره بازی میکنه به چند دلیل، یعنی این سیگنال های خوشبینی بیش از حدی که داره از سازنده بودن و مثبت بودن و حالا ادامه این گفتگو در هفته آینده میگه. حالا بیایم ببینیم که اصلا دلیل این چی هستش. ببین، اولا این که وقتی شما این پیام برای افکار عمومی جهانه، برای کشورهایی که متحدین آمریکا هستن، برای اینکه اینها کنترل روایت رو نشون بدن در دست خودشون دارن و بعد از همه مهمتر از اون بگن که ما به دنبال مذاکره بودیم، ما اتفاقا رویکرد سازنده‌ای داشتیم و حالا توپ رو بندازن در زمین آمریکا که آمریکا باید حالا چه پاسخی بده. بسیار جالب نکته که اشاره می‌کنی و پیام یا مسیجینگ یا اون پیام فرستادن در داخل ایران، یعنی جمهوری اسلامی در واقع دو تا سیاست رو به نظر من داره پیش میبره. یکی در داخل هست، اتفاقا نگرانی نشون میدن و همش میگن که باید افکار عمومی رو مدیریت بکنیم، سطح توقع مردم رو بالا نبریم. ما جامعه شناس اصلاح طلب نزدیک به حکومت رو داشتیم که گفت حتی اگر امروز توافق بشه 20 سال سخت در پیش داریم. این در واقع اون روایت سازی داخل ایران هست برای کنترل افکار عمومی و روایت سازی جهانی هم هستش. دقیقاً در بیرون از ایران کاملا ما هم خود جمهوری اسلامی هم روزنامه‌نگارایی که با مقام‌های مختلف جمهوری اسلامی در تماس هستن دارن پیام برعکس میدن که همه چی مثبت و سازنده و بسیار گفتگو جالبه. با محمد از تهران صحبت بکنیم. محمد، چی فکر می‌کنید در مورد آنچه که امروز در عمان اتفاق افتاد؟ سلام، من سلام عرض می‌کنم خدمت شما. شب بخیر. تلفنشون قطع شد. امروز متاسفانه به آلمان اگر که اجازه بدیم با بهرام صحبت بکنیم. بهرام جان، عصر شما در آلمان بخیر، چی فکر می‌کنی؟ سپاسگزارم. درود میفرستم به هر دو شما عزیز و از خانم قاضی مرادم به خاطر زحماتی که کشیدن و یک میهن پرست واقعی و عاشق ایران هستن سپاسگزارم. همچنین من درود به شما. من فکر می‌کنم که اینا همش یک تئاتر هست و همونطور که خانم قاضی مراد به درستی فرمودن ما در هیچ جای معادله در ارتباط با هیچ کشوری قرار نداریم و این بار باید مردم ایران به تاریخ دیکته کنند که چه اتفاقی باید رخ بده. چگونه بهرام جان؟ فکر میکنم همه ما میدونیم
چگونه هستش. همه مردم ایران بدون شک آماده هستند و همونطور که حالا تو خبرام که بسیاری از ما تو خبرهای اجتماعی میخونیم، خیلی ها دست به حتی خودکشی میزنن. این که مردم ایران تو خونه نشستن نشون دهنده این نیستش که از جونشون میترسن. من فکر می‌کنم مردم ایران دست از جان شسته هستن و جان عزیزشون رو حداقل نباید با خودکشی از بین ببرن. بهتره که در راه میهن اون رو اگه میخوان به مخاطره بندازن. مشکل مردم ما مدیریت هستش، این که با همدیگه هماهنگ باشن و بدونن که چه موقع همه میان بیرون. من فکر میکنم اگه بتونیم یک راه حل برای این مشکل پیدا کنیم که بسیار کار سختی هست و پیچیده هست. بهرام جان کیفیت صداتون خیلی بد بود، الان صداتون قطع شد. اجازه بدید به نیشابور بریم. اگر که همچنان روی خط هستین نیشابور، حمیدرضا با شما صحبت میکنیم. صدای من رو میشنوید حمیدرضا جان؟ یا قطع شدیم؟ متاسفانه از دست دادیم. با محمد از تهران دوباره تلاش بکنیم صحبت بکنیم. محمد جان شب بخیر. چی فکر میکنید در مورد آنچه که در عمان امروز اتفاق افتاد؟ ببخشید اگه من تلفنم قطع میشه به واسطه زیرساخت‌های ضعیف ایرانه. من میخواستم بگم که همه ما ناراحتیم تو این وضع موجود و این گرونی و این وضع دلار و طلا و همه چیزی که هست و این فشاری که بر بانوانمون هست و این جنبش زن زندگی آزادی که از خیلی وقت پیش شروع شد. حالا این مذاکراتی که داره انجام میشه علیرغم این که دارن با قاتل به قول خودشون شهید سلیمانی انجام میدن تا چه حد میتونه شفاف باشه و خرید به نظر من یه وقت خریدنیه برای خودشون. تلفن محمد از دست رفت. به هر حال هموطنانم تلفنی که میبینید رو امتحان بکنید. تلفن تازه‌ای که برقرار کردیم 2044 1245 330 987 با ما تماس بگیرید. تینا ادامه بده. به نظر میرسه که کاخ سفید ایالات متحده هم یک بیانیه صادر کرده که این بیانیه رو به زودی پوشش میدیم. اما داشتیم میگفتی در مورد این مسیجینگ یا روایت سازی جمهوری اسلامی داشتی صحبت میکردی. دقیقاً به نظرم اتفاقا این خیلی هوشمندانه است. اشاره کردی که به افکار عمومی داخل کشور، حالا من بحث جهانیش رو متحدین آمریکا رو ازش صحبت کردم، اما برای افکار عمومی داخل و برای کسانی که اتفاقا اون بدنه ایدئولوژی که جمهوری اسلامی هم هستن، من فکر میکنم این روی کرد یا این جستی که عراقچی و جمهوری اسلامی گرفته بیشتر به دلیل این هستش که به اونها هم بگه که نگران نباشید، در واقع کنترل اوضاع در دست ما هستش. و خب حالا الان تا این لحظه که ما خب سکوت آمریکا رو داشتیم، اما الان همونطور که خودت هم داری بررسی میکنی بیانیه کاخ سفید رو داریم که ازت خواهش میکنم که این رو برای همراهان بیانیه کاخ سفید لحظات قبل منتشر شده. تینا، در بیانیه‌ای که کاخ سفید لحظات قبل منتشر کرده گفته شده که امروز استیون ویتکاف، نماینده فرستادی ویژه دونالد ترامپ، به همراه سفیر ایالات متحده آمریکا در عمان در مذاکرات و گفتگوی با وزیر خارجه جمهوری اسلامی عباس عراقچی شرکت کردند. در این مذاکرات به میزبانی وزیر خارجه عمان بوده آقای سعید بدر و آنطور که کاخ سفید ایالات متحده نوشته این مذاکرات سازنده بوده و مثبت و ایالات متحده آمریکا از پادشاهی عمان تشکر کرده بابت میزبانی. عرض کنم که آنطور که در بیانیه کاخ سفید ایالات متحده منتشر شده، آقای ویتکاف به عباس عراقچی گفته که از جانب پرزیدنت ترامپ دستور داده که تفاوت‌ها و تناقض‌هایی که میان دو کشور وجود داره میتونه از طریق دیپلماسی حل بشه و این مسئله بسیار پیچیده هست و نماینده ویژه آقای ترامپ آقای ویتکوف در این گفتگوی مستقیم در واقع سعی کرده که به یک نتیجه‌ای برسه که برای هر دو طرف، هر دو دولت مثبت بوده. چیزی که ما همین الان داشتیم حرف می‌زدیم، دو طرف با هم قرار گذاشتن که شنبه آینده یک بار دیگه همدیگر رو ملاقات بکنن. در همین رابطه این رو به هموطنان و بینندگانمون بگم که ما بلافاصله بعد از پایان این برنامه یک بخش دیگر خبری خواهیم داشت برای آخرین ها. اجازه میدید با دو تلفن در تهران صحبت بکنیم؟
محمد جان، یه محمد دیگه از تهران با ما تماس گرفتن. محمد جان میشنویم نظرت رو، چی فکر میکنی؟ درود به شما، وقتتون بخیر. شب بر شما خوش. زنده باشید. من میخواستم بگم که این در واقع برنامه‌ای که حالا اینا امروز به قول معروف این شویی که اجرا کردن، اولا که ما مردم ایران هیچ کجای معادله نیستیم، به قول تینا خانم که خیلی درست گفتش قضیه رو. و اینکه به نظرم باید حالا تو تجمعی که فردا هست خودجوش هم درست شده، باید مردم به قول معروف برن و حمایتشون رو نشون بدن از رضا شاه دوم و بگن که ما آلترناتیومون کیه. ما نمایندمون رژیم نیستش، نماینده ما در واقع پادشاه در تبعیدمونه. اینو باید برن بلند بگن که این صدا رساتر بشه. به نظرم چاره دیگه ای ما نداریم و این نهیبو بزنن به اونور، متوجه کنن. و اینکه به نظرم من فکر میکنم این داستان مثل قبل نیستش، مثل برجام قبلی نیست، تکلیفش زودتر معلوم میشه. و البته به نظرم حتی اگر توافقی هم انجام بشه، که البته اسمش توافق نیستین دیگه، جمهوری اسلامی ضعیفتر میشه و این جمهوری اسلامی ضعیفتر باز در آخر با کوچکترین اشتباهی مردم به آزادی میرسن. فرقش اینه. محمد جان، نمیدونم دور و بر تو به نظر میرسه که تو در واقع فکر میکنی اگر توافقی هم تلفن ها قطع میشه مدام همش میرن. امشب از اون شب‌هاست اینترنت هم داشتم در گزارش‌های میخوندم که امروز مختل شده در ایران. به هر حال اون تلفن رو هموطنان هم یادداشت بکنید. ما شماره تلفن‌های دیگه‌ای رو هم امیدوارم که برقرار بکنیم. 0044 1245 330 987 تلفن دیگه‌ای از ایران برقرار شده. با رامین از تهران صحبت بکنیم. رامین، در مورد آنچه که امروز اتفاق افتاد چی فکر میکنی؟ مثبت بود یا بدون نتیجه برای مردم ایران؟ صدای شما رو ندارم. میشنوین رامین جان صدای من رو؟ اگر تلویزیونتون رو قطع بکنید صداش با تلفن صحبت بکنید با ما. بفرمایید. کم کن تلویزیون. سلام عرض کردم. سلام بر شما. شبتون بخیر. هم شما هم خانم. تلفن قطع شد دوباره. 0044 1245 330 987 هموطنان هم شماره ماست. تلفن تازه‌ای رو در تلاش هستیم تا برقرار بکنیم برای هموطنان در داخل ایران. با فرخ از ویرجینیا در آمریکا صحبت بکنیم. فرخ جان سلام، شب وقتت بخیر، بعد از ظهر روز شنبه بخیر. چی فکر می‌کنید در مورد آنچه که در عمان امروز اتفاق افتاد؟ به نظر من هیچ خبری نخواهد شد. این همونطور که تو اخبار گفتین ادامه پیدا میکنه تا هفته آینده. و در ضمن من پیشنهاد میکنم که از آقای خسرو فروهر استفاده کنین، چون ایشون تاریخ دان هستن و خیلی مسائل سیاسی رو بلد هستن. خسرو فروهر. بله سپاسگزارم. همین بود حرفتون؟ همین. سپاس میکنم از خانم تینا مراد که مستندهای خوبی رو ارائه دادن. سپاسگزارم از شما، خیلی ممنونم. سپاسگزارم فرخ جان، سپاسگزارم. اجازه بدید که من یک تلفن تازه رو برقرار کردیم هموطنانم در داخل ایران. 0044 117 325 95 14 0044 117 325 95 14. به یزد بریم و با رعنا صحبت بکنیم. رعنا جان شبت بخیر. آیا اگر حتی این مذاکرات به توافقی هم برسه فکر میکنی به نفع زندگی تو خواهد بود؟ سلام خدمت شما عزیزان. من واقعیتش میخوام خدمت شما عرض کنم که اون کسانی که رفتن دارن مذاکره میکنن با آمریکا اصلا نماینده ما نیستن. ما اینا رو به رسمیت نمیشناسیم. اینا یه مشت آدم چجوری بگم کثیف و بسیار بد هستند که رفتن اونجا و از طریق ما ملت ایران
دارن با اینا مذاکره میکنن. من با گزینه جنگ کاملا موافق نیستم و این مذاکرم به حال ما مردم ایران هیچ فرقی نمیکنه و به نظر من اگه ما بتونیم با هم همدل باشیم، متحد باشیم، اتحاد خودمون رو حفظ کنیم، بنا به گفته شاهزاده پهلوی، نه اینکه ایشون ما رو تشویق کنن به اینکه ما بیایم تو خیابون، ولی خودمون دیگه به جایی رسیدیم که بیایم تو خیابون. به خدا من حتی راضیم خودم جونم رو از دست بدم برای نسل آینده. دیگه واقعا چی ما ملت ایران میخوایم؟ این مذاکره برای ما چه آیدی داره، چه فایده ای داره؟ ما چی میخوایم از این مذاکره؟ رنا جان اجازه هست ازتون بپرسم، میتونینم جواب ندید، میتونم ازتون بپرسم چند سالتونه؟ من 40 سالم. و شاغل هستین، کار میکنید؟ بله. در زمانی که برجام اتفاق افتاد آیا به زندگی شما تغییری آمد؟ تسهیلی آمد؟ من اصلا یادم نیست اون موقع رو، چون خیلی اون موقع ها دنبال این جریانات نبودم. اصلا یادم نیست، اصلا هیچ یادم نیستش. ولی من میدونم این مذاکره‌ای که الان صورت گرفته به نظر من یه بازی سیاسی کثیفه که دارن انجام میدن و واقعا برای ما مردم ایران هیچ فایده‌ای نداره. سپاسگزارم رنا جان. به نظر من بهترین راه متحد اتحاد شدن ما مردم ایران و همدلیمون با هم هستش. ما بیایم بیرون، نترسیم. آخه درسته میدونیم اونا خیلی امکانات دارن، ولی به خدا اگه یه عده خیلی زیادی بیایم بیرون اونا حریف ما نمیشن. ما میتونیم که اونا رو شکست بدیم و اینا نباشن. مذاکره‌ای که انجام شده همه با این آخونداست، با این جلاداست. ما نمیخوایم با اینا. تلفن‌های رنا جان سپاسگزارم ازت. تینا تلفن‌های ایران رو میبینم که میاد و میرن، اجازه دارم یک تلفن بگیرم یا یه حرف؟ حتما بگیر. فکر کنم مهمتر. بعد من میخوام که در تکمیل صحبت‌های رنا و محمد یه سری نکاتی رو حتما. دمت گرم. محمد جان از مشهد، در مورد آنچه که امروز در عمان اتفاق افتاد چی فکر می‌کنی؟ فکر می‌کنی در صورت حصول توافق زندگی تو تغییر می‌کنه در مشهد؟ سلام، درود خدمت شما. برنامه من و تو خیلی تشکر میکنم. عزیز دل من الان 4 تا بچه دارم. متوجهی؟ فقط میخوام بگم که اصلا هیچ توجهی مردم نکنن به این توافقا، جز این که به قول معروف باز یک سرگرمی برای مردم درست کردن، هرچند طرف مقابل هیچ شوخی با اینا نداره. همینو میخوام بدونم که بگم که مردم الان تنها دلخوشی شیرین شده که آقا بیاد بزنه، تعیین تکلیف بشه یا اینوری به قول معروف یا اونوری. یعنی داریم جوری با سختی زندگی میکنیم. من خودم 4 تا بچه دارم، همش هم الان قد و نیم قد جلوی من نشستن، خدا شاهده. چند سالشونه محمد جان؟ دختر کوچیکم 3 سالشه، یکی بعدیش تقریبا 9 سالشه، یکی هم 14 سالشه، یکی هم 15 سالشه. یعنی به مراتب پشت هم متوجه. یعنی من برای خرجای اولیه زندگی موندم، متوجه. من خیلی سن کاسبم تو این جامعه. یعنی کار ما یک جور شده مستقیم سر کار داره با تمام این معضلاتی که اینا خدا لعنتشون کنه برای من درست کردن. یعنی من دیگه واقعا نمیدونم چی بگم. فقط میخوام بگم گول این اراجیف و اینا رو نخورن مردم. این یک بازیه که اینا راه انداختن، نهایتاً چه با توافق چه بی توافق اینها هیچ راهی، هیچ دیگه شانسی برای موندن و بقای خودشون ندارن. محمد جان باید برن این رژیم. دقیقاً اینو به درستی اشاره کردید که ما هیچ جای این داستان نیستیم. داستان ملت ایران داستانی جداگانه است. میخوام از خودت بپرسم که فکر میکنی که رویکرد مردم ایران در این شرایط چی باید باشه؟ مردم به نظر من مردم چند سال پیش دیگه نیستن. مردم الان خیلی آگاه شدن، خدا رو شکر با این برنامه شما، با این بحث اینترنت و
اطلاع رسانی‌ها مردم هم خوب میدونن، الان هیچ توجهی نمیکنن آقا شنبه چه اتفاقی قرار بیفته، شنبه آینده چه اتفاقی قرار بیفته. مردم دیگه الان به یک جایی رسیدن فقط یک چیزو میخوان، فقط آلترناتیو شاهزاده برگشت شاهزاده فقید، شاه فقید ایران. به نظر من اکثریت اینو میخوان و خیلی هم اگر طرفدار نباشن، به قول معروف قشر و خاکستری باشن، فقط میخوان این رژیم از ریشه بره. چون این رژیم با ساختار فاسد و دیگه اصلاح شدنی نیست واقعا. اگر قرار به اصلاح بود این سالها اصلاح میشد. دیگه هیچ امید مردم به این رژیم ندارن. در اصل چه با توافق، چه اینکه فورد بیاد توی ایران تولید بشه یا نشه، این رژیم باید کاملا بره. محمد جان نمیدونم فرصت داریم من یکی دو تا سوال ازتون بپرسم یا نمیتونید روی تلفن بمونید؟ محمد جان گفتی 4 تا فرزند داری، گفتی کاسبی. خب کاسبان به هر حال جزء اقشاری هستن که به اصطلاح میگن دستشون به دهنشون میرسه. فرصت این رو داری که برای 4 تا بچت آرزو داشته باشی، برنامه‌ریزی بکنی برای آیندهشون یا نه؟ والا من ببینین کاسب هستم، من تعمیرکارم خب، ولی جوری شده که توی الان مشهد یه جوری شده فقط در حدی بتونی آیا اجاره مغازه رو بدی یا ندی، یا هم که اجاره خونه رو بدی، بتونی بدی آیا هی به هی. بعد میای میبینید خیلی خلاها هست تو زندگیم. قبل از اینکه تماس بگیرن به محض که شما شماره جدید گذاشتین من سریع گرفتم. من خیلی خواستم تماس بگیرم، به قول من با شما صحبت کنم. اون تا که هم قبل از اینکه شما بخواید من تماس بگیرم دخترم داشت میگفت یک سینک ظرفشویی بابا برام نمیخری. خدا شده اشک تو چشمام جمع شد. یک دوچرخه از من میخواد، من نمیتونم بخرم. خدا شده اصلا موندم چیکار کنم. خدا لعنتشون کنه. ببینید من کاسبم. اون کارگری که داره توی شرکت کار میکنه با باج 8 تومن 10 تومن، او داره چیکار میکنه؟ اون داره چه داستانی داره؟ یعنی چه جوری داره؟ آیا واقعا زنده؟ آیا واقعا چه جوری داره نفس میکشه؟ من نمیدونم. آخه تا کی دیگه؟ خلاصه ببخشید من سر شما به در آوردم. اصلا اینجا دقیقاً برای همین حرفاست محمد جان. محمد جان من باید تلفن‌های دیگه رو بگیرم، ولی با اجازه تینا 30 ثانیه بهت وقت میدم با مذاکره کننده ارشد جمهوری اسلامی امروز عباس عراقچی صحبت کنی. هر چی دلت میخواد بهش بگو. من میگم خودشو خسته نکنه، رفته من نکنه. آخر اتفاق خوبی که برای ملت ایران بخواد بیفته بی برو برگرد میفته. چه شما بخواین طرف مقابلتون رو گول بزنین چه نزنین، شما داخل و مردم رو دیگه ندارید. من همینو بهتون بگم دیگه، خودشون خوب میدونن دیگه چی در انتظارشون هست. محمد جان یک دنیا سپاسگزارم، روی ماهت رو میبوسم و لطفاً بچه‌هات رو از طرف ما ببوس. تینا جانم به گلبرگ صحبت بکنیم. در نوشهر تلفن‌های ایران زیاد هستن و میدونم تو نکته بسیار داری و مردم منتظر شنیدن نکته‌های تو هستن. جالبه، من چون دارم تکمیل میکنم اتفاقا جنبندی حرفی که میخواستم بزنم برآیند تمام صحبت‌هایی که تا اینجا شنیدیم. اتفاقا نکته برمی‌دارم اول بریم بشنویم، اون وقت اینا کامل‌ترم میشه و بعد خانم گلبرگ، آقای گلبرگ نمیدونم از نوشهر سلام بر شما. چی فکر میکنید در مورد آنچه که امروز در عمان اتفاق افتاد؟ درود بر شما، من گلبرگم از نوشهر. خیلی خوشحالم دارم باهاتون صحبت میکنم. شما دو عزیز رو من خیلی دوست دارم، همچنین که کنار هم میشینید گفتگوهاتون خیلی دلنشین‌تر میشه. فهم خواستم بگم که من این نشستی که امروز اینا برگزار کردن باید با جدیت بگم که اصلا اینها نماینده ما نیستن. ما تا کی باید داد بزنیم که اینها نماینده ما نیستن؟ اگر هر کشور خارجی بخواد برای ایران کاری بکنه، حالا نه برای ایران یا با دولت ایران بخواد مذاکره‌ای بکنه، کاری بکنه، دولت ایران که الان هست یعنی همین جمهوری اسلامی دولتی نیست که مردم ایران بخوانش. ما در واقع نماینده داریم، نمایندمون هم شخص شاهزاده رضا پهلوی هست. امیدوارم که این رو کل دنیا بفهمه و هر چه زودتر بخوان که با ایشون مذاکره بکنن. گلبرگ جان ولی وقتی خبرهای مرتبط با این مذاکره رو میشنوی حست چیه؟ یعنی
میخوای موفق بشن، میخوای موفق نشن، یا اصلا حسی نداری؟ متوجه شدم. اتفاقا من به گلبرگ میخوام به یه جایی برسم برای اینکه خیلی مهمه و این حرف توی صحبت‌های عزیزان دیگه بود. گلبرگ عزیز، اشاره کردی به آلترناتیو و اینکه جهان باید بدونه آلترناتیو ایرانی‌ها چه کسیه و اینکه این خیلی مهمه و اینکه جمهوری اسلامی نماینده ما نیست به درستی. میخوام بدونم که خودت گلبرگ فکر میکنی که چطور میشه که ملت ایران و ایرانی‌ها آلترناتیو خودشون رو همونطور که خودت گفتی به جهان معرفی کنن؟ من خودم دارم در تلاشم که این کارو بکنم، ولی متاسفانه تو ایران خب می‌بینید خیلی سخته. برای ما هم که توی شهرهای کوچیک هستیم سخت‌تره. ولی خب توصیه من اینه تینا جون که همین که توی این اتفاقاتی که میفته، این چه میدونم تشکلایی که شکل میگیره، این تظاهرات که نه، این جمعایی که شکل میگیره، با صدای بلندتری آلترناتیو فریاد بزنیم، با همین در دست گرفتن فرتورای شاهزادمون، به اینکه نترسیم پرچم اصلی کشورمون رو نشون جهانیان بدیم. دیگه گلبرگ، شما در ایران هم این کارو کردین، یعنی این نیست، میدونم گفتین که ترس وجود داره، اما خب در ایران ما در نوروز شاهد بودیم، در چهارشنبه سوری شاهد بودیم، در 13 بدر شاهد بودیم. با افتخار من هم جزو یکی از همون جمع‌ها بودم، یه نفر بودم که تو این جمع‌ها بودم. خب این باید تعدادش بیشتر بشه و از مردم عزیزم میخوام که کنار ما وایسن. دوست دارم که بیشتر. و این یادتون باشه من اول عرضه هم بهتون گفتم و واقعا ما این نشست‌ها رو قبول نداریم. من همیشه میکنم دارم وقت میخرم، دارم در واقع وقت کشی میکنم و امیدوارم که ترامپ و همه اونهایی که دارن توی این مذاکرات از این شنبه به اون شنبه میرن اینو بدونن که ممکنه این وقت کشی ها دوباره بخواد تکرار بشه و گول جمهوری اسلامی رو نخورن و ما اینجا داریم دیخ میخوریم. بس دیگه. گلبرگ جان، یک دنیا ازت سپاسگزارم، خصوصا در نوشهر گلبرگ. و آقای همدانی عزیز، علی هستم. به ایشون میگین تینا، همین آقای همدانی. علی عزیز، هر دو تا سپاسگزارم. در نوشهر سلام ما رو به شکوفه ها و باران برسونید. مرسی، متشکرم. پاینده باشید. زنده باشید. این جادوی من و تو ها از نوشهر باورت نمیشه قراره کجا بریم. حرفتو بزن تا بهت بگم میخوام کجا برم. فقط خواستم بگم که اشاره کردن عزیزان به معرفی بسیار جالب بود. اتفاقا بسیار مهمه در روند مبارزه ما و خواستم باز هم اشاره کنم به گرد همایی بزرگ ایرانیان فردا در شهر واشنگتن دی سی. امیدوارم بسیاری مقابل کاخ سفید. خود این فکر میکنم که خود این یه بخشی از همون اقدامی هستش که برای معرفی آلترناتیو لزومه که اجرایی بشه. ساعت 2 بعد از ظهر به وقت واشنگتن دی سی ایرانیان حضور دارن مقابل کاخ سفید و امیدوارم که شاهد یک گرد همایی بزرگ از پوششش بدیم. از نوشهر بریم زاهدان. مصطفی جان، صدای من رو اگر میشنوی سلام، ممنونم که تماس گرفتی. چی فکر میکنین در مورد آنچه که اتفاق افتاده امروز در عمان؟ امیدوارم قطع شدم. به تهران بریم، با مهتاب صحبت بکنیم در تهران. مهتاب جان، شب بخیر. نظر تو چه هست در مورد آنچه که این روزها داره اتفاق میفته؟ سلام علی آقای همدانی. سلام، شب بخیر. شب شما بخیر. تینا جون، درود و ادب دارم و سپاسگزار از اینکه با ما تو ایران تماس داریم. مرسی از شما که تماس میگیرین. واقعیت من زمانی که شاهزاده صحبت میکردن خیلی تماس گرفتم، منتها موفق نشدم. الان نمیدونم چی بگم. فقط میخوام بگم واقعا متاسفم برای خودمون. چرا؟ چون مردم توی ایران با هم دیگه همراه نیستن دیگه اون همراهی و همدلی همیشگی رو ندارن. چرا این حسو دارین؟ چی باعث شد؟ به خاطر اینکه روز 13 بدر شاهزاده فرموده بودن که سرود ایران رو بخونین. بعد من با جمعی که بودم صحبت کردم، گفتم که شما پشتتون رو حتی بکنین و این سرود رو بخونیم، از ترس اینکه بیکار بشن، از ترس اینکه بگیرنشون ببرنشون ممانعت کردن.
اما شما صفحات مجازی من و تو رو حتما در اون روز دنبال کردین. خیلی متاسفم از اینکه این تجربه رو داشتین و درک میکنم که چقدر تأثیر بدی داره وقتی شما اون جمعی که دوستانتون عزیزانتون هستن همراهی نمیکنن. اما باید بگم که ما از سراسر ایران صدها ویدیو از دورافتاده ترین روستاها در ایران تا شهرهای بزرگ، حتما خودتون هم در فضای مجازی در شبکه من و تو دنبال کردین، ویدیوهای بسیاری از پخش ترانه ایران دریافت کردیم. بله تینا جون، بله اینو شنیدم. و مهتاب جان اینها قطره قطره جمع میشه و به قول شما ترس اون سد شکسته میشه، میدونید؟ یعنی اینها حتما اتفاق میفته. این اثر اجتماعی هست که اتفاق میفته در جامعه. اتفاقا مهتاب جون اجازه بدین که واقعا خواهش میکنم که اینقدر ناراحت نباشین. اجازه بدین من به عنوان کسی که به هر حال نظارت کردم ویدیوهایی که ما از ایران دریافت کردیم در 3 رویداد از چهارشنبه سوری تا نوروز تا 13 بدر، و اجازه بدین این رو شما بگم که اولین باری که شاهزاده درخواست کردن که تنین سرود ایران در کشور پخش بشه توسط هم میهنانمون چهارشنبه سوری بود و اون چیزی که ما دریافت کردیم یعنی از چهارشنبه سوری شروع شد و در هر رویداد تعداد ویدیوها، شعارهایی که در نوروز گفته شد بی‌نظیر بودن تا رسیدیم به 13 بدر که اصلا تعداد ویدیوها و همچنین گستردگیش از سراسر ایران قابل مقایسه نبود با چهارشنبه سوری. یعنی میخوام این نوید رو به شما بدم که ما ملت ایران در جای درستی داریم راه میریم. سپاسگزارم مهتاب جان. اجازه بدید که برم با آقای ناصر صحبت بکنم که از شهریار زیبا روی خط تلفن هستن. آقای ناصر چی فکر میکنید در مورد مذاکراتی که جمهوری اسلامی و فرستاده ترامپ دارن انجام میدن؟ صدای تلویزیونتون هم اگر ببندید به طور کامل بتونیم بشنویم. آقای ناصر بفرمایید، صداتون رو میشنویم اگر صدای تلویزیونتون رو قطع بکنید. آقا سلام، خسته نباشید. شب بخیر. بله ناصرم از شهریار عزیز. گوش میکنیم. چی فکر میکنید در مورد مذاکرات امروز جمهوری اسلامی با آمریکا؟ مذاکرات جمهوری اسلامی ایران با آمریکا من فکر میکنم هیچ پوچ. ولی این مقامات حکومت اسلامی حتی کاخ سفید گفته مثبت بوده. این رو چطور شما برداشت میکنید؟ ببین کاخ سفید اگر گفته که مثبتی برای خودش گفته. کاخ سفید دنبال منافع خودش هست. کاخ سفید فکر ملت ایران نکرده 47 سال. ملت ایران الان به بدبختی به گدایی کشیدن عزیز. ملت ایران الان فقیرتر ملت جهانه. بهتر ملت داره ایران، ولی این دولت مردان جهان غرب هیچ کدوم 47 سال از ایرانیان حمایت نکردن. چیزی که شاهزاده فرمودن که چیز سوم همین از خود ملت ایران حمایت میکردن. اینا خود ملت ایران. آمریکا الان اومده به نفع خودش، به سود خودش انرژی هسته‌ای رو تعطیلش کنه. به من چمد اصلا با اینا آشتی بکنم. وقتی اینا توی ایران زندگی کنم به درد ما نمیخوره، به درد ملت ایران نمیخوره. ناصر جان بسیاری از تحلیلگرها شما عمیق‌تر صحبت میکنید. راستش سوالی که ازتون دارم اینه که حالا این آمریکایی ها و امثال هم تصمیم گرفتن از ملت ایران حمایت نکنن، ما چی کار بکنیم؟ اصلا نیاز داریم به حمایت؟ ما باید خودمون از شاهزاده رضا پهلوی حمایت بکنیم. دست شما درد نکنه که ملت ایران آگاه کردن. تو این چند سال زحمت کشیدیم، با بدبختی با بیپولو اون شبکه رو اونجا ایجاد کردید. ملت ایران من نمیدونم چی باید بشه. اگر آمریکا اروپا میخواستن ملت ایران حمایت کنن، باید از ملت ایران جوری حمایت میکردن که حالا پول میخواستن بدن چی کار باید. الان کسی نمیتونه کارش تعطیل کنه. من یه املاک دارم 8.5 به جان بچه‌م من 8.5 معامله کردم. 8.5403 متوجه هستی؟ درآمد من 0. من یه حقوق بگیر 9 میلیون تومانیم. خانمم 2 تا زانواش عمل کرده 308 میلیون من امسال پسرم جمع کردن این پولو دادم.
خانمم مرزی حاد داره، مال سینه‌شه، 4 سال پیش عمل کردن، داروهای گیران نمیدونم هفته یه بار بعد ماهی یه بار خلاصه چی میدارمان، کل هزینه برای ما شده. خودم به جان بچم من 62 سال دارم، آرزوی یه دونه ماشین داشته باشم ندارم. ناصر جان، نمیدونم واقعا چی بگم ازتون. وقتی داشتین صحبت میکردین داشتم به حرفاتون گوش میکردم. یک سوال ازتون میپرسم، پول تلفنتون هم زیاد نشه. بله. الان به هر حال همونطور که شما گفتین حمایتی وجود نداره دست کم از مردم ایران. خب حالا نکردن. ناصر جان ما چه کنیم؟ ما باید خودمون باید بلند شیم. ما باید یه لیدر قوی میخوان. شاهزاده رضا پهلوی بنده خدا چند بار اعلام میکنه، نمیدونم چی اتفاقی باید بیفته، این ملت منتظرم بیفتن، اصلا با اینا آشتی هم میکنم به درد ایران نمیخوره. حتی اینجا ماشین گرد 10 میلیون، ما ملت ایران از این رژیم ناراحته. پدر ملت در آوردین. ناصر جان، یک دنیا سپاسگزارم از تماست با برنامه و من از 8/5 باید مالیات بدم، باید نمیدونم اتحادیه اون سالانه چی بدم، فلان قدر باید بکنم. بنگاه من یه املاکی توی شهریار حضرت عباس 8/5 من معامله کردم. 8/5 به این ور 1 گرم تو جیب من نیومده. 9 میلیون حقوق میگیرم، اونم دادم به خانمم که مریض تازم الان 2 ماهیم زانوهاش عمل کردیم، خرج خونم و پول دارو شد، ببر بزدو ترابی هر سریش 1 میلیون از من دارم میگیرم. چی جواب من باید بده؟ بعد یعنی آمریکا هم داره آشتی میکنی بعد از 47 سال، این عمر من چی شد؟ این زندگی سوخته من چی باید جواب بده؟ من یا شما یا همسر شما شاهزاده، چی باید جواب ما را بده؟ چرا 47 سال بعد اومدین داره آشتی میکنه؟ 15 سالتون بود انقلاب شد نه؟ بله من بچه دهات بودم، یکی از روستاهای اون و روستان زنجان، اصلا حضرت عباس ما نمیتونستم. اون موقع بابای من توی دهات، بابای میخورده نامدار بود، توی مغازهش نشسته بود، دور برش هم 2-3 نفر بودن، گفته بود که امام 12 تا بود، شده 13 تا. گند ما را از پستوی مغازم کشیدن، همین یه گهی چیز میشه نمیدم ریختم تو خیابون، فلانی همچین حرفی زد. ناصر جان، یک دنیا ازت سپاسگزارم. چقدر هموطنان وقتی زنگ میزنن اولا این صمیمیتی که دارن و این امکان که با هم صحبت بکنن فوق العاده است. یک تلفنم از تهران بگیرم، چون این تلفن ها میاد و میره، متاسفانه بسیار تحت تاثیر قرار گرفتم. امیر جان شبت بخیر. امروز در عمان فرستاده دونالد ترامپ با مقامات جمهوری اسلامی دیدار کرده، هر دو طرف گفتن راضی و خوشحالن. چی فکر میکنی؟ به تو چی میرسه؟ سلام عرض میکنم. سلام بر تو. خسته نباشین. میشنویم. من امیر هستم از بسیجیای حوزه 103 جماران تهران. تماس گرفتم. یه جمله یا فقط بگم، خداوند در قرآن آورده که و مکروا و مکر الله والله خیر الماکرین. خب مکر میکنن، نیرنگ میزنن، در حالی که پروردگار شما آفریننده مکاران و نیرنگ زنندگان هست. آقای خامنه ای، شما دیگه به ته خط رسیدی. هیچ کس دیگه از شما حمایت نخواهد کرد. ما اشتباه کردیم و هزاران بار اشتباه کردیم. امیر جان تو گفتی عضو فعال وسیج هستی. تو در واقع معتقد به جمهوری اسلامی و منتقد به خامنه ای هستی یا از جمهوری اسلامی هم دست کشیدی؟ ما توی خانواده مؤمن به دنیا اومدیم. من حافظ قرآن هستم. تا مدت‌ها ما حمایت می‌کردیم، حالا از جهات مختلف فکر می‌کردیم این آقا سالمه، نظام سالمه، اما با گذر زمان متوجه شدیم که خیر، اصلا همچین چیزی نیست. کی متوجه شدیم؟ اینا همه یا قاتلن یا دزدن. خیلی وقت متوجه شدیم. حتی توی پایگاه هم الان خیلی
درگیری هستش. یعنی قبلا راجع به آقای خامنه‌ای حتی صحبت هم نمیشد، الان بهش فحش میدن، الان دقیقا همه بهش فحش میدن. و این که من یه جمله دیگه میخواستم بگم، ما به خاندان پهلوی یه حکومت بدهکاریم. من بچه بسیجی، من مؤمن دارم با امثال خودم صحبت میکنم. ما اون روزی که رفتیم تو خیابون بچه‌های مردم رو زدیم، کمر امام زمان شکوندیم. شما خودتون بودید در اون دوران؟ یعنی خودتون در خیابان بودید در سال 1401؟ نه، اما میدیدم که میرن و این کارو میکنن. من خودم راستش بخوام مشغول کار بودم، اصلا دیگه با اینا خط و مشی به اون صورت نداشتم. اما خب در رفت آمد بودیم، دوستان بسیاری دارم که متاسفانه الان بعد از اون جریانات خب خیلی هاشون دیگه کنده شدن. امیر جان تو هنوز هم اگر اونا هم نبودن خانواده هاشون باهاشون کاری کردن که الان یه دونه دوستای من خانومش تو همین اعتراضات اخیر فهمید که مثلا مردمو میزنن، گذاشت رفت خونه باباش، گفت من دیگه با این زندگی نمیکنم. امیر جان همشون الان تک تک اینطوری شدن. امیر جان تو هنوز با بسیجی ها در تماس هستی؟ بله در تماس هستم، اما از اونا دیگه نیستم. سوال دارم ازت. خیلی هم نیستم. امیر جان این همراهان، دوستان، همکاران پیشین تو در مورد این مذاکرات چی فکر میکنن؟ طرفداران حکومتن دیگه. مذاکرات که فکری که میکنن این که همه اینها اجازه‌ای که خامنه‌ای داره از روسیه میاد، همه این چیزها از روسیه است. یعنی این آقا بهش بگن بشین میشینه، بگن پاشو پا میشه، همینو بس. و اینکه چقدر خوبه که مردم این سری که اگه خواستن بیان بیرون عکس پوتین آتیش بزنن. پرچم اگه بخوان، الان شاید درست نباشه من اینجا بگم، اما اگه بخوان پرچمی آتیش بگیره چرا پرچم روسیه رو آتیش نمیزنن؟ چرا پرچم چین آتیش نمیزنن؟ امیر جان اون بزنگاهی که تصمیم گرفتی جدا بشی، یعنی میخوام بدونم اون رویدادی که تو رو جدا کرد دقیقاً چی بوده؟ مشاهده یه بخشیش، حالا اشاره کردی توی صحبتات، مشاهده ظلمی بوده که مواجه شدیم باهاش. یه بخشیش ممکنه برای تعدادی از بسیجیانی که گفتی به هر حال وضع معیشتی خودشون هم بوده باشه. من میخوام ازت بپرسم دقیقاً اون چیزی که باعث چنین تغییری در تو شد و مهمتر از این رویکرد نسبت به خانواده پهلوی، این دو چی بودن؟ جدا شدن از جمهوری اسلامی، رو آوردن به پهلوی. ارزم خدمتتون ببینید، من یه جایی برای بچهای سپاه رفته بودیم، یه آموزشی بود. خواهر من برای من یه ساعت خریده بود، من اون ساعت رو توی کمد خودم گذاشتم. بعد اونجا همه رفتیم نماز بخونیم بیایم، دیدم ساعت منو دزدیدن. یعنی اینکه حالا ببینید دورشون فکر میکنید اینا مثلا الان ته آدم‌های مؤمن، همشون به ظاهر مؤمن، یعنی اما دلچرکین، اصلا عقیده به چیزی ندارن، به هیچ چیزی عقیده ندارن اینا. چه بلایی سر عقیده خودت اومد؟ بود که خودت هنوز مؤمن میدونی؟ من بریدم از اونجا، تحقیقات کردم، دیدم ما واقعا اشتباه کردیم. و این جمله‌ای که میخواستم بگم تو دلم مونده این بودش که فردای ایران که به دست پهلوی سپرده میشه، مردم ایران نیاید دوباره این توقعاتی که الان از خامنه‌ای ندارید، از این پیرمرد خرف نداریم، 10 برابرش رو 2 روز دیگه از پهلوی نخوایم. همه با هم باشیم، بهشون فرصت بدیم، ببخشیم، بخشندگی داشته باشیم، یک بار مملکت رو بدیم به دست کسی که پدرش و پدر بزرگش بهترین بودن، بهترین های خلق بودن، بهترین انسان ها بودن، بهترین کار رو برای ما کردن. امیر جان سپاسگزارم از اینکه با این برنامه تماس گرفتی. دوباره حتما این کار رو بکن، حرف زیاد هست با تو. با بردیا صحبت بکنیم از تهران. چقدر تلفن ها جالبه. بردیا جان شبت بخیر، چی فکر میکنی در مورد موضوع برنامه؟ علی آقا درود بر شما. سلام بردیا جان. تینا خانم درود بر شما. درود بر شما. خیلی مخلصم.
شبتون شاه پاینده ایران و ایرانی. زنده باشین. در مورد این سوالتون که فرمایش کردی که خب این مشخصه دیگه، الان چند نفر زنگ زدن اطلاع رسانی کردن و گفتن هیچ چیزی مثلا مردم ایران، ملت ایران هیچ محلی از اعراب ندارن توی این مذاکرات، مناسبات. اصلا هر کی برای خودش داشته برای خودش داره یه کاری میکنه و مردم ایران هم 90 میلیون 85 میلیون ایرانی همینجوری اصلا به امان خدا فرستاده شدن، اصلا همینجوری هستن. این اصلا کاری با ما ندارن اینا. این هستش که ما فقط باید خودمون به فکر خودمون باشیم. و یکی هم این که از همین مواردی که ما باید خودمون به فکر خودمون باشیم همون گرد همایی فرداست. ما خواهش میکنیم از عزیزانی که هستن، ما که تو ایران هستیم، حتما حضور به هم برسونن، صدای ما باشن اونجا جلوی کاخ سفید، بلند و رسا صدا بزنن، آلترناتیو ما رو صدا بزنن. آلترناتیو ما شاهزاده رضا پهلوی، پادشاه قانونی ایران آریایی است. ایران همیشه آریایی بوده و خواهد ماند. این پنبه رو از گوششون به در کنن. ایران همیشه پادشاهی بوده، هست و خواهد بود. پادشاه در ایران کانون گرد همایی تمام اقوام مختلفه. تموم شده رفت دیگه، هیچ بحثی نداره. ما باید کمک کنیم، ما باید آلترناتیومون رو محکم صدا بزنیم بدون ترس. بردیا جان سپاسگزارم. میرم یه چیزی میگیرم دستم مینویسم و میرم. چند بارم درگیر شدم سر همین مسئله. مرسی بردیا جان، سپاسگزارم ازت. اجازه بدید که با یک هموطن دیگه از تهران صحبت بکنیم. هموطنانم شماره تلفن تازه‌ای رو برقرار کردیم 0044 1206 700 846 0044 1206 700 846 تلفن تازه ماست. از داخل ایران میتونید از این تلفن استفاده بکنید. با مهیار از تهران صحبت بکنیم. مهیار چی فکر میکنی در مورد مذاکره‌ای که امروز در عمان انجام شد؟ درود بر شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه. سپاسگزارم. من واقعیت امر اینه که فکر میکنم اگر یه مقدار ما نگاهمون رو عمیق‌تر کنیم، از تاریخ تمدن نگاه کنیم که پیشینه 5 میلیون ساله داره برای بشریت، به این نقطه میرسیم که رسیدیم به در واقع تلفیق هوش انسانی و هوش مصنوعی. کنوانسیون پاریس در واقع 2015 وقتی شاخص SDGs رو تایید کرد، بیشک تا سال 2030 دنیا باید به یک نظم نوینی برسه و این مذاکرات رو واقعیتش من خیلی یه مقدار شوی کشتی کجی میبینم و فکر میکنم که باید این تغییرات اتفاق بیفته. این نظام اومده برای مدتی تا کشورهای منطقه رشد کنن که این رشد اتفاق افتاده و الان باید از زیر این سایه در واقع مجددا خارج بشن، برگرده به اون نظم گذشته. بس روزگار خوبی رو برای ایران میبینم و فکر میکنم که این در واقع سال شکوفایی ماست. عدد ما عدد 9 امسال و عدد 9 هم در واقع پایان چرخه ها و شروع چرخهای جدیده. مهیار جان، یه نکته رو من متوجه نشدم. تو میگی که وقتشه که این تغییر ایجاد بشه. ارتباطش رو با این مذاکره نفهمیدم. مذاکره بی اهمیته و تغییر ایجاد میشه یا در واقع از دل این مذاکره است که تغییری بیرون میاد؟ واقعیتاً هم تصمیم ها گرفته شده. خب چه تصمیم به نظرت گرفته شده؟ ببین، توسعه پایدار شوخی نداره. وقتی اینقدر بحران‌های در واقع محیط زیست و بشریت به خاطر تکنولوژی و فناوری تحت شعاع خطر قرار گرفته، چیزی که باید اتفاق بیفته یک نظم جدیده، دور از جنگ، دور از بمب، دور از در واقع فرهنگ، ملیت، مرز، قومیت. و خب علم ثابت کرده با ورود به چرایی که ادیان سناریویی بیش نبودن. ولی مهیار جان، تو میگی این تصمیمات گرفته شده، نقش مردم پس چیه؟ مردم ایران فقط باید باور داشته باشن که امسال سالشونه، مخصوصا بچهای دهه 60 که از سوختگی به پختگی تبدیل شدن و در واقع نسل وای زمامدار قدرت امروزه. پس بچهای 60 تا 75 باید اینو بدونن که مدیریت امروز دنیا دست ایناست.
سپاسگزارم برای نظرتون رو شنیدیم. آینده پژوه میتونم خدمتتون بگم. سپاسگزارم از شما که تماس گرفتید، با تلفن‌های ایران اومدن. با نسرین صحبت بکنیم از مشهد. نسرین جان شب بخیر. فکر می‌کنی نتیجه این مذاکرات در زندگی تو اثری خواهد داشت؟ الو، درود بر شما. سلام بر شما، شب بخیر. الو، درود بر شما علی آقا، درود بر تینا جان، شبتون عالی. قربونت برم عزیزم. من حرفای مصاحبه کننده تماس گیرنده عذرخواهی می‌کنم نفر قبلی رو شنیدم، موافقم با نظرشون و اینکه اگر که آقای ترامپ این کار رو انجام دادن، به نظر من یه سری چیزها پشتش هست که خب نمیخوان که به وقتش، حالا قراره که همه بفهمن و متوجه بشن. در حال حاضر همه چیز و همه مناسبت‌ها و مذاکراتی که این شکلیه خب پلکانی میره بالا، یک دفعه به یک نتیجه نمیخوان برسن. به قول فرمایش ایشون که قبلا هم اینا تصمیماتشون گرفته شده، همونطور که آقای نتانیاهو و همونجوری که آقای ترامپ قبلا گفتن، دقیقا مثل اون داستانی که برای تایم هولوکاست ژاپن مک آرتور هیروهیتو رو کشید که باهاش صحبتی کرد که هیروهیتو گفتش که مردم ژاپن گفتن که نمیخوایم که با هیروهیتو دستی بدین و نمیدونم عکسی حتی گرفته بشه. دقیقاً همون داستان الان داره برای باز تو همین تایم توی تاریخ داره. ولی فکر نمی‌کنید این نظریه نقش مردم رو به حاشیه میبره و یه انفعالی ایجاد میکنه؟ اگر قرار باشه همه تصمیم‌ها گرفته شده باشه، پس مردم چی کارن؟ ببینید، مردم در نهایت میتونن عملی انجام بدن که به قول معروف اون خامنه‌ای داره لبه تیغ را میره. اینا هممون میدونیم. ببینید حتی اساتید دانشگاه که صحبتی دارن، حتی اون افرادی که نهج البلاغه دارن آموزش میدن، احکام دارن آموزش میدن، تمام دانشجوها، تمام اساتید، همه با مردم ایران، یعنی همه با همن. اما اگر نمیتونن فعلا چیزی بگن، اگر اون استادی که بالفرض مثال میاد سر کلاس داره صحبتی میکنه، قلباً هم تایید میکنه صحبت همه رو، صحبت دانشجوها رو، صحبت بچه‌ها رو، صحبت مردم رو تایید میکنن، چون خودشون از همونا و میبینن که چه اتفاقاتی داره میفته. ولی منظورتون رو نفهمیدم. ولی نسرین جان یه چیزی که من نمیفهمم، اون وقت میگین تصمیم گرفته شده، این تصمیم چه هستش؟ تصمیم سرنگونی جمهوری اسلامی در یک اتاقی گرفته شده؟ 100%. ببینید، تصمیمات مثل همون تایمی که برای شاهمون گرفتن، همون تصمیماتی که قبلا گرفتن به واسطه خب ایشون اومدن صحبتی کردن که خب نفتو اگر من میخوام نفتو بدم باید همه تو صف بایستن، بقیه کشورهای اروپایی هم مثل بقیه کشورهایی که نیازمندن باید بیان تو صف بایستن. خب این باعث شد که داستانی پیش بیاد و تصمیماتی گرفته بشه که خب ما شاه و ور داریم از روی یعنی شاه و خارجی ها، یعنی شاه ایران رو خارجی ها برداشتن، جمهوری اسلامی رو آوردن، حالا جمهوری اسلامی رو میخوان ببرن. نسرین جان من در نظر شما شاید نسرین جان، ولی با این تئوری که شما میدین خودتون حستون چیه که دولت‌های خارجی برای شما تصمیم میگیرن یکی رو بیارن یکی رو ببرن، دوباره 10 سال دیگه تصمیم میگیرن یکی رو بیارن؟ ها ممکنه دیگه. ببینید مگه آره دقیقاً. ببینید مگه الان برای سوریه همین داستان نبود؟ آیا سوریه خودش به تنهایی میتونست بشار اسد رو خارج کنه؟ الان خوب شد که رهبری گروه تروریستی نسرین جان، الان خوب شد رهبری گروه تروریستی به جای بشار اسد نشسته؟ خوب شد. اصلا من همینو دارم میگم. اینا خودشون افرادی رو برمیدارن و افرادی رو سر کار میذارن که بتونن دستشون آزاد باشه، حالا یا برای اینکه تو سیاست اون کشور دخالت کنن یا برای که منابع اون کشور رو به نفع خودشون بخوان بهره برداری کنن. اما منظور من اینه که در سیاست خارج از کشور، خارج از هر کشوری، این قطعا داره کاری انجام میده. مردم میتونن کار انجام، همونطور که گفتم لبه تیغ اینا راه میرن، میتونن اون حول آخر و اون پرت کردن آخر رو پرتشون کنن
به قهقرا بندازنشون. اما قطعا ترامپ و قطعا نتانیاهو من خیلی ولی من منظور شما رو اصلا نمیفهمم. نسرین جان از یه طرف میگین آره بشار اسد رو بردن یه آدم تروریست گذاشتن جاش، خودتون دارین میگین. از یه طرف میگین که این اتفاق در ایران هم میفته، اینا رو برمیدارن میبرن و به نظر میاد که خوشحال هستین. آخه اگر که اینقدر قرار باشه حساب بکنیم روی دولت‌های خارجی یا اتاق‌های فکر عجیب اینا رو میبرن. نه تکلیف اراده ملت چی میشه؟ خودمون باید نمیدونم چی شد، تلفنشون قطع شد، تمام تلفن‌های ایران دوباره رفت. با منصوره صحبت بکنیم از ویرجینیا در آمریکا و بعد با هم صحبت بکنیم. خانم منصوره شب شما بخیر، چی فکر میکنید در مورد موضوع برنامه؟ از شما بخیر. من خواستم بگم که خانم منصوره اگر با تلفن موبایل به ما زنگ زدید جاتون رو تغییر بدین، صداتون قطع و وصل میشه، پوشش درستی ندارید. میکنم تماس بگیرم. متاسفانه صداتون غیر قابل استفاده است. اگر دوباره تماس بگیرید شاید با یه تلفن ثابت. تینا بسیار بحثای جالبی بود. همشون شب تماس‌ها واقعا خیلی جالب بودن به باور من. اول از همه من در پاسخ به خانم نسرین این نگاه یه جوری به نظر من سلب مسئولیت از خود ما به عنوان سلب مسئولیت و اراده و این خیلی خطرناکه، ما رو در جای خیلی خطرناکی. اگر ما همه چیز خب خیلی راحته، ببین شما همیشه نقش خودتو میخوای نادیده بگیری، عوامل بیرونی رو دخیل بدونی. منم اینطوری نیستم، خیلی خوشبین نیستم که بگم نه هیچ وقت دخالت هیچ کشوری و قطعا تمام کشورهای دیگه هر کسی به دنبال منافع خودش از یک شرایطی که پیش اومده هستش و میخواد که به سمت و سوی منافع خودش پیش ببره. اما این که ما کلن هر رویدادی رو صرفاً عامل شکلگیریش رو، عامل به وجود اومدنش رو یک عامل خارجی بدونیم و خودمون رو از این معادله بکشیم کنار، بسیار خطرناکه. برای امروزمون خطرناکه، برای آیندهمون خطرناکه، برای گذشتمون هم خطرناک بوده. من همیشه خیلی علاقه‌مندم به احمد کسروی و واقعا زنده یاد احمد کسروی و یک کتاب بسیار جالبی که داشت که مربوط میشه به لحاظ زمانی به اون دورانی که این داستان فرقه آذربایجان اتفاق افتاد و دیگه حالا نمیخوام توی بحث تاریخیش وارد شم، ولی خب یه بخشی که میگه و اشاره میکنه، میگه که ایران چه خواهد شد و دو تا مشکل عمده رو که اونجا بیان میکنه. یکی میگه که اندیشیدن، یعنی ما ایرانی ها باید یاد بگیریم اندیشیدن به هر اون چیزی که در اطراف ما اتفاق میفته. که من واقعا تلفن های شگفت انگیز رو که امشب شنیدم، آقای ناصر از شهریار، بردیا، ناصر، هر کسی، محمد، چنان میزان آگاهی درخشانه و دقیقاً همون نکته‌ای که میگفت مشکل ما بود کسروی میگفت، من فعلا فکر میکنم امروز ما این مشکل رو نداریم. و اون بخش دیگه‌ش هم که اتفاقاً کسروی بهش اشاره میکنه، این سلب مسئولیت کردنه. این که ما همیشه میخوایم بار اون مسئولیت رو از دوش خودمون برداریم و به دیگری بذاریم و این خطرناکه، برای اینکه ما نمیتونیم بفهمیم و درک کنیم که نقش ما در این فاجعه کجا بوده، نقش ما در این اشتباه کجا. این خانم که داشتن صحبت میکردن، اون تصاویر وحشتناک آخرالزمانی که طالبان آمدن و دولتی که آمریکا کمک کرده بود در استقرارش در افغانستان بعد از 20 سال رفت، همه تلفن‌های ایرانمون دوباره قطع شد. تلفنی که می‌بینید رو یادداشت بفرمایید بینندگان عزیز: 0044 1206 700 846 0044 1206 700 846. اگر از داخل ایران با ما تماس میگیرید و مثلا اگر با تلفن موبایلتون سعی میکنید تماس بگیرید و این اتفاق نمیفته، با خطوط ثابت هم امتحان بفرمایید یا با شرکت‌های تلفن مختلف اگر امتحان بفرمایید، امکان برقراری این ارتباط بیشتر خواهد شد. بله، من میخوام یه جمع‌بندی کنم تا اینجا از صحبت‌هایی که همه عزیزان داشتن. فکر کنم فرصت مناسبی. قبل از اون میخوام از آقای شوان
تشکر کنم در کامیونیتی یوتیوب از آقای شوان که هم گیفت دادن تعداد زیادی به عزیزان، همین که خودشون هم نوشتن که فردا 13 آوریل مقابل کاخ سفید با در دست داشتن پرچم‌های شیر و خورشید نشان و تصویر خاندان پهلوی در حمایت از رهبر ملی انقلاب شاهزاده رضا پهلوی حماسه دیگر می‌آفرینیم. به فرموده پادشاه قدرت من از قدرت شماست، پاینده ایران. سپاس از شما که همیشه با ما همراهی می‌کنیم و از بقیه دوستانی که اینجا هستن. ببین برآیند صحبت‌ها برام خیلی جالب بود. من می‌خوام اتفاقاً اشاره بکنم به اون پیشرفتی که ما ایرانی‌ها در همین از سال 1401 تا به امروز داشتیم و اینکه این چقدر شگفت انگیزه و ما دقیقاً فکر کنم در مسیر خیلی درستی قرار گرفتیم. تلفن‌های امشب به من بسیار انرژی داد و بهت میگم چرا. برای اینکه معمولاً تماس‌هایی که گرفته میشد یا قبلا تجربهشو داشتم یا ویدیوها یا تو فضای مجازی کامنتاری که میخوندم، این نگاه رو به این که یه کس دیگه بیاد به ما کمک کنه و در واقع اون اتکا به یه نیروی خارجی خیلی زیاد بود. اما اون چیزی که امشب به چشم اومد اتفاقا این بازگشت به خودمه، اینکه من ایرانی عامل تغییرم و اون چیزی رو که من ایرانی میخوام. حالا بازم در پایان میتونیم بیشتر رو به این صحبت کنیم. با هموطنمون در عراق صحبت بکنیم. شب شما بخیر محمدی از عراق. چی فکر میکنید در مورد آنچه که در پایتخت عمان مسقط اتفاق افتاده؟ خسته نباشید. زیاد وقتتون رو نمیگیرم. ببخشید من درباره اینا هیچ نظر خوبی ندارم. میدونم که اینا اصلا مال ما نیستن، ما هم قبولش نداریم، ولی الان دارن یکسره میگن جلو کاخ سفید تظاهراته. من هر روز تو عراق میرم وسط شهرمون میبینم هیچ خبری نیست. من از کجا میتونم بلندشم بیام بیرون؟ من همش یکسره. من آدمی هستم که شوهرمو تو زندان کشتم، میخوام که انقدر چیز بشم که بتونم همه جا برم، ولی هیچ جا نیست. هیچ فراخوانی به ما نمیدن که ما ببینیم کجا جمع بشیم، کجا بریم حرف بزنیم. یه سوالی ازتون بپرسم، شما در 13 به در، نوروز، چهارشنبه سوری، اینها آیا بله بودم همشون بودم. سرود شاهنشاه هم خوندم. صدای تلویزیونتون رو اگر کم بکنید سرکار خانم با هم راحت‌تر میتونیم صحبت بکنیم، چون صداتون انعکاس داره. کم کردید صدای تلویزیونتون رو؟ خیلی ممنون. ادامه بدید، حرفتون رو گوش میدیم. راه حل چیه؟ ببینید راه حل، من میگم که شما همش میگید که مردم بیان بیرون. خب بابا مگه شما فراخوان میدید ما کجا جمع بشیم؟ من هر روز بلند میشم میام بیرون میبینم هیچ خبری نیست، میام تو خونه. خب باید فراخوان بدید که ما بریم کجا جمع میشن. 4 نفر هستن. وقتی من واقعا میرم بیرون این ور اون ور رو میگردم میبینم هیچ خبری نیست، برمیگردم میام خونه. شما الان میگید کاخ سفید، نمیدونم جلو کاخ سفید مردم جمع میشن، ولی تو کشور خودمون هیچ کس جمع نمیشه. باید فراخوان بدن هر که شهری کجاها جمع بشن. سرکار خانم به هر حال من بینندگان بسیاری از گروه‌های سیاسی مختلف اپوزیسیون دارن صدای شما رو میشنون و حرف شما رو گوش میکنن که بسیار اهمیت داره. به هر حال ما این ارتباط رو برقرار میکنیم و یک دنیا ازتون سپاسگزارم که از عراق با ما تماس گرفتید. اجازه بفرمایید که من با بیننده بعدی صحبت بکنم که از استان گلستان با ما تماس گرفتن. مهدی چی فکر میکنید در مورد مذاکره هسته‌ای و غیر هسته‌ای جمهوری اسلامی با فرستاده ویژه دونالد ترامپ؟ به نظر من آقا اینا سوء استفاده از مردم میکنن و غیر این نیست. فکر کنم مردم رو دارن سرگرم میکنن. به نظر من همین دیگه. کی داره مردم رو سرگرم میکنه؟ آخه منظورتون رو واضح بگین. منظورتون همین دولت‌ها، سیاستی، اینطور کارا. برداشت من اینه که شما میگین به هر حال نفع برای اوناست و نه برای مردم. آره دیگه، به نظرمون دیگه الان موندیم لنگیم، چیکار کنیم نکنیم. حالا من از شمال گلستان البته میشم، بعد اینا اون برم هم ترکمن. خب بیشتر قومیت ها گفتن که ترکمن و قشقایی نیومدن وسط. آخه اینجا خیلی مثلا استان کوچیکیه، راحت شناسایی دارن و نمیتونن اینا بیان. حداقل میشه حمایت کنن که اینا راحت بیان بیرون. حمایت کنن یعنی چیکار کنن؟
مردم حمایت کنن، مثلا یکم بیان این طرف و اینطور کارا، حالا هر چی بشه. مهدی جان استان گلستان جمعیتش آخه استان گلستان جمعیتش چقدره؟ دقیق نمیدونم، ولی من الان منظورم به خاطر همین میخواستم باهاتون حرف بزنم که چون زیاد گفتن که ترکمنان نمیان پشت مردم نیستن، دولتی هستن. من نشنیدم اصلا. من هرگز انتقاد نشنیدم که از قوم خاصی یا ترکمن یا قشقایی کسی انتقاد بکنه. ما ایرانی دیگه. که ما همدیگر رو به اون قومیتمون، من فکر کنم متاسفانه یه مشکلی بود که به وجود اومد و خب به هر حال یه سری از کشورها با رسانه‌های خودشون خواستن این گفتمان رو هی جا بندازن. من راستش تا چندین سال پیش ما همه بحثمون بود ما همه ایرانی هستیم. بله من میدونم ممکن ما از اقوام مختلف هستیم، ولی هیچ وقت این اصلا این که من اینم من اونم نبوده. خواهش میکنم خیلی آگاه باشیم، ما همه ایرانی هستیم و من این چیزی که شما میگین رو اصلا اتفاقا نشنیدم به هیچ وجه ممکن و اتفاقا برعکس اتفاقا بفهم میشنم. وقتی ارومیه ترکای ارومیه اومدن اعتراض کردن، قشقایی ترکمن گفتن دیگه، ویدیوها رو دیدیم که گفتن که اتحاد خب عزیز ما اونو اتفاقا در بخش خبر بسیار بهش پرداختیم. نقش خود حکومت در به راه انداختن این درگیری کاملا برجسته بود. خواهش میکنم که انگشت خودتون رو به سمت خودتون نگیرید، به سمت مردم ایران. اون کاملا مشخص بود. اتفاقا جالبیش هم این بود که در داخل خود ایران هم کسانی که بودن از استاد دانشگاه تا فعالین دیگه برجسته کردن نقش حکومت رو در اتفاقی که افتاده. اجازه بدین که با یه هموطن دیگه صحبت بکنیم. معلم 93 ساله، شب شما بخیر. متشکرم. خدمت شما از ادب درود میگم و خانم همکارتون. سپاسگزارم، خوشحالیم که صداتون رو میشنویم. بله من مدت ها بود که میخواستم تماس بگیرم و موفق نمیشدم. الان خیلی خوشحالم، در پوست نمی گنجم به خاطر اینکه دانستم تماس بگیرم. ما هم در پوست خودمون نمی گنجیم که صدای یک هموطنمون رو از داخل ایران میشنویم. بفرمایید. عزیزم، این آقای خامنه‌ای که مورد بحثه، اولا آقای لواطکاری هست که از بچگی مبتلا به این صفت شده. خواهش میکنم این صحبت منه پخش کنید. صداتون داره پخش میشه، البته بحث میشه کرد در این زمینه. ادامه بدید. افتخار میکنم که من خودم رشته تحصیلاتم علوم سیاسی زمان دوران پهلوی. خدمت شما عرض کنم این جوانهایی که الان معترفن که ما اشتباه کردیم، تو بسیج بودیم و الان حالت ندامت پیدا میکنن، باید شما بهشون ارشاد کنید که به خاطر این کار حداقل کاری که میدونید بکنید شعار نویسی تو دیوارات، تو کوچه‌تون، تو شهرتون مخفیانه یکی در میتینگ های موضعی که 10 تا 20 تا قرار میدید جمع شید، شعار بدید، متفرق شید. این یک نوع کاری است که شما مجریان من تو از مردم میگید شما چی کردید برای انقلاب، شما چی میکنید برای آمدن شاهزاده. اگر شما این ارائه طریقه بکنید یا صلاح نمیدونید پخش صحبت من، شاید این جوان ها رو برای این کار ارشاد کنه. ما در دوران گذشته قبل از انقلاب زمان دکتر مصدق در حوزه های جوانان فعالیت سیاسی داشتیم و به صورت همین گزارش های موضعی، شعارهای موضعی 10 تا 20 تا در خارج شهر، در پارک ها، اینا رو دونه دونه این آجر حکومت رو باید یکی خراب کنیم تا به مقصود برسیم.
بله. درود بر شما و خانم همکارتون. سپاسگزارم. صدای شما زنده و مستقیم پخش شد. من از همه هموطنانی که بابت اون ابتدای صحبت‌هایشون ممکنه آزرده شده باشن معذرت میخوام. به هر حال حرف عجیبی زدن، ولی سپاسگزارم از بقیه حرفشون رو من میفهمم. این که ما هر کدوم از ما در جایگاهی که هستیم میتونیم یک نقشی رو در این مبارزه داشته باشیم و ایفا کنیم. اون خانم نازنینی که تماس گرفتن گفتن فراخوان بدن، مبارزه و راه مبارزه فقط به فراخوان دادن ختم نمیشه. یعنی یک مبارزه مدنی ابعاد مختلفی داره. ایشون اشاره کردن به شعار نویسی، ابعاد مختلفی داره که میشه راجع بهش صحبت کرد، ساعت‌ها صحبت کرد. برای همین من این نکته‌ای که اشاره کردم به نظر من اون مسئولیت فردی هر کدوم از ما به عنوان ایرانی، حتی اگر فکر می‌کنیم که مثلا من اون نقشمو زبانی ایفا کردم که فقط برم در خیابان، این نیستش. من اتفاقا فکر میکنم که یک خرد جمعی، یه نگاهی باید بکنیم به این مسیری که اومدیم. مردم ایران شگفت انگیزن، درس میدن به ما، درس میدن به همه تحلیلگرا. ببین من مرحله به مرحله بخوام بگم چه اتفاقی افتاده، شما نگاه کن به این پالایش نیروهای سیاسی. یعنی اتفاقاتی که از 1401 اومد، مردم ایران سبک و سنگین کردن، متوجه شدن چه نیروی سیاسی قابل اعتماد هست، چه نیروی سیاسی قابل اعتماد نیست. مهمترین کاری که شما انجام دادین بود که گفتمان خودتون رو غالب کردین. گفتمان در مبارزه اهمیت بسیار زیادی داره. من فکر کنم گفتمان ملیگرایی، بازگشت به خود و این که من کی هستم دقیقاً همون چیزیه که در راه مبارزه بهتون کمک کنه. سومیش آلترناتیوتون رو مشخص کردین، فریاد زدید نامش رو در همین نوروز، در چهارشنبه سوری، در 13 بدر. یعنی میخوام بگم که ما توی مسیر بسیار درستی قرار گرفتیم و این مسیر رو میتونیم با آگاهی و با بلوغ، اصلا آگاهی خودش مهمترین عامله. خیلی جالب. میخوام برگردم به حرف دکتر باستانی پاریزی که به زیبایی ایران رو به یک شمعی تشبیه کرده که توی این شعله این شمع در تمام طوفان‌هایی که بوده در طول تاریخ تونسته روشن بمونه و اون فتیله شمع زبان فارسی، موم شمع گفته اون جشن ملی و نوروزی که ما داریم که هیچ ملت دیگه نداره. من میدونم خیلی نمیخوام وارد این بحث بشم چون تماس عالیه و فوق‌العاده است. با یلدا صحبت بکنیم که از تهران با ما تماس گرفته. یلدا جان شبت بخیر. برگردیم به موضوع برنامه مذاکرات هسته‌ای حکومت و فرستاده‌های دونالد ترامپ. چی فکر می‌کنی؟ چه فایده‌ای برای زندگی تو داره؟ فکر کنم تلفنشون رو دست دادیم. با منصوره صحبت بکنیم. دوباره تماس گرفتن از ویرجینیا با ما. خانم منصوره، امیدوارم این دفعه صداتون رو بشنویم. خیلی ممنون، متشکرم. من خیلی سریع میرم روی مسئله. میخواستم بگم که این مذاکرات هیچ گونه کمکی به مردم به ما نمیکنه. اینا برای دولت‌های خارجی مذاکرات برای سیاست‌های خودشون انجام میدن و حکومت اسلامی هم در اون شرکت کرده برای اینکه میخواد به دوام خودش کمک بکنه. و اینکه ما به عنوان ایرانی هر کدوم باید مسئولیت پذیر باشیم و فکر نکنیم دیگران سرنوشت ما رو تعیین میکنن. اگر دیگران در سرنوشت ما دخالتی دارن برای اینکه ما اجازه میدیم. من زمانی که انقلاب شد نوجوان بودم. الان خیلی ناراحتم، در انقلاب شرکت نکردم ولی ناراحتم که ناآگاه بودم و مثل یک آدمی بود که هیپنوتیزم شده بودم، نمیدونستم چه اتفاقی میفته. ولی این کلمه آگاهی که شما بهش الان اشاره کردین خیلی چیز مهمیه که ما همه باید آگاه باشیم که چه اتفاقاتی در کشور ما افتاده و چرا ما به این روز رسیدیم. اون روز من نمیدانستم و شرکت نکردم و فقط نگاه کننده بودم، ولی امروز میبینم که چه بلایی سر کشور ما اومده. و یه چیزی که از هموطنان میخوام که بگیرین سرنوشتتون رو دست خودتون و همیشه فکر نکنیم دیگران مسئول کارهای ما هستن. اگر دیگران هم هستن ما بهشون اجازه میدیم. امیدوارم که هر چیز رو بتونیم. خانم منصوره، یک دنیا سپاسگزارم از تماس شما و از حمایت شما. نمیدونم هموطنان متوجه شدید یا نه که ما امشب به دلیل شمار بسیار زیاد تلفن‌ها وقت برنامه رو افزون کردیم. بعد از پخش این برنامه خلاصه خبرها رو هم خواهیم داشت. با یلدا از تهران صحبت بکنیم. صداتون رو امیدوارم بشنوم. یلدا جان، چی فکر می‌کنید در مورد آنچه که امروز در مسقط عمان اتفاق افتاد؟ درود بر شما دوستان عزیز. شب بخیر. ببینید دوستان عزیز، اگه آمریکا به فکر من ایرانی بود 47
سال کشتار تک تک جوانامونو، کشتار تک تک افسران و امیرانمون، کشتن تک تک دخترامونو میدید. ببین مگه من خودم چلاقم؟ مگه خودم ناتوانم؟ مگه نمیتونم از خودم دفاع کنم؟ من وقتی میام صدا میزنم میگم که زنده و جاوید با سلسله پهلوی. وقتی من میام قطع شد تلفنش. امشب خطوط واقعا طبیعی هم هست به خاطر اینکه بحث مهمی هست. محمد جان از تهران صدای شما رو میشنویم. چی فکر میکنید در مورد نتیجه احتمالی این مذاکرات و معاملات و معادلات؟ سلام عرض میکنم خدمت دست‌اندرکاران برنامه من و تو. شب بخیر. درود میفرستم بهتون. در مورد این مذاکراتی که امشب انجام گرفت خواستم بگم که نه کشور آمریکا، نه انگلیس، نه فرانسه و نه هیچ کشوری دیگه‌ای به خاطر اینکه فکر کنن که دلشون برای مردم ایران میسوزه، اصلا اینطور نیست. و ما همیشه توکلمون به خدا بوده و همیشه و در همه حال امیدوار هستیم که انشالله یه تغییر بزرگی تو کشور به وجود بیاد. چطوری؟ حالا از طریق مثلا اون بینش و آگاهی که تو بین مردم هست. بله. بعد اون اتحادی که تو بین مردم هست و امیدوارم که اون روزی برسه که مردم این آگاهی رو پیدا بکنن، به این آگاهی برسن که با هم اتحاد داشته باشن و بدونن که جز خودشون هیچ کسی، هیچ کشوری دلشون براشون نمیسوزه. محمد جان من میتونم از شما چند تا سوال بپرسم؟ بله بفرمایید. اولا اگر تمایل دارید بگید شغلتون چی هست؟ صنفتون چی هست؟ من صرفا قبلا تا همین چند وقت پیش تو شغل آزاد داشتم که متاسفانه الان چند وقتی 4 ماهیه که بیکار هستم. متاسفم. محمد جان ما شماره تلفن هایی که میگیریم، تماس هایی که میگیریم از هموطنانی که بعضیاشون میگن اگر جنگ بشه آقای ترامپ آمریکا اسرائیل حمله نظامی بکنه باعث سقوط رژیم میشه، بعضیا می اومدن روی همین خط تلفن و میگفتن خواسته ای از او دارن. شما که در ایران هستید فکر میکنید این نگاه به خارج، منجی از بیرون، کسی برای ما کاری انجام بده از کجا میاد؟ اولا در مورد سوال شما که فرمودین که عده‌ای معتقدن که جنگ میشه، من به شما امید میدم، یعنی با قاطعیت میگم که هیچ وقت در ایران جنگ نخواهد شد بین ایران و آمریکا، چون ایه لحاظ که هم برای کشور ایران متاسفانه خسارت به بار میاره، هم برای کشور آمریکا و حساب تلفات اونم انجام میشه که چه تلفاتی هم تو بین ارتش آمریکا به وجود میاد هم تو بین ارتش ایران. و بنابراین اگر قرار باشه که مثلا تغییری تو ایران به وجود بیاد، فقط و فقط از طریق تظاهرات و به نوعی انقلاب مثل به مانند سال 57. سپاسگزارم مهدی جان. محمد جان تلفن ها زیاد هست، وقت کم، با مهدی از کرج هم صحبت بکنیم. مهدی جان چی فکر میکنید در مورد این مذاکراتی که امروز انجام شده؟ الو جانم مهدی جان صداتون رو میشنویم. با عرض درود فراوان خدمت شما دوستان عزیز، شب بخیر. من خواستم شب شما هم بخیر. خواستم عرض کنم که هر سال نوروز از طرف بزرگای کشور ما که همین آقایون خامنه‌ای و دار دستشون هستن، همیشه حرف از صحبتایی میکنن که امسال کار فراوانی و نعمت و نمیدونم همیشه
امسال دیگه دست ما همیشه به کار به سرمایه است و اینا، همیشه یه جوری سال نوروز رو یه جوری اعلام میکنن، ولی هیچ وقت هم هیچ اتفاقی نیفتاده، هیچ وقت. یعنی تمام کاتبای کشور این موضوع رو میدونن که هیچ موضوعی رو، هیچ سالی رو که اینا نامگذاری کردن تا آخر سال ما منتظر این قضیه بودیم ولی هیچ اتفاقی نیفتاده. بعد خدمتتون عرض کنم که من خواستم عرض کنم که همه ما ایرانی‌ها میدونیم که از هیچ طرفی، از هیچ کشوری برای ما این اتفاق نمیفته که یک کشوری مثل آمریکا، یک کشوری مثل حالا هر کشور دیگه بخواد به مردم این کشور کمک بکنه، چون هر کسی دنبال منافع خودشونه. بعد عرض کنم که مردم ما میدونن که خودشون باید دست به دست هم دیگه بدن، ولی دنبال یه راهکار خیلی خوب هستن. همه دنبال یه راهکار خیلی خوب هستیم، اونم جوری که از طرف حالا دوستانی مثل شما یا دوستانی مثل من اسم شیرانی یادم رفت، مهدی جان، آقای پهلوی که یه راهکاری به مردم کشور ما بدن که همدست همدیگه بشن توی این قضیه، همدست بشن و هممون هم منتظریم توی این موضوع. سپاسگزارم مهدی جان، وقتمون بسیار اندک است، چون باید خلاصه خبرها رو هم بشنویم. فقط با آرمین هم از بریتانیا صحبت بکنیم. آرمین جان، میدونم خیلی روی تلفن بودی، 1 دقیقه فرصت داریم نظرتون رو بشنویم. درود بر تو آقای همدانی و تینا خانم عزیز. مشکلی نداره، من داشتم به صحبت‌های هموطنان گوش می‌کردم. من فقط یه چیزی کوتاه بگم. اول از که صدای من رو میشنوین؟ کاملا. بله. مسئله اصلی اینه که در روابط بین الملل چیزی به اسم دوستی و دشمنی 100% وجود نداره. تمام روابط بین کشورها بین دنیا بر اساس منافع و متضرراته. پس اینجا کسی نه دوست ماست در دنیا و نه واقعا 100% کسی دشمن ماست. این که میگن دخالت خارجی، ببینید همه کشورهای دنیا با هم در رقابت جنگ سردی هستن. اینو نمیشه انکار کرد که در هر موومنتی، در هر جنبشی، در هر کشوری، نه فقط ایران، هر جای دنیا تأثیراتی خواهند گذاشت، به خصوص کشورهای ابرقدرت، حالا مثل اون زمان انقلاب ننگین که شوروی و آمریکا و بریتانیا بودن، الان هم حالا همونا هم دوباره. ولی این به این معنی نیست که اینها در تعیین کننده هستن. میتونن در نتیجه تأثیر بذارن ولی نه کاملا. چرا اینو میگم؟ برای اینکه اگر یک زمانی یک ملتی مثل ملت‌هایی که تو بهار عربی، حالا به صرف نظر از نتیجه‌ای که در کشورشون به وجود اومد، اینو کاری ندارم، وقتی که یک خواست اجماع ملی باشه، اون کشورهایی هم که تأثیر گذارن همشون سعی میکنن یه جوری با اون موومنت همراه بشن و منافعشون رو در راستای اون ببینن. کسی دلش برای ما نمیسوزه، ولی اگه کل کشور به یک اجماع ضد جمهوری اسلامی برسه و بخواد این سیستم رو بکشه پایین، اون کشورهایی هم که حالا به زعم بعضیا میگن تعیین کننده، اونها هم دیگه چاره‌ای جز همراهی نمیبینن، برای اینکه همراهی نکنن یه دشمنی جدید برای خودشون درست میکنن. آرمین جان، این همش در گروه ملت ما. چقدر خوشحالم که تلفنت آخرین تلفن بود، چون داری جمع‌بندی بسیار جالبی میکنی. خواهش میکنم. من خیلی سریع صحبت میکنم که وقت برنامه‌تون گرفته نشه. و این در واقع نتیجه همونجوری که یکی از عزیزان مثال زدن، گفتن سوریه، ببینید ملت سوریه رو شما نمیتونید با ملت ایران مقایسه کنید، برای اینکه بینش و اون ویژنی که ایرانی‌ها نسبت به کشورشون، تاریخشون و آیندهشون دارن با بینش مردم سوریه یکی نیست. این اصلا مقایسه درستی نیست. و آخرم اینو بگم که حالا صرف نظر از این که هر عقیده سیاسی برای نظام آینده ایران مردم دارن، چه پادشاهی خواه چه جمهوری خواه، اینو نکنن ملعبه جمهوری اسلامی که ببخشید معذرت میخوام با پتک همینو بزنه تو سر اپوزیسیونش. این مال بعد از براندازی، مال وقتی که هممون تو تهران باشیم. الان وقتی این حرف نیست. همون جوری که شورشیان 57 قبل از انقلاب با اینکه با هم دیگه تضاد داشتن ولی یه زنجیر درست کردن و حالا خوب یا بد من اونو چه کار ندارم، قدر مطلق مبارزهشون به یک نتیجه رسید. الان هم وقت همینه که فقط رو به جلو باشیم. اینکه حالا کی خوبه کی بده الان وقتش نیست. همونجور که شاهزاده هم هزاران بار اینو گفتن. ولی اجازه بدید که ما برای قدرت‌های جهان تعیین تکلیف کنیم، نه قدرت‌های جهان برای ما. چقدر جالب. آرمین جان، یک دنیا ازت سپاسگزارم و امیدوارم که باز هم صدات رو بشنویم. شما واقعا تحلیلگر سیاسی بی‌نظیر هستید. بسیاری از هموطنانی که امشب با ما تماس گرفتن حقیقتاً تحلیلگران سیاسی هستند که به جای تکرار حرف نو میزنن و تحلیل تازه میرن. تینا، حرف آخر که تلفن آخرت به بهترین شکل ممکن
این حجت رو تمام کرد، این که اجازه بدین که ما برای قدرت‌های جهان تصمیم بگیریم، نه قدرت‌های جهان برای ما. و خواستم بازم اینو تکرار کنم که واقعا ملت ایران درخشانه و این تماس‌های امشب رو بذارین یه نمونه برداریم از همون رشدی که در مسیرمون برای آزادی داریم به دست میاریم، اون رشدی که ناشی از اینه که ما ملت ایران باید روی خودمون حساب کنیم، اراده خودمون رو تحمیل کنیم به کشورهای و برای دیگه دنیا تصمیم بگیریم و برای حداقل برای خودمون و این اتکا من امشب شگفت انگیزه. ببین این بازگشت به خود امید بخش بود، چون من همش بعضی وقتا میگم که نکنه یک توافقی مثلا به وجود بیاد، این به اشتباه یک ناامیدی رو به وجود. امشب واقعا به این نتیجه رسیدم با این تماس ها که ناامیدی که خیر، ما به خودمون برگشتیم، رو خودمون حساب کردیم. ملت ایران درخشان، اجازه ندین که هیچ کسی شما رو تحقیر کنه و سرزنش کنه. سپاسگزارم تینا و بسیار سپاسگزارم از همه هموطنانی که با ما تماس گرفتن و در طول این مدت با ما بودن. تا لحظاتی دیگر با خلاصه خبرها با شما خواهیم بود، برای اینکه آخرین خبرهایی که آمده رو همکارانم آناهیتا و فرشاد با شما در میون بگذارن. تینا، یک بار دیگه با هم بودیم و بسیار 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 به من که خوش گذشت با هموطنان، با صدها واقعا صدها تلفنی که امروز شد تونستیم با چند تاشون صحبت بکنیم و ما باز فردا با هموطنان با آنچه که شما در جاهای دیگه نمیبینید اینجا خواهید دید در خدمت شما خواهیم بود. این شما و این خلاصه آخرین خبرها از تلویزیون من و تو. سلام دوباره بر شما. با یک بخش خلاصه خبرها با شما هستیم از تلویزیون من و تو. ساعتی قبل استیون ویتکاف نماینده دونالد ترامپ با وزیر خارجه جمهوری اسلامی در عمان پایان یافت دیدارشون. این دیدار 2 ساعت و 20 دقیقه طول کشیده و به گزارش وزارت خارجه جمهوری اسلامی در پایان این دیدار عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی و استیون ویتکاف برای چند دقیقه با هم دیدار کردند. کاخ سفید در بیانیه‌ای که مشابه اظهارات ویتکاف با خبر NBC مذاکرات رو بسیار مثبت و سازنده خونده و در بیانیه کاخ سفید تاکید شده ارتباط مستقیم ویتکاف با عراقچی گامی رو به جلو برای دستیابی به نتیجه سودمند برای هر دو طرف بوده. همزمان خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی گزارش دادند که قرار شنبه آینده دور دوم گفتگوها باز به میزبانی عمان اما در مکان دیگه‌ای انجام بشه، در حالی که درباره آنچه در این جلسه 2 ساعته رخ داده جزئیاتی منتشر نشده. خبرگزاری رویترز به نقل از یک منبع عمانی نوشته برخلاف ادعای جمهوری اسلامی مبنی بر تمرکز مذاکرات بر برنامه هسته‌ای حکومت، جلسه امروز تلاشی بوده از جانب آمریکا برای تنش‌زدایی منطقه‌ای، تبادل زندانیان آمریکایی و دستیابی به توافق‌های محدود برای کاهش تحریم‌ها در ازای کنترل برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. درباره دستاوردهای این مذاکره عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته دو طرف خواهان مذاکرات بی‌حاصل نیستند. به گزارش صدا و سیمای جمهوری اسلامی عباس عراقچی گفته طرف آمریکایی می‌خواهد در کوتاه‌ترین زمان ممکن به توافق برسه که این کار آسانی نیست و به اراده دو طرف نیاز داره. همونطور که اشاره شد خبرنگار شبکه NBC در شبکه X از گفتگو با استیو ویتکاف خبر داده و گفته فرستاده ویژه ترامپ گفته گفتگوی امروز سازنده بوده و ادامه گفتگوها با هیئت ایرانی 19 آوریل خواهد بود. در حالی که جمهوری اسلامی میگه برای این دور از مذاکرات با دولت دونالد ترامپ شرایط تعیین کرده و این گفتگوها در سطح برابر انجام میشه. تمی بروس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا در گفتگو با نیوز نیشن گفته جمهوری اسلامی در جایگاه تعیین تکلیف برای آمریکا نیست. خانم بروس گفته مسئله اصلی اینه که آیا این رژیم تروریستی مایل برای مردمش و همچنین برای بقای خودش اقدامی انجام بده یا خیر. درباره دیدار عباس عراقچی و استیو ویتکاف خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی که تا پیش از این حتی میگفتن نباید تصویری از عراقچی و ویتکاف با هم منتشر بشه، حالا به توجیه این دیدار و کوتاه بودنش پرداختن. همزمان خبرگزاری حکومتی فارس بعد از پایان این دیدار 2 ساعته در مطلبی توصیه کرده که نباید به نتیجه این مذاکرات دل بست. این خبرگزاری وابسته به سپاه پاسداران نوشته رهبر جمهوری اسلامی به آمریکا بی‌اعتماده.
سپاس از اینکه امروز همراه ما بودین. تا دیداری بعد، بدرود.